بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. اما بعد، سلام و درود هموطنان عزیز. با شما هستم عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. اینک میریم. موضوع امروز درباره که رحمانوف یارمارکا در آلمان کرد. میگیم پسال بود کارمندان حکومت بودن، چی چیز به آلمانی ها اومدن نشان دادن. تنها تعقیب بود، تنها خربزه و سیو بعد همون 3-4 نفر صورت گرفتن. من در یک چی حیران میشم که حکومت ما 32 سال شد یک نفر حکمرانی میکنه، به غرض سیو و تعقیب و نمیدونم گاوره و نمیدونم بالیش دیگه چیز دیگه اختراق نمیکنه. چاپلوس ها میبرن میگن که وطن آباده، در وطن چند زواد و فابریکه، چند کارخانه. در جهان اگر کارخانه میبود، یگان استحصالات میبود در تاجیکستان، امروز میآوردن نشان میدادن در اروپا. تنها در قزاقستان آمدن میوگی دنیا را آوردن، در آلمان هم این روز 18 هم آوردن نشان دادن به مردم که ما چی داریم. شما به غرض شرمنده کردن ملت تاجیک دیگه یگان چیز نداره. واقعا به غرض شرمنده کردن دیگه یگان چیزی نداره که در جهانیان نشان بده که تاجیکا چی دارن. مرگ با همین خلکی رژیمی که 32 ساله نتونست که یک ماشین بروره، نمیدونم یک خلادیلنیک بروره، تلویزور بروره، تلفن بروره، این چیزا را نداره. میایه با یک سیو و با یک کدو و با یک دوتار و با یک نمیدونم تحقیقاتی شما تاجیکا را معرفی کرده سوده. نبرات آبروی نبودگی تاجیکایی که در آلمان هستن بردشون. میبروه فقط درباره پیشروی و گپ زنه. ما میخواهیم که تاجیکستان پیشرفت باشه. من نمیخواهم که تاجیکستان همه دولت‌های قفا باشه. من میخواهم که تاجیکستان همه دولت‌های روی دنیا پیشرفت باشه، یکم جدا باشه. من این چیزا میخواهم. من همین چیزا استرات دارم که بیارم سطح زندگی مردم بالا ببرم. شما نه سطح زندگی مردم بالا برده، شما نه یک چی اختراع کرده، نه یک زواد ساخته، نه فابریکه. وقتی که یک جا میره یک یارمارکا میکشوه، یارمارکای شما را میبینن. برای چی دعوت نکرده مردم؟ روز 18 هم تنها در یک خانه 4 نفر اومده بگیم که بعد صورت گرفته و پرتافته و خلاص. شما اگر دعوت میکرده، ما مخالفین می اومدیم شما دستگیری میکردیم، با یگان فکر نظر دیگه تون میگفتیم که این چیزا برای نشان تیه که ما تاجیکان هم چیزا داریم. شما فقط همون سیب بگیره، نمیدونم تاقی خربزه، یکی رفته و زمستان شود سرما بیایه همین چیزا را سرما بزنه. پس شما دیگه چی را میبرارید از دیگه ملت ها میگویه که ما همین چیزها را داریم. به همین خاطر ما مردم تاجیکستان، کسانی که ما را میبینید، ما را تماشا میکنید، مخالفین، خواهش میکنم که دستگیری بکنید، ما را آبونه شوین در صحیفه های ما. دستگیری شما روی ما. برادران عزیز، ما باید یک کار بکنیم که این نظام دیکتاتوری رحمانوف بشکنیم. باید ما یک کار کنیم که این نظام خونخوار از بین بروه، این سیستم را بشکنیم، یک نظام بیاریم بر تاجیکستان که مردم سالار باشه، حقوق انسان در درجه اول باشه. به همین خاطر برادران عزیز، ما را بازم تاکید میکنیم که دستگیری کنی، فکر نظرهاتون را بیاین بگین که تاجیکستان چی میبروره چی نمیبروره. چاپلوس ها هم شما هم آزاده میتونه که بیای فکر نظرهاتون را بگین که خواهش میکنم قدم چیزی را میگه با دلیل بگی، با دلیل بگی که فلان جدا فلان چیزا میبرورن، صحبت میکنیم. خب سلام علیکم. علی جان بفرمو.
سلام علیکم. و علیکم السلام. سازین خوبین. الحمدلله. امی وقتی که امی شما گام میزنین نگین چوپلوس. می یکمش چوپلوس شما ختونین. برای که پریزیدنتی ما شاه های. آها. شاه هست و شاه میروه. آها. این پریزیدنتی ما میدونی چی خیلی؟ این پریزیدنتی ما خدا داد. آها. خدا داد. میدونی تو به خدا چی همون میشه خدایی داری؟ که من گوش کن، تو به همون خدای باور داری که رحمانوف دو دست نه؟ آن امی خدا با نه او خدای پریزیدنتی ما مثالی تو با رحمانوف. او خدای رحمانوف باوری شاه نداری که ما. تو با او خدای باوری نداری که با خداوند گفتگیه که اگر ظلمتون کردن شما حق و حقوق داره که بروی طلب بکنید، هم به مسلمانیش، هم به کنستیتوسیونیش، هم به دموکراتیش، به همه نمودش. امروز من برآمدم ای حق و حقوق خودم طلب دارم که من میخواهم که در تاجیکستان عدالت باشد. ما یک گپ بگم. کردم. ما شکرانه الله مهربان میکنیم که شکرانه نام خداوند میکنیم که دولت ما تنجی و امانه پریزیدنت اون در طور سال ما هسته همیش ما در بسته شکرانه الله مهربان پریزیدنت قطعی ما هسته ما قطعیش میمونیم تا آخره. من فهمیدی بینم برا؟ برادری عزیز، تو من بگو که همین تاجیکستان چی میبره، چی به در همین دولت ها میآید یار مرکمه گذارد تنها به غرض سیو توقی خربزه کدو یگان چیز دیگه نشان نمیتید. دیگه دولت ها ماشین دارن، سمالیات دارن، یراق دارن، مثال نمیدونم همه چیز میبرن. تاجیکستان چی به دستی بود سال نویل یگان چیز نشید. بیا اینا تو ما در شکرانه هم رحمانوف که فقط چیز باشه بگو عبدالخالی رحمانوف. اگر بله شما ما کلام باشه من شما را حرمانه میکنم برای که شما هم چاپلوسه پریزیدنتی ما من بگو که پریزیدنت ما من ما کیا گپ زن چاپلوسی کردم. بیا وقتی تو من چاپلوس تروریستیم میگوی، بیا تو سفید تروریستیم سیاه میتافتی تو من تروریستیم بگو که من چاپلوسی کیم. بیا شما همین قگار شما در باسه تروریستین شما مسلمان را به یکدیگری جنگ میدادین این همین شما انا که تروریستین بیت درباره همین تروریستی تو برای من روشنی بدوز. من کی را کشتم یا که کیا دعوت کردم که بیا بره بکشی. بیا ما همین قگار گفتانیم که اگر تاجیکستان ما ماشینم نبرورا یگان چی پیش هم نبرورا تنجی امونی باشه که ما در بسه همین تنجی اینجا چند امونیش که یک انسان یک پیش سخن میزنه میبرن 30 سال زندانش مینن. همین اینجا همه را تنجی و امانش بسه غزه را بینه در فلسطین را دولت بینه چی گپ تنگی است شما غزه یک را آواز بینه رو بگه که من همه حکمت راضی نیستم، این همی کمبودی را داره همون انسان برای این همی گپای آزاد برن 30 سال زندان کنن. همین تنجی حق دارند برای که باید لیش گپ نزنند تمام برادر عزیز. تنجی من قطعی خودت نمیخوام بسیاری باید صحبت کنم. ترا من میگم که این موضوع بیرن نره. تو بیا بگو که امانی در بس تاجیکستان دار پا میبرن. تو برای شکری زینگی بگه تب مالی، کن کارت بیا تو برای شکری رحمان فکر بگه مالی. دمن خلکی آدم در کار نیست که بیا رحمان سازه یگان شنگو. تو مردک باشی بیا بگو که حکمت رحمان خلادل نیم میبروره یا که ولاسد میبروره یا که یک چیز میبروره. مرحمت من قبول دارم. بیا فکر نظر تا بگو شما آزاده. شما خدا را به نهایت شکر بگه که ما مخالفین که شما را در برنامه همون رهتون بومیتیم. چی با حکومت هم میخواد که یا برنامه نمیکنه که دیگر انسان ها مخالفین نه دیگر انسان ها برن فکر نظرهاشون بگن. حکومت نتونست همه چیز داره. حکومت رنگی من وره یک همی استودیا توری کردن نتونست که من یک نفرم رحمانو بودجه 10 میلیون داده شد. من یک کسی دیرم دادگی نیست. میبروی زوناتون 1 متری میلیسه با رحمان و چاپلوس تون میگن زیق میشه که شما چاپلوس میگن. برادران عزیز خواهش میکنم که کم ترک با فکت با دلیل بیاین صحبت کنین. خب میریم باز. عبدالله سلام علیکم.
салом алейкум, бифармоед. салом алейкум, бифармоед. абдулло нест. خب برادران عزیز، با فکرم که همین سیلکه در زیر کامنت گذاشته شده است، نه؟ اگر همونجا باشه خواهش می‌کنم مدیریتور رو مینویسته که هست، برای که در استودیو آدم نیست، من یگان چی باشه سبب تکنیکی باشه، نه در جاش برادران عزیز هم در سیلکه گذاشته هم در اپیسانیا شما میتونه که بعد برنامه ایشون نویسته هم نمید زیر میکنه وارد میشه، یگان مشکلی نیست. خب جمشید، سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. سوز خوبه، سلامتی خوب آمدین؟ الحمدلله خوبه. موضوع درباره چیه برادر؟ موضوع درباره یارمارکه روز 18 در آلمان که تاجیکستان تنها تاقی و نمیدونم خربزه و دوتور این همه چیزها را داره پیشنهاد میکنه. دیگر تاجیکستان در 32 سال نتونست یگان چیز دیگه استحصال کنه. الماس یک گپ فایده همین تقدیر الهی را باور داری، الحمدلله مسلمان هستی. بله بله همه از جانب الله میشه و همه همین کارها. بله بله چی در کار همین کار برو همین گپ ها چی در کار یک گوش کده یک آدم 4 سال میاد 5 سال رئیس جمهوری میکنه نویگری میوره. رحمانов در 32 سال به غرض سه و توقی و دوتار کدو یگان چیز به مردم تاجیک نمیمونه. وقتی که وقتی که یگان چیزی خیلی نمیبره دما در کار نیست خیلی رئیس جمهور. آخه این کارها همش استاست نمیشه، یک بار نمیتونه کرده. 32 سال تو میدونی که من 36 و 37 ساله شدگیم. تو میدونی که من هیچ کار نکردم. آدمی که یک آدم 36 37 ساله در سه در خانه خریده، ماشین خریده، نمیدونم زن گرفت، یگان آبادی کرد. چی بود در 32 سال یک دولتی که بودجه دولت در دستشه یگان کار کردن نمیتونه، به غرض دزدیدن فقط سمالیات بخشونه خریدن، ویلاها در شاتای افشاریشون در دولت‌های اروپایی میلیون ها دلار. گوش کردستم. نه تو من نمیتونی بگو که رحمانov همین چیز داره، چی زواد ساخته، نمیدونم راکت خلدیلنیک پیستالت یگان چی همین حکومت میبره در 32 سال. آخه برادر عزیز این گوش کنده یک مثال عادی میارم. این من در خانم دو تا بچه دارم، دو فرزند دارم، هوای رو کنترل کردن نمیتونم. درگیر دیوار میدونی چند قدر آدم های برادر من هاست. اگر خودم در جای نمیتونی کنترل کرده باید به استعفا برای. آخه با استعفا پرادیل نه که همین خودم از سر قدرت بیاد تو یک بار نمیتونی همین کارو را کرده برادر من. تو همین کاری سال رحمانov نکردم، من آماده‌ام برای آویزانم بکنی. من در 4 سال همین 32 ساله کاری رحمانov می‌کنم. با من وعده دادم که من مردم از سوئد بتیم با 500 تومانی تا سن 18 ساله میتیم 600 تا 1000 یا آخه 600,000 یا تا 1 میلیون جای کار در تاجیکستان بگیم که می‌سازم که مردم مهاجر بیان در وطن کار کنند، نه اینکه در خارج. اگر اگر همه مهاجرا رو آوردن نتونم لااقل همون کاری هم میکنم که پتین ای روسیه ای مهاجرا بگیریم که مهاجرا مثلا 7000 و 10000 هم ماهانه پتین نتیم. بفیدم که فکر نظر تا گفتی دیگه یگان گپ نداری، برای که رحمانov به غرض سه و تاخی یگان چی نمیتونه در یارمارک‌های تاجیک در دولت‌های اروپایی بیا به نمایش گذاره. نه
نه گپ توری بو نه کی راست شما نگاه کنید راست شما همه حقیقت جوین حقیقت کورین شما میتونین که این خیلی برنامه این خیلی نه این برنامه شما ندرسته برنامه با خلق کنه که خلق شما را پیشنهاد کنه خلق شما را قبول کنه این خیلی برنامه تماشا داری من برآمدم نه من همین نیتی من چیه حزب من برای چی من همین کار را کرده شدم من میخوام رئیس جمهور باشم شما را هر یک قدم تو بیام یعنی هر یک آدم میبرم سوال میکنم خواهش میکنم ویدیو را تماشا بکنید میفهمه که هدف من چیه نه آخه خیلی تو بیا الماس تو بیا همونجا یک چی عبودی کن یک چی کن که ما تو را ویبیرات کنیم خیلی بدهن گفتن نمیشه ای کور من ابو که همین رحمانوف یگان کار کردگی بود که همین مردم انتخابش کردم برادر عزیز باید در اون وقت موندن خودت میدونی خود در اون وقت همون مردک بود ولاست گرفت کی میگرفت خیلی نه تو نه من نه هیچ کنه بودیم اخی کی بود دیگه اخی همون بود همون را موندن اخی پاجانبی برپردگار ایش امر شد همون آدم شد همه در شما باور دارین یا نه همیشه بگو الماس با خواستی خدا شد هوا یا نه همیشه بگو من تمام بیا التماس گوش کنیده با همین من نمیخوام درباره همین مسلمانی کمی صحبت کنم ولی نه پروت همیشه بگو که هوا از جانب الله شد یا نشد نه خداوند همین ظالم در تاری سر ما موندگی باشه که مسجد ما را ببنده و نمیدونم هزار رکنای خدا را پایمال کردگی امروز با برآمده شکرانه داره که همین آدم خوبه برادر ما برای شکرانه نه مسجد را میدونی از سبب چی باستن اگر همین سوال جواب بدی من یک ساعت صحبت میکنم دولتی حاضی دولتی دموکراتی حقوق بنیاد دنیوی بله بله آزاد اینه بله آزاده وقتی آزاد باشه کامera تا گیرون کن آخه کامera ما گیرون کنم چی با شما سراز ای کامera میکپینا که شما برای چی دولت رحمانوف نظامش دیکتاتوری نظام دیکتاتوری اگر تو چهره تا نشان بدی فقط حتی پرابلم میشه به همین خاطر برادر عزیز من خواهش میکنم که شما طرفداری ای رحمانوف نکنی رحمانوف یک ظالمه شما الما تو مرا توبری بفهم الما مرا توبری بفهم ما پروف بعد میفهمی خوزینه الما ما یک گوش کالی قدر من همون مبارزا میدونم که چند ریسک در کاره که در این افیرا برآمده ضد رحمانوف گپ زدن اکتا میبرن مادرتا میبرن زندان میکنن پدرتا میکشنشون لبای کار میکنن فهمیدی یه حکومت نامرده تو مردک باشی دولت ما دموکراتی باشه کو برو یه بار چهره‌تا نشون ده بکشش یه بار هم دستی کن همین گوشاتا ببینن تمام آخه برادر ما چهره ما میبرورم ما همه چی ما میبرورم ما یک چیز نمیفهم که برای چی 6 7 8 تا گروه دا تقسیم کرده سی ما تاجیکو را برای چی خمو مای ده حق یک دولت شای گروه دا گیجا آخه اینا 24 نازتی ایش اوش چند تا گروه های برای چی همینه برای چی 6 حزب دیگه در تاجیکستان یگان گپ نیست همیشه دسن مخالف برآمد گپ زد گناهگار شده نه گناهگار نشده من مقصد گپ من چیه الما ما در اروپا 10 تا حزب تأسیس میتیم جوانا برن فکر نظراش رو بگن مردم قبول کنن ما یگان کس نه گوش نقبل مجبور بیا دمو آبونه شه برادر عزیز من پیشنهاد دارم محقلته اوقات من محقلته بیا واقعی بعدن نمیشه شما یگان کار کنین یگان بهبودی کنین که بعد ما بیرات کنیم که الماس جان شما بعدهن گفتی که من خیلی میکنم من خیلی و من موزی میتونم گفته که من این کارو را میکنم مرا موننده سری وظیفه نه که نمیشه هیچ کارو را اول کارو میکنی با مردم تو را انتخاب میکنن برادر درست تاکت داوج شیشتا بعدهن گفتن هیچ کی انتخاب نمیکنی خدا نگهبانت برادر عزیز خیلی گفتی تشکر زیاد دست در نکنه نمیتونه خطا نشون داده خب سلام علیکم گودکی خیره سلام علیکم خوش نبدست وحدت سلام علیکم سلام علیکم همی نویستیم اونجا که التماس قبول که همین انسان یک سوال داشتیم التماس همون کامنتاری رو کم کرد بخور در کم طرف اومدن ایسان جواب بتین با همین خاطر خطا هم نکنی
گوش که ای آموده نمیشید نمیبراند قطع بحث نمیکرد همی کم ترختم بفهم همیشه مورم استودگیم که هم یک چوپلوس ببرای قطعی هم یک کم تر سوال جواب کنیم تمام همه ده خیال بینگی نیمش چوپلوس هست باز میبرم صحبت بینه یکان مشکلی نیست 1 دقیقه پرسیده است که تا خدا به ترس خدا را باور داری اوکی خراشو بیا دیدیم و خدا ترسیش یک سوالش میدادیم قبول که التماس همونجا نویستیم کمین ده رفت خب درک هم یا موزی خیلی که اگون تجربه باید قبول که عبدالله خدا دارم عبدالله نبودیه وطن دوست سلام علیکم و علیکم سلام الماس خیر شکر سعیدم پیش حکیمه گمت سعیدم تنجی شکر با چی دردت گرفته چه احوال داری من بگو که سبب در چیه که رحمانوف 32 سالشی در تاجیکستان رئیس جمهوری ما یگان چی اختراق نمیکنیم به غرض توقی و کدو و خربزه و نمیدونم این میوجود که در اروپا میان یرمرکه میکنن شرمنده مون میکنن نمین خیلی که رحمانوف گفتی که با گفتی تا اگر که یگان که استحصالات نداشته باشیم خیلی نمیه که تو که دولت استحصالاتش به مقصد بلو برداری من میگم که رحمانوف بروم با استعفا من بیام بکنم آخی برای یک چیز همو چخیل بگم تو میدونی که من دشمن نمیکنم میدونی فعلی مرا من خبه گم نمیزنم بشه که میگم خود میدونی مرا 10 برجت چهره ما دیدگی نه تو قوریه بفرما چخیل بگم تک تو بیا سری وظیفه کی برای سری وظیفه من بیا یک کار که مردم تو طرف بدون بشناسه خیلی گفتی گپو جای جنوب بگیری نه جای رحمانوف بگیری مقصد را انتخاب کنم سوال جواب بده همه دوای من برای چیه این همینجا برآمدم هر پره روم سیاه یکی کم تو جوری تاجیکستان تو باید کم پول داره برادر عزیز دیگه کدام من چی هدف دارم باید مردم من یکم بدونم رنگ رحمانوف ورق کرونا انتخاب نکنه گروه 24 پیمان نهضت وطندار اینا آزادی و عدالت یا داری که یک برنامه دمار گشته گفته که بر چی کسی داده چی خبری رسونده که مقصد همون بچه ترما شدگی در روسیه بود دستن گپای لیشتیم گفته با خطیر تستیم گپا ما را گفته بودی همین وقت که شما ندیریانی میگن با زبان روسی ندیریان که جدا مقصد یک آدم باید شما دا یگان چی پیشنهاد کنن باید همه آدم شما آدم اگر در او درون موندن تا ندیریت کردن تون باید آدم تیار کنین که اگه همو سوودکای پراویل نتون بتا درستون بتا که همو انسان گپ زده بتونی همو آدمی که همسایه تونای اون همو انسان نوستگیه همسایه 100% رزمری پتینکت داشت گفت که همو بچه چخیلی انسانای چیکار مینه در روسیه همه چیزا گفته نکی من تحلیلی ندارم من پروسا میخوام درباره همون انسان‌هایی که طرفداری رحمانوف بینن کمی من طرفدار ما ندارم در ته پشت ما چی رسوندن نرسوندن من خگاب میگم که خدا هر کس برای خودش نکشونه خودمون ترما را ندیدیم اموس نبرم اولا خدا خیلی که بردگمون نصیب مونای و بعدا در جوده رحمانوف میپرسی تو میگی چی استحصالات کردن در تاجیکستان اگر افتا بود یا دیگه چیزا استحصال نشیده استن سبب در چیه که در یرمرکو نمیبرورا نشون نمیده که تاجیکستان همین چیزا را میبرورا برای کی نداره در یرمرکو اینا در مکه در اوچه گوش که برادر عزیز اگر شوکا بفروشم مایکا و کرتا و نمیدونم همه چیزا در ویترین میبرورم که خریدارا ببینن نه بعد همین مغازین ما هوی بمونم هیچی نداشته باشه میشه فقط سر و کادو و اینا چیزا بیارم تو یرمرکای دومی خطر گفتنی در نظر داری حکومت اگر اتوبوس میبره نمیدونم بایرکتر میبره یا چیز میبره سبب در چی بود که نه بروارد همونجا نشون میده که ما هم چیزا داریم خطر در نظر داری خطر در نظر داری درسته گفتم آخران یرمرکای ما در خطر بود پرایل امروز در نظر داری آخران یرمرکای ما روز 18 هم در آلمان بود آلمان بود در خطر بود این گوش که از تاجیکستان یا با آلمان یا با قطر اتوبوس یا که چی را بردن به شما آسان تا نماره بود که اگم دولت اتوبوس نمیبری
همین سورا چمه برای میمونی میگوی ما هم چیزا داریم ها این است اگر تو بچه باستان بشینه خراشو اینا باگوش خودت او یار مارکه من یار مارکه ازبکستان را تماشا کردی که در تاجیکستان اومد اتوبوس автомат نمیدونم سمالیات پویز همه چیز صورتش آورد ما هم چیزا داریم چی به تاجیکستان کردیم یا تاجیکستان در آذربایجان کردیم نمیتونه پیشنهاد کرده فقط همون میوگی داره میدونی که مو زمستانی سرد نیاید که اینا ما هم میوگی را که رحمان با دیگه میوه یگان میوگی در یگان جون بران نشون میتید نه بین وقتی که مخالف بفرمو گوش اکلماس یا چیز برای مخالف شدن تو یا چیزای گازدکی نتریم این نقطه نظر هر که نقطه نظری خودش میگه در اینجا من کسی نه تأخیر میکنم نه بعد میکنم یا چیز دیگه یک چیزی را گفت گپو گازدکی هم با این فکر معنی داشته باشه هر روز تو میبری فقط درباره میگوی میوه میگویی یا گفتی گپو سوید میگویی شما فقط همین شما راستی ای کمبودی گپ میزنی راست که کمبودی گپ میزنی چی باید پیشروی گپ نمیزنی بو تو میگو که من نمیتونم مطرح کردم گوش کو برادر این برنامه تا وطن دوست یا دقیقه 20 میکروفون خوردگی افغانستان اومد طالبا اومدن در 2 سال ماشین برو واردیان اینا مارکا سبب در چیه که تاجیکا ولاسیت نمیتونن برو وارده هو ولاسیت دانی میبروره موتورسیکل میبروره اتوبوس دانی میبروره یکی جا تو تک جایی نمیدونی تک کنسنگیر نیستی تو من بگو که در گیجای تاجیکستان اتوبوس یا که موتورسیکل یا که ولاسیت استحصال میکنن نام شهر استحصالاتی در باری در پشت کاروان جو اکیا اکیا کاروان چه دروغ میگوی در همین گلبته خونه مو والله گلبته در پشت کاروان میشوه ای تو گوش تو کاروان هم قبول داری من میگم کجا ده من میدونم کجا ده بگم تو میدونی کجا ده همین استحصالاتی بیس بگم استحصالات اتوبوس ده کجا طرف کاروان اومدن در کنیچکایی که پیش تریلیبوس میستادن کو بالای چی پشت کاروان بالای گلبته میشوه اون توالت خونه را بالاش میشوه میبخشی چی تو نمیدونی که یکی دهم اتوبوس استحصالات میشوه در تاجیکستان استحصال نمیشوه میارن در تاجیکستان صبیرت میکنن اتوبوسای بلاروسی را میارن صبیرت همو تی نمی مرا گفته است هم صبیرت در تاجیکستان میشه استحصالاتش ای اوس میارم زبچه یا چند قسم اینا بلاروسیا ای برادر عزیز من در بلاروسیا در همون زواد بدم سال 2018 19 سال من در بلاروس بدم تاجیکستان اکسپورت میکردن بگم که همون کوز و فدار تریزا و سیدنی که همه این چیزا را با تاجیکستان صبیرتش مینن همین تاجیکستان ماشین میسنن ما ترکیه میاریم کسایی که در همین اروپا ماشین میزنن با روسیه با تاجیکستان هم میبرن اینجا بگیم که در کمازون میزنن رای میکنن بعد تاجیکستان صبیرتش مینن بعد ما دعوا کنیم که تاجیکستان اوپل مرسدس نمیدونم تویوتا میبره اوخه سبوکاش درگیر شوه ای همون اوهن سنگ خود ما همون ماشین بسازه ما اچ ساخته ایسیم خواهیم اتوبوسا اخ قسم شه یگان قسم شه تاجیکستان ساخته است در زبچس میآید در تاجیکستان صبیرتش میکنن تمام بیامی کار تخشیر کار فرمون ما محصولات خام شه یک قسم در تاجیکستان تیار میشوه در استودیو آدم زیاد های شما نمیتونه یگان چی گفته فهمیدی برای که رحمانوف یک آدمی دستی بوده سال یگان کار نکرد خواهش میکنم که نما رقم تیه نختونه خب تاجیکستان با پیش سلام علیکم تاجیکستان با پیش بفرمو تاجیکستان با پیش بفرمو خب تاجیکستان با پیش میکروفون کشتگی اگر سلام علیکم سی سوز هستی الحمدلله سلام علیکم سلام علیکم و علیکم السلام
سلام علیکم. ای برادر انی خوایدک جوی اشور بفرمو. سلام علیکم. سلام علیکم عبدالخالق. خیلی سوزی کنجی ای بسیار یکیوش این بسیار بسیار التماس آخه در گیجای از زواد و فابریکا بود دستشان 32 سال بزیدنش یکم چیزش نمون خلادلی که پامیر در گیجا دوست که هم نامش بود زواد خلادلی که گیجا کدن بله آخه سوال شما گیجا کدن خلادلی زواد ماشین استرایتینی زواد بود زبچاس میرون алюминий завод بود دیگه توقع بسو باید میبرون گیجا کدن салом алейкум ака ашур ака ами гапи хидама контакт чишам алмаз ами як саволи монда ки беғарзи мо каду харбуза ва шалғам ягон чи выставка надорем гуфтем ами акам ки мо ягон заводи надорем ки мо ягон чи сохтмон кинем оброрем ишом тем мардам охами заводо будем халадил умир дар вақти итифоқи советӣ дар веи ҷаҳон медонистанд пеши гапта мебахшед пеши гапта ҳамун кадураму ҳамун севаму ҳамун дигар чиза бо ним шаҳр ӯзбекистону дигар ҷо мехаранд мебаранд абисафҳо нишон медиҳанд пул ҷамъ мекунанд ай мардуми торикон пул ҷамъ мекунанд мехаранд мераванд дигар охир ҳамин дар гиҷо туғрӣ меояд ин одами ба ақл бошад ҳамин фикр намекунад иқа бесаводи иқа ҳамин гуфти варзак дар гиҷое ки кушти ҷанобшона мегиранд я ҳама ё ки наркоманай ё ки ягон преступление кардаги як куштарай меораша маҷбурш мекунанд гап мезананд ё ки ягон кор карда ё дуза ё ғарай хеле ягон одами солим нест ки бояд беки э мардум хайм завод ман ба чашмои хумон мо дидем ки заводи винзаводи оғонам кандан буданд винзаводи восерам кандан буданд масъали кабинети кулобам кандан буданд ремонти механический заводи ожизавода кандан буданд кабинети ожизавода кандан буданд гиҷо буданд керамзитни заводи ожизавода кандан буданд алюминий завода кандан буданд халаби завода кандан буданд шоҳкабинетам хи кардан ғорат кардан текстила ғорат кардан охир ҳам мардум кор мекунад мега ки як ӯ дау барномаи кадом барномае гуфт ки сини абдухалил ки кабирӣ буд охир кабирӣ дар кисааш гири бурза буда ё ки дигар муҷоҳидо бурданд ага муҷоҳида аз соли 92 93 ягон кас набуд ҳама буромад рафт завод то соли 97 ҳама завод фабрикаҳоро канде фурӯхте бачаҳон дидем ира дар китобашон бурдан ай мардумам заводу фабрикаҳоро ман дарима метавонам ба факт буди кадом фронти халқӣ кадом командирҳо кадомш буд амиро кандан буданд неки охир ба кира мегӯ ба кира мегӯ ҳам бесавод кадаи мардум дар 30 сол бесавод шидиям бесавод фикр намекунад е мардум мо ҳамин завод мо ҳам доштем мо ҳам кор мекардем мо халатбинӣ мебировардем мо ҳам суда меровардем мебел мебировардем ташаккури зиёд ашур дар студио ростиш одамҳо зиёданд мехоҳам ягон чопнуса имрӯз биёвем ҳамин гапа гӯш абдухалил ҷон ҳамин чопнусҳоро илтимос ба чеҳрашон рошон ки мардум бугашон гап наза бисёр қатчон кусот ягу маҳаммадиқбол борем нешон кутед майли дар амони худо бошӣ дар амони худо бошӣ майли худо нигаҳбон خب محمد علی سلام علیکم. و علیکم سلام. فکر نظرتون باید ярмаркаҳои раҳмонов дар давлатҳои аврупоӣ меояд бе ғарзи тоқӣ ва сев ва харбуза ягон чизи каду дигар нишон наметиҳад. сабаб дар чие ки мо ягон гуфтем ака халаделника намедонам мошина автобусай самолётай ягон чи пешниҳод намекунем дар мардум ки мо дорем ин ҳамин чизора мо ҳам чизора месозем хидмон. бифармоед. завод фабрика буд гуфти ҳаме акам чи пеш буд ҳамара вайрон кард кабелни завод ҳамиҷода мо дар кабелни завод наздикаи хонамон ҳамон кабелни завод соз буд ҳамаи аппаратор соз буд ҳавая гирифт фурӯхта гирифт вайрон кард алюмин ҳамаи чӯра гирифт дар заводи алюмин дод ҳамара вайрон кард ҳама ҳаронхӯш даган вай худаш намефора ки
یا завод یا چی کنه خلق دا چی کار کنه فراش که مهاجر شوه خلقش عذاب بینیم خیلی داد چی شوه غلام شوه. بله انشالله که خوب میشوه. مردم هم آه. خواهش میکنیم برادرای عزیز، این خواهش با میکنیم برادرای عزیز 1700 نفر ما را تماشا داره. برادرای عزیز ما 400 لایک نداریم. بمونه برادرای عزیز اصلا همه لایکاتونه حقیقی یگان توش چی نکنن نه ترسن هیچ گپ نیست تماشا کن لایک همون هیچ گپ نمیشه. من در تویستان بودم نه یاد ده روشید اومدم من در همون جا تماشا میکردم شما را هیچ گپ نبود پروس دهن خچون شد میخوام میرن در خیلی باز مز گام میزنن با این برای عدل مثال چی شو میکنم. بعد همین ملوار هم باور که همین موضوع میره نمیفرد که در نماز جمعه قدشون چکنی نماز خونیم همین ایروی ورق مکتب ساختیم پرزیدنت پاتو باور کنم و هر آخر جای ملاش هم همون حکومت های هم مشاهد حکومت دیگه همین خلق یا دو شوان تمام این همش همین خوب باشه 500 آدم هر آخر اصلا شوش همون مهاجر چی هم اما 3-4 نفر دفع میکنیم تمام از سر قطرات میگیریم هر آخر دیگراش ما را همین کمان در برادر عزیز تشکیل کردگیم که باید یک کار بکنیم سرجم بشیم. ملت تاجیک ما لایق زندگی خوبه، باید زندگی خوب داشته باشیم. رحمان در 32 سال یگان کار ما نکرد این سپس یگان خوبی هم باید ما اشدت نکنیم و همین خاطر چند بیشتر سرجم شیم بریم رحمان فا سرنگون کنیم. اینمی خلق دما دمابایشون گشتم چند جا خلق بخدا بیزار دگن همی یک کم تطبیق خیزه کو همون خلق همون درون بخدا بیزار دگن میخیزن ما اهمیت دادم خلق همی گیجوی میره همی یک کم تر موبایل خیشون دا باشه ها میگن این لعنت حرام خره میگن این سویت خیلی وقتش در ساله همون 92 هم خیلی سویت همون نورک بود تمام تاجیکستان چی میشید تامین میشید باز گسی نورک هم ماچی برام در گسی روغونی خیلی نبرات با سوی نرسیده است. این حرام خور همین پول هم را در همه کساش میزند این خلق مهاجر فقط همین بگیم چرا چی میکنه. برادر عزیز تشکر زیاد در استودیو باور کرد آدم ها زیاد هم میخوام فکر همون چاپلوس ها را بیسو نداره گپای بفایده گم میزنن و همین بچه برانش رو گپ زنن قدشون عبد خلیل وقت رادن جان رو هم برام وقتم کمتره اویدی هم موضوع گفتنی هم که رو سیگه بینه 2024 شدگه فکر میکنم همین سالی 93-94 با ما رو بهترین بود جنگ هم بود زاتو تنج بودیم این قپاسی بر شدگی نبودیم در پیش دیگه ملت ها هم وطن من گفتی که چی زواد و فابریکه ایستی که بود همش بود نسخته بودن یکم تایور رو ویرون کگی نبودن همش کار میکردن همی کم ترکه نفهمی بود نکی کار میکردن مردم مو ایقا گفتی که پو بیسویب در بدر حرام میکردن این اکر خودم همی یاده در خونه کردم منالی چریختم پل نبود اومدن اشتراف کردن 500 سم که تو کریش عربا بزنی در شهری پل نیست تا گفته موخی گریفتن اشتراف کردن 500 سم وقتی پاد به عقلی چه به باجای خلق بیاد دزدیری کنه که مثال تو پل نداره خیلی بالا کوچیکی اومدن یا برای 400 سم کندن راستی گفته مکه زن میگیرن که با پلیس زنگیره گفتن در کریش مونده این لعنتش کنه این هر سبب میاد پلیس ای سویت در جای چی این غم میتا برام کمی خلق همی بخدا خلق بخدا تمام همی ده همون درون بخدا کو همونجا همین شما بره تمام اونجا همش بگیره میخزه مردم یک روز میخزه انشالله سرنگون میکنیم رحمان فا خدا نگهدار. در قانون است که میسو پل نداشته باشه اشتراف کنن که همین یگان دولت که تو کریشه تا که یگان پرابلم تا چی میگه شما در شهر با خونه تون یه رایگان باشه شرایط نباشه او یگان جا تو نمیگه در یگان قانون در یگان چی این رژیم رحمان پای برادر شرایط نداره باید برای در دهات زندگی کنید اونجا سوید نیست مردم در بالای خونه‌شون همین دوشنبه دم میکشتم همونجا بودم در اونجا خیلی وقت میکشتم روزونا انشالله مردم سرنگون میکنیم رحمان فخاب
مالا تشکر کده ایسا تمام شده برادر عزیز فکر نظرها تا گفتی انشالله که دیگرها هم قبول کنیم فکر استعفا نظرهاشون رحمانو لعنت کنم خدا تمام اینا رحمان بیستیفا. خب برادران عزیز تا 1700 نفر ما را تماشا داره خواهش میکنم در ما ابونه شوید بمونه لایکاتونا دستگیری شما پیشروی ما های برادر عزیز. خب اینجا برادر کی بود؟ اکرم سلام علیکم. سلام علیکم اکرم میکروفون تا بکشو بفرمو. خب اکرم نیست. رجب علی سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید. موضوع درباره چیه؟ موضوع درباره یارمارکه که رحمان به غرض توقیع و خربزه و کدو یگانچه پیشنهاد کرده نمیتونه برای دیگه دولت ها که ما همین چیزا را داریم بیای ما بخریم. الماس شغال همو بودرینگ در کسی بیوه داخی تو پهر اینا که بعد میگه که تو میمونی همینا را گپ زنن. خب شما نگاه کده خدای منی. خب برادر حسن اشورف سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. برادر الماس و کسانی که ما را از طریق شبکه اجتماعی یوتیوب و یا که استریم میبینن. موضوع درباره یارمارکه‌ای که امروز برگزار گردید یا که در تاجیکستان علاقه به همه معلوم است. فکر بکنم دیگه حاجت به شرح نیست. بله. متاسفانه بر من دوست نیست که ما همین چیزها بعضی چیزهایی که رحمانوف در همین یارمارکه ها یا که عموما هر پرزیدنتی که داخل کشور ما می شود البته رحمانوف اونو را با همین خربزه و تربزه کدو و دیگه با میوجات چی میکنه؟ استقبال میکنه. بله. و ایرا میگن و این نمیدونم به حساب رحمانوف اگر بگیریم که همچون ما یک کشوری کشاورز بگیم خود درست است که یک کشوری کشاورز است. ما بگم که اگر مادامی که همین تصدیق شود که همین تاجیکستان یک کشور کشاورز دنیا را حدی اقل همسایه کشورها را از همین کشاورزیش یا که از همین میوجاتی خودش تامین کنه ما بگیم بله واقعا یک کشوری اگراری است یا که درباره کشاورزی و یا که میوجات یا که سخنفروختی هرچی تصدیق کنه که بله. اما متاسفانه در همه اگزیبیشن ها یعنی که در همه کنفرانس ها یا که همین برنامه هایی که یارمارکه‌ای میگذره در همه همین ها نوابسته از یکش ماندگی به کلان همین رحمانوف میروه از قشلاق حکم رحمانوف خونی و همون چاپلوسا و یا که همون مسئولینی که موظف میشوند میروند بهترین همون مال ها را میگیرن میارن در همون اگزیبیشن و یا که در همون یارمارکه بگیم میگذارن. حتی این که بعضی مثل که شما گفتین و یا که پیشتر یک برادر دیگه هم گفت حتی این که همون میوجاتی دولت های همسایه کشور به مثل پاکستان به مثل ازبکستان به مثل افغانستان میارن در همین اگزیبیشن یا که در همین یارمارکه در نمونه میگذارن و به کشورهای یا که به همون مهمانهای معظم و یا که به همون مهمانهای قدردانشان نشان میتین که واقعا دولت ما یا دولتی
کشاورزی است و میتونین استحصالات ما را یا که همین چیزهایی که در تاجیکستان هست ما اینا را به دولت‌های همسایه کشور و یا که همون دولت‌های شما اکسپورت کنیم. اما متاسفانه در برادر یگان اصلا وقت اروپایی یا 5 دقیقه بمونم دما شام شده شام بخوریم انشاءالله شما بسته بازی جا قبول میکنن صحبت میکنین من نماز خونم انشاءالله برمیگردم یگان کس مسئولی همین چیمون که قبول کنه ما اونقدر وقتم ندارم باز خارج میشم. خلاص ما بگم که همین دولت هایی که میآیند پیش رحمانوف مهمانی یعنی که من نمیدونم همین انسان چی را به اونها نشان میتیه. آیا ما دولت های خوب داریم یا که دولت خوب داریم که دنیا را از میوه‌جات تامین میکنه؟ این هم حقیقت نداره. یا که پروست از همین یک مهمانی که از یک جا میآید به خانت میره گلی چیز از بازار میخری سر دسترخوانش میمونی باقی مونده وقتی که مهمان که میروه همون زندگی عادیت سحر همون به حساب معمولی چیزی که روزانه میخوردی با همراه فرزندات و عبید به همون نمود و بیگه به همون نمود. اما بگیم که یک همیشه ما پستیانی همی خیلی باشیم نه. رحمانوف هم مهمانو را فریب میکنه و هم خودش فریب میکنه و هم ملت فریب میکنه و این ملتش خیلی فریب میکنه. از ملت مال ملت میگیره او که یگان دهخو نیست. من اون روز دیدم همین رحمانوف درباره عجیب است. همین یک پرزیدنت در عرصه بین المللی باید صحبت کنه و هر سخن او به مثل شعر واره نوشته شود و بگن در ذهن همون مثلا پرزیدنت این سخن گفته گیه. همین پرزیدنت همه بینم باور کنین خودتون یک بار بشینین اون روز فوتبالیستا قدیمه میبینیمش. خب فوتبالیستا مهارتی اونها خاصه و مهارتشون بازی فوتبال های. این اومده چی میگه همین کراچی نپده نیره سخت بخپید. من بگم که همین ترینر باشد اگر که یک مسئله ده ببینیش در مسئله بالنیسه میره مسئله بالنیسه ده گپ میزند. خلاصه همین این خاله همکاره مثل خاله همکاره در هر کجا نمونهش هست و برای همین این اگزیبیشن ها و این یارمارکه هایی که امروز در تاجیکستان مدتی 32 سال شده است پی در پی تکرار می شود این یگان فایده به ملت ما را نداره. همین خیلی که نشان میتید که ما داریم اما نداریم. به خدا نداریم. خودتان میبینین ما تنقیسی از کارتوشکا میکشیم در حالی که ما زمین های کلان داریم. تنقیسی از تمام میوه‌جات میکشیم. تمام میوه‌جات ما تنقیسی میکشیم. در بازاری تاجیکستان همون میوه‌جات یا که سبزیجات یا که همین زیلین بگویم بدروی باور کنیم همین زمین های ما برای خودمون کفایت میکنه لیکن متاسفانه چرا نمیرسه؟ چرا همین ما تنقیسی در کارتوشکا، در پمیدور، در بودرینگ، در پیاز در همینا برای چی ما تنقیسی داریم؟ شما میدونین شاید که شما بگین که خیلی همه درستی هم ما چی میگم تنقیسی ما یعنی که شهروندای ما یا که وطن ما از این چیزها تنقیسی میکشه و اینا طلب از خارج میکنن از دولت‌های همسایه به مثل پاکستان و افغانستان و یا که ازبکستان. به خاطر چی؟ به خاطری که
زمین های تاجیکستان غصب شدگی توسطی اون همون نوکران رحمانوف و اونها همون استحصالات خودشون پخته میکنن، مردم استفاده میبرن و پخته را جمع میکنن، به دولت های اروپایی تون پخته را میگیرن میفروشن و چیکار میکنن؟ پول در کیسهشون میزنن. همین مشکلی است که به ما تنقیصی از همیشه هر سال که ما محتاج به همین چیزها داریم. از پاکستان میخواهیم، از افغانستان میخواهیم، در حالی که من یاد دارم دوره های سیوز بود. به خدا دوره های سیوز سال تولد ما 81 علاکه در همون دوره های سیوز آخراش در یاد من هست. همین منطقه هایی که ما زندگی میکنیم انگور باغ های باور کنین تمام تاجیکستان انگور تأمین میکردن، حتی بهترین های انگور رو میگرفتن استحصال میکردن یا اکسپورت میکردن به دولتی خودی دیگه دولت های سابق شوروی و برای اونها تمام شرایط مهیا بود و تأمینات اون مکمل از طرف همون حکومت شوروی تأمین میشید. تمام مشکلات در اونها کار میکردن. لیکن امروز همون منطقه هایی که انگور باغ های کجا شدن؟ حتی میره همون پایه هاشون نمیابی. برای چی؟ برای که خودشون که دز دیدن، ملت یاد گرفت دیدن که همین اهمیت نمیتین. یک انسانی که ساختمان میسازه خود دیگه میبینه که در همین انگور باغ کس لازم نداره همین انگور باغ و یا که پشتی همین چیز نمیگردن. خب البته دوجه مسئول هست، بله اون مسئول داره از طرف همون خود حکومت با همون شغالان همونو مسئول داره، لیکن اون مسئول میگه که به مرا پایه در کره همون ستنبای سابق شوروی اونا مستحکمن، پول میتیه میگه شو بیا 10 تا ببر. همین خیلی ملت هم به همون مثل همون آموخته شد، گرفت پرچه کردن سودا کردن همون همین چی بگم از حسابی میوجات بگیم همه را سودا کردن و خود حکومت پشتی همین چیزها نگشت. همین است که امروز در تاجیکستان هر وقتی که یک مرکبه شود بهترین ها را که جمع میکنن، بعد از او همه رئیس ها اونها تقسیم بندی می شود، حتی این که سودا می شود به خانه هاشون می برند. این است مشکلی که جامعه ما، و اگر نه ما بگیم که حد اقل امین میوجات استحصال داشته باشیم، نداریم، اکسپورت نداریم. در خود دولت های اروپایی مال ازبکستان میآید میرسه، اما مال تاجیکستان برای خودش بسنده نیست. کجا برسه که به همین دولت های اروپایی یا که همسایه کشور برود. این مشکل است برادر دیگه. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. این خودت یگام افندی نخود کیسه اکلسی؟ نه برادر، اگر گوشایت افندیش ندهفتن این افندی نیست. نه گوش که اینجا گب درباره دیگه بود که خود کشتی انگور باغ بودی شاید جازی باشم همون خونستون میکشی میبریش ها؟ نه اون مسئله نه، تمام مشکل رو گفت زن که مشکل در چی هست؟ مشکلی همین برنامه برای چی است؟ تو گرفتی انگور باغ در کشتی بودی؟ مشکلی این یارمرکه تاجیکستان میوجاتش از خارج جمع شده میآید در همون یارمرکه میمونن. پریچو میجا یارمرکه تاجیکستان همین خطون همین ملدیوز را فن کرده ایستین با چی مقصد؟ گوش برادر منطقی گفزن این ملدیوز پلدیوز همون همین بگو که واقعی گوش که همین ملدیوز اگر شما اگر همین ملدیوز خیلی نپرتویا کو شما باید که زناتون بیرون نبرارین. گوشتی همون اکایی جیبه زناتون بیرون نبرارین. میتونی که بدونی تحقیر گفزنی. واقعی برادر تو یا نمودی نقلش که سر باید که نگو درگام صادق باشی. بچه گوش کن. چخیل مباریزی من همشه نفهم تو چخیل مباریزی که درباره صوف همه پامیدور و اگوچی نقل که سر مسئله
مسئله یار مرکره گپ زن این زنامونمون در جاشون زنامون کردار نشه ما با زنای ختون شخه نشدیم تو من بگو همین یار مرکه که همین ای طرفی حکومت رحمانوف میشود همینو ممون میوجات بهترین ها را جمع میکنن همین از کجا میشود خیلی اگر شما کور نباشه بدروین تماشا کنیم ویدیو را خب یک خیلیش میگه که نیست میگه زواد در تاجیکستان او روزا کور بوده ندیده زواد اتوبوس قریب 50-60 اتوبوس اینا در تاجیکستان برو وردن دادن کور شما پروسو نمیگری تاجیکستان نکو نمیگن در مردم پروسو همین فقط ما کور نیستیم ببین همین اتوبوس استحصال تاجیکستانه کنش نه اگر استحصال کجای با استحصال اروپا یگنی همون میتونه که همون انجینیری که همین اتوبوس اختراع کردگی است کی است برای که در هر کشور برادر ببین بس گپ سر این نرفته شده است گپ سر این دیگه استو شایگه دولت استو را فون میتیا ببین همین میگوی که تاجیکستان اتوبوس اختراع میگه که میبره بگو که همین انسانی که همین اتوبوس شکلش یا که سخیمش یا که دیزاینش همون منیجری که همین را برنامه‌ریزی کردگی است همون منیجر کی است غیر رحمانوف برادر شما یک فرقه گپ زده سی که فرقش چی مردم در دوشنبه زواد سوخت شما در فرقی مردم کار کرده است بچه ببین تو میگوی که تاجیکستان اتوبوس میبره درست قبول تاجیکستان اتوبوس میبره همون استحصال خودش و یا که مال خامه را میاره به همین داخل کشور و همچون یک شرکتی همون اتوبوس یا که همون شرکتی که از هر کشوری میارش همون مواد خامش میاره در همون کشور و در اینجا صادرات میشود سومیستی خب همین خیلی میشود یا که عموما از نول از تاجیکستان سر میشود کدام دولت روسیه زبچه ماشینش اختیار میاره زبچه ماشینش اختیار میاره بیان در رزبیرتش میکنه ببین نام چیه؟ اکم در نایستاندگی اگر شما میگم شما کوره نمیبینین نخوی برام از نایستاندگی هست اچکیو تبدوست ببین که دولت به تحقیق ما کوره کره همین من حیرون بشم شما را فقط من میبینم این آدم ها نمیبینن ما شما را فقط ویدیوشی یک دقیقه ما شما را میبینم بچه ببین همین روسیه کدام مواد خامه را از همون خیتای میگیره بگو برای چی خودت خودی در برنامه ترتم مونده است خودت بدن خودت گفتی که من کار میکنم مهنت میکنم برای چی در برنامه ترتم مونده است کار میکنم ببین برای چی مونده است بچه عبدالله یه دقیقه بس سنچلا جای کار آدم میسازه با کارگر میره و کار میکنه ما جای کار طلب داریم رحمانوف یگان کارخانه راست کرده که 1000 آدم ده سوتکا همین مثال ده سمینه کار بکنه ببینید همین انسان نمیدونه چی گفته است یک بار چی بگو میره خطی من تمام یگان انسان دیگر بود خلاص ببینید من پیشتر یک خوب اشاره کردم که تاجیکستان دولتی نمیدونم تاجیکستان فقط یک چی گفته میتونیم تاجیکستان صادرات یعنی که اکسپورت چیزی که از تاجیکستان با کشورهای خارجه سودا کرده می شود ما بگم چی است تاجیکستان فقط اکسپورتش به نام مهاجر است دیگه یگان چیزی که اکسپورت نداره هر چیزی که اکسپورت داره اونها وابسته به ملت نیستند به خاطری که اونها همچون شخصی به جیبی همون
چی میگن نوکرانی رحمانوف میرود. اگر به ملت برود یگانه چیزی که به ملت میرود اون اکسپورت مهاجر است که خودش میرود و کار میکند فایدهش به ملت یعنی که به هر خاندان میرسد. اگر یگان چیزی که از طرف حکومت رحمانوف اکسپورت شده و به ملت اگر فایدهش برسه مرحمت اینمی سویت که ما الکی میگیم که تاجیکستان بهشت روی زمین است گلگون شکوفان است سویت مردم خودمان در روزهای سختی زمستان نمیبینند. چرا؟ چون که این به خارجه سودا می شود فایدهش در چرخشی گردشی حکومت های دیکتاتوری است. فهمیدی؟ این های مشکلات. بله تشکر زیاد برادر. در استودیو آدم ها زیادن میگن من یک چی خواهش کردنی ما همین برادرایی که امروز دارن ما را تماشا میکنن برادرای عزیز ما را تایی 2100 نفر تماشا داره بمونه همون لایکاتونه آبونه شوید در پورتال ما دستگیری شما پیشروی ما برادرای عزیز بیاید دستگیری بکنه انشالله که خوب میشه. خب محمد سلام علیکم محمد خدایاری بفرمو. سلام علیکم. خب ما خارج میشم. پیش از اینکه خارج شم ما در برنامه گذشته مسئله درباره دیکتاتور بود. امیر ما روشن‌تر معین کنم. ما گفتم برای مردم تاجیک خوب بفهمونم که همین دیکتاتور کی را میگن. میگه سه خصوصیت دیکتاتور. دیکتاتورها عادتاً برای به دست آوردن قدرت سیاسی به زوری و یا قلابی مراجعت میکنند. این یک تا. دیکتاتورها ترسانند. ترور و پخش کردن آزادی های اساسی شهروندی را استفاده میبرند. این دومش. دیکتاتورها برای دستگیری جامعه اصول تغییراتی عمومی استفاده میبرند. این یکی از سه خصوصیت های دیکتاتور است. دیگه چی؟ پیشوای دیکتاتور یک پیشوای سیاسی است که دارای قدرتی مطلق. اکثر کشورهای دیکتاتور رهبر خود را نه همچون دیکتاتور بلکه پادشاه، پرزیدنت، سروزیر و دیگر مینامند. تاجیکستان ما همچون دولت دموکراتی رحمانوف پیشوا اعلان کردگی است. نه پیشوا. این یکی از عامل‌های و یکی سبب‌هایی است که این دیکتاتور می شود. برای همین برین درباره دیکتاتور بخونین و پیشتر یک از گفت که تاجیکستان دولت دموکراتی است. ما 100% اثبات میکنیم که تاجیکستان دولت دیکتاتوری یکتازی است. چون که قدرت در بالای دست یک کس است و محدودیت برای اون عائله ها نیست. هر کسی که در همون عائله دیکتاتور زندگی میکند برای اون قانون محدودیت نیست. عموما اونها از حدود قانون میبرویند. برای اونها قانون کسات نمیکنه. مثل که شما میبینید اولاد رحمانوف تمامی کار میکنه، تمامی ظلم میکنه. حتی وقتان بچه شماتون دیدین که همین نمیدونم خسر بچه رحمانوف کدامی هست تصور کنین در نوار میگه که نامرد باشه زنده باشه. تمامی ظلم میکنن. تمامی قشرهای تاجیکستان با ظلم احاطه کردگی هستند و برای اونها قانون کسات نمیکنه. چون که اونها نظام دیکتاتوری را پیشه گرفتگیان و در چشم مردم ما به نام دموکراسی خاک میزنند. خدا نگهدارتان باشه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم سلام. تشکر زیاد برادر. خدا نگهدار. خب
برادران عزیز ما را تا 10,000 نفر تماشا داره. خواهش میکنیم که دستگیری بکنیم برادران عزیز، بمونین لایکاتون، کسانی که آبونه شدگی نیستی آبونه شوه، اینک میریم. خب باریس. السلام علیکم. و علیکم السلام. اکه عبدالخلیل سوزی برادر خوبی؟ تشکر. راستی اکه ما یگون برم برنامه خودت ندرآمدم. انا همه روز یک ویدیو دیدم، یک قاری عبدالواحد میگن چیش میگن خداوند صدقه نام عبدالواحدش کنه، صدقه نام قاریگش کنه، شیطانه یاده گپای نجا گفت. در کدام نوارد خودت گفته باشه اگه که من پرزیدنت شم اگر دیسکاتیکور رس نمینم، اما آدم خسته میگه که من برادری عزیز مردمی میخواهم. اگر مردم نمیدونم چیزی میخواهم، من همون چیزا من مردم، من یک نفر ایجای 10 میلیون ریشت کرده نمیتونه، یا که اگون من نمیتونم که ایجای 10 میلیون انسان من یک خدم توقع گپ زنم. من دیکتاتور میشم اگر اوکی باشه. من میخوام که نظام بیایه که مردمی باشه، مردم آزاد باشه. کسی میخواد دیسکاتیک برای مرحمت یگان مشکلی نیست، کسی مسجد میره مرحمت، کسی نمیدونم خریستیان برای سرکف یگان مشکلی نیست. ما مردمی میخوایم. گپ درسته. مقصد من چیه که همون شیطانی نه یک گپ خودت گفتی خیس در جواب دادیسه که انا وای خیلی میگه وای خیلی میگه نباشه پرزیدنت حاضره چی با دیسکوتیک را محکم نمیکنه اگه انا همین سوال همون انسانی که همین ویدیو را میکنه، همین سوال همون آدم نمیکنه، ویدیو میکنه، و آدم کیه؟ نمیگه وای خیلی افیر نمیکنه، وای اگون ادرس نداره که بدروی بکوی بیویشه که وای فقط این ویدیو میکنه روش سیاه شیطان فقط شیطانی میکنه میگرده که من وقت ما با اون انسان ها ضایع نمیکنم برادر عزیز. من با رحمانوف میخوام که سپر که من رحمانوف باشه دیگر انسان ها من وقتای من میگیرن، من برای اونها داشت یگان چی هم نمیگم. همین درختی میوه را همه محل سنگ میزنن. به همین خاطر امروز دیدن که حزب جدید امروز دیدن که میخواه که وعده سوید داده شده، خود میخواه که 500 سومانی تا سین 18 ساله بتیا نیمی مهاجران بر بگردونه به تاجیکستان، یا که پتن روسیه ای بین ببره. این ایده او را میفهمن، تلخاشون میکفن. این در یگان حزب حرکت های سیاسی امروزه داخلی و خارجی ولی خداکی پیشنهادایی که من کردم حزب من آزادی و عدالت ولی یگان کس کردگی نیست. به همین خاطر اینا دیگه میترسن که من پیش برم، نه که خداوند انسان نصرت میتیه. اگر مردم من قبول داره انشاءالله که پیروز میشیم. بفرمایید. نصیب انشاءالله. حزب و حرکت های سیاسی که در داخل انکه و یا تره عقل ندارن اخی و یا با مکتب خوندگی نیستن و یا انسان نیستن اکا. اونا تنها گفتن که مترو ساز میکنیم 20 زنی اجازت میتیم. همین عقلشون گرفت که همین کار کرده میتونستین. شما مترو ساز نکنید، شما تراموای ساز کنید در بیرون. شما زمین نکنید، همین راه راست شما تراموای ساز کنید. سوید بتیه مردم. خب تشکر زیاد برادر عزیز. در استودیو آدم ها زیادن، فکر نظر دیگرها هم در همین باره این موضوع میخوام بفهمم. خب اکا الله مهربان نگهبان تو باشه، الله مهربان پیروز بگردونه اگر نیت و نیک باشه. آمین. بله کنشنا فقط دعا کنه که نیت من اگر نیک باشه خداوند نصرت من بتیه، نیت من بد باشه نه. منم راضیم در فکر شما و در دعای شما. خب دانکی سلام علیکم. سلام علیکم. الو. بله بفرمایید. الو. بله صدای شما هست، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. یک چند سوال دارم، ممکنه دادن یا نه؟ چی بانه؟ بفرمایید. الماز یک برنامه تا هم خیلی گوش کردم. در اون برنامه قطعی
ҳама одамои худат гап мезанӣ. ҳозир пешаи савола додан як гуфтанӣ будам. Шумо гуфтем ки мо мардума барои инқилоб ба ҷанг даъват намекунем. бале дар барномат саволат метан ки шумо ҳукумата чӣ хел ба даст меёрен. гуфтӣ ки вай мекунем, мардума мо ба инқилоб рӯй мекунем, мардум инқилоб мекунанд, мо мерем ҳукмронӣ мекунем. ҳамин савола ман ҳамин гапро омодаам бихарам. як дақиқа небест. ҳамин гапро ман омодаам бихарам. ман омодаам ки ҳозир бихезам тоҷикистон бирам. ман мехоҳам командама буфаҳмам ки ҳамин мардум ай пасти ман ҳаст. ман ба худо қасам ҳамин саҳарӣ мехезам мерам, ягон мушкилӣ нест. ман дар ҳамин гапма ман мехарам ба ҷонам. якам ман агар набиромадам дар пеши Сомонӣ нахезем. мешава? мемони савол ма то ахира гап занам. Аввал биtta савола ҳамин гапа 3 сол пеш гуфтӣ ки ман айдист ки ман ҳозир ҳамин кор меоям бародари азиз. ки ман мардумам бетонам ҷамъ карда. ман наметавонам ки дар Тоҷикистон барам дар пеши Сомонӣ бигӯм истеъфо Раҳмонов. медонӣ? خیلی گپ نبود. او گپ شما خیلی نبود. من میخرم ولی دقیقه بیست. من همین گپ گفتم که مردم بخیزده و بعد من میام حکمرانی مینم. نه من یکم میخیزم با شما بخیزه میشوه. چه شما تیار هسته مردم واقعا اگر شما میگه بنویس کامنتار یا دا بنویس که ما تیاریم قطیتیم. برادر عزیز یکم آدمی که اروپا میره در پیش سامانی زنی رحمانوف شوم میتیه در بین مردم همه آدم منم. هیچ دانسته بگیره. والله قسم ایدست یگان کورنم یا سوال من نموندی تو اخیرا بگم بعد جواب گردم. طرفدار رحمانوف میدونم بس. همین تاجیکستان دموکراتیه آزادیه. میمونی ما سوالماش پیش ای گفتن اول اجازه پرسیدیم که سوالو ما بتونم. سوالی ما یکم جواب گپ زن. من 10 ساعت گپ مرا اجازه دادی که سوالات ته اجازه دادی من پرسیدم که من یکم میرم بعد مردم رو. که دتا یو سه سوال دیدم بعدم میتونم بعد خطا گوش میکنم با سوال تا. یعنی سوال ما بود تاجیکستان دموکراسی آزادی حقوق بیان هست. یک دقیقه ما سوالم بود سوال جواب میدی یا که نه؟ سوال ما بود کنم بعد اخیول ما سوال ما بود نکردم من تو گوزی گپ درست کرده سودی تو میخوای که سوال جواب یو نومردی گپ زد نومردی نه که به سوال ما بود کنم مرا گوش که سوال ما بود کنم این همه کذاب شما این همه قدر شما مردک نیستی. در همین سوال جواب دیگه که من با شما با چهره بروه میدونه که اگر با چهره بروه رحمانوف زناتونه شو میتیه میرینه فهمیدی با جمعه بروه تی خلکی تو مردک این رنگی من بروه ببرو با چهره گپ زن تا شو میتیه رحمانوف ولی بازی کده گشته شما. خب اودیگلی بز علیکم کلماس. و علیکم السلام. سازی خوبی اکا. بله. تشکر. سازی خوبی اکا. الحمدلله خوبه بفرمو. یه رنگ همون ایدیگل آنکا یا برای کامera ما گیرم نشونش داریم یا. دسترین متکا. من نمیخوام که خلاکی نشون بدی بکش کامera تا خواهش میکنم. برادر عزیز من خواهش میکنم در افیری من نمونه. همون برای که من ولی همون دوست و پناه دارم ممکنه که من ابژالوانی میکنن کانال من محکم میکنن. من خواهش میکنم در اکرانات یگان ویدیو یگان کسا نشون نتی. خب باخا سلام علیکم. باخا سلام علیکم. و علیکم السلام. بفرمو. باش ما چی با آدمو را برنامه تو میبرورین سراز اودالیک میکنین. من کما نفهمیدم. همیشه شما میتونید که با چهره صحبت کنید. من شما را 6 ساعت وقت میتیم گپ زنیم. نه شما چی با شما چی با چهره میبرید؟ من برای خب بلاکش میکنم یا که اودالیکش میکنم برای که به چهره میبرید داشتم میکنم. من وای پگا یک جو بیام. من میخوام گوشای شما را ببینم که پگا بیام بیرکت آموزنم. نه همین هدف من. که برو مردا که با چهره برو گپ زن.
гапза метунӣ ба чеҳра? Не боша брат, Трамп. Иша ман маймунбозӣ наменам. Не, брат, тамом. Ягон гап нест, намефурата. Хоб. Бародар, камерата бикиш, суҳбат менёзӣ. Баъд як нафар муҳоҷир. Муҳоҷир нест. Муҷоҳид. Салом алейкум. Салом алейкум Алмаз. Ва алейкум ассалом. Алмаз бародари одамое ки вози дуромадаистан ба чеҳра агар хичона зада агар ҳами хел букши ё намебироям, барое ки ҳар рӯзе дар барномаи идигул мебироям, бе чеҳра мебироям. Ма дар камтариё меисум ки чеҳра қити бирояд, қафои шумо тарафдорӣ мекунад. Аҳамият шумо бале бародари ай сипас айнами ҳози кадим инсоне мебироя зидди ман гап мезана. Агар ҳамин хеле ки мехоҳа ягон чӣ бига, ҳо ба чеҳра наёед, гап зада наметунӣ. Ба ҳамин хотир ба чеҳра наёед. Агар омоданӣ марда гӯред, ба чеҳра ба факти бадале суҳбат мекунем. Тамом. Алмаз илтимос бе чеҳра ягон туша набирор дар корам нестан ё дар ҳамин барномаи идибек ҳамин хел гапои бемантиқ, гапои бемаъне бовар кунӣ. Агар ягонта ба номи Аллоҳ қасам ягонта дар барномааш одами солима ку аз суханошон мешунивӣ, ҳатто дилат мешӯра, беҳазур мешава аз суханои ҳамаро шунидан ку тамоман дар ҳамин рамкаи инсонгарӣ берун гап бародари азиз, интернети шумо беҳадди бад заиф, садотон хеле гӯшхирош буд, ба ҳамин хотир хориҷ шиде. Бародари азиз, хоҳиш мекунам бародарони азиз, 2300 нафар дора моро тамошо. Бародарои азиз, мо 1000 лайк нагирифтем. Бародарои азиз, 2300 нафар, хатиби 1000 нафар бимонем. Бародарои азиз, лайкотона падилид бикунем, дастгирӣ бикунем барномаҳои моро. мо соатҳо инҷа зария нашинем. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам ки лайкотона бимонед. Дар охири барнома хабартон мекунам ки бо бигирен лайкотона, ягон мушкилӣ нест. Бародарои азиз, танҳо лайкҳои шумо сабаби зиёд шидани бинандаҳо мегардад. Тамом, дигар ягон чизи зиёдӣ нест. хоҳиш мекунам бимонед лайкотона. Бародарои азиз, дастгирӣ бикунед моро. хоб, Язнай Чоплусо. Салом алейкум. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Алмазҷон сӯзи бародар, саломатӣ хубае? Ва алейкум ассалом, хубем. Аллоҳ ҳифозатон куна. И хутик истеъфо одаме ки дуромад хаяка қора намекунам. Ҳамун зани ҳамонро ман хеле шумитам. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Худо нигаҳбонад. Ташаккур. хоб, бародари азиз, камерата бикуш ки рози қабул мекунам. оҳа. хоб, салом алейкум. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алейкум ассалом. Иншоаллоҳ ки хубем тинҷан ака. алҳамдулиллоҳ хубем. мавзӯъ чӣ боша ака? мавзӯъ ҳамин аст ки Раҳмонов ва ҳамин режими Раҳмонов сабаб дар чие ки дар ҳамин ярмаркаҳо беғаззи тоқию, себу, харбузаву каду ягон чизи дигар надорад Тоҷикистон ки нишон бития ба ҷаҳониён ки мо ҳамин чизоро дорем. ҳамин як савол хитаметун ака, агар мисол ма медонам ки ҷавобшо медонем. оя ҳамин Раҳмонов дора ягон кадре ки ягон чеҳра ба ҳамин ҷаҳониён нишон бития? ҳамин мегӯм ки надора. ҳамин гапҳои мо бораи ҳамине ки Раҳмонов ҳеччи надора. На кадр дора, на завод сохт, на саҳти зиндагии мардума боло бурд. ба ҳамин хотир барномаҳои мо ҳаминае ки мардум биёед сарҷамъ шем, як коре бикунем, Раҳмоновро ба истеъфо равон кунем, биёем як давлати мардумӣ бисозем. ин ҳамиқа ҳизбу ҳаракатҳо ҳастанд. намедонам дар кадуме ки мехоҳед. марҳамат, ман диктатур нестам. ман мехоҳам ки агар шумо намедонам паймона ёки наҳзата қабул доред ё 24 ёки мана ё
ватандора ё ки ҳизбое ки дар дохили тоҷикистонанд, шумо метавонед дар онҳо озодона овоз битиҳед. биё як одами одил биё фикри назари мардума бигира ба худаш, як кор бикуна барои ҳамин миллат. я давлати ман мехоҳам ки мардумӣ бошад, мардум зиндагии хуб дошта бошанд, маоши маълимо зиёд бошад. ин чиза ман мехоҳам. ино мебуранд шумо дискотекара маън наменед, шумо мачишта маън наменед. ака алмаз ман амиқ мегӯям ки раҳмонов дар 30 соле ки ҳукмронӣ кардаги ягон кадре надоре ки ягон че бироре. ҳатто ҳамин семинзаводи тоҷикистон фикр мекунам ки ҳами осиё меоя ки намеоя. ҳамин семинзаводҳое ки ҳамин сохтагиа ҳамо дар дили тоҷикистон, фақат ҳамо дар дили тоҷикистон тамом. дар як ёвон ака якта дута ай 4 тарафаш фақат семинзавод иҳота кардаги ака. ай 4 тарафаш. айсад мезанад 2 дисимент, аусу мезанад 2 дисимент. берен ёвон пол ҳами чӣ шидаги заҳролуд. ин бадбахти ҳайвон кай ҳами ай қудрат мера ки мо иншоалло ки мо худмон накунем, ягон вақт ай қудрат намера. И агар Рустами наркомана биёра дар қудрат, ба мардум якбора ҷавр мешавад, якбора ҳама чӣ мешавад. Не, иншалло бояд бо мардум коре бикунем ки фарзандша наёра. агар фарзандша биёра, дига бо як 30 соли дига ҳамихе ғулом мегардем. ҳамин хотир бояд мо сарҷамъ шавем, бояд як коре бикунем ки кор ба ӯ дараҷае наёя ки баъд ҳусусша бихӯрем. ба ҳамин хотир даъвати ман ҳамин ай бародаро ки моро дастгирӣ бикунед, бимонед лайкотона ки сабаби зиёд шидани бинандаҳо шавад, мардум моро бифаҳма ки мо чӣ ният дорем, чӣ мақсад дорем, чӣ мехоҳем бикунем барои давлатмон. ба ҳамин хотир бародарои азиз моро 2000 зиёд тамошо мекунам. мутаассифона лайкон кама намо. одамое ки медрояд хоҳиш мекунам ай шумо чӣ меравам, як кнопка меҷиқеш тамом. пас он вақте ки эфир дучид бародарои азиз метавонед ки лайкотона бигире. ин ҳози сабаби зиёд шидани бинандаҳо мегардад. тамом. бахшиши зиёд узр мепурсем. як чи гуфтанем ака. ҳамин ба фикрам ки дар ҳамин чӣ тонистагем ки харбузаву чи дига харбузаро дига нанависен ака, барое ки Раҳмонов ягон вақт харбуза муаррифӣ кардагӣ нест ака. харбузара ай Ӯзбекистон меёра мемона мегираш бо мисол мехаранд мегиранд меёранд барои муаррифӣ. мо ҳатто дар ҳамин ман худам дар Россияем ака, худам дар Россияем. харбузаро вақте мебинӣ, харбузаро меги куҷоя, мега Ӯзбекистон. тарбуза мебинӣ меги куҷоя, мега Ӯзбекистон. сева мебинӣ меги куҷоя, мега Ӯзбекистон. ҳар чизе боша набоша мебинӣ меган куҷоя, меган Ӯзбекистон. ҳамин дар баъзе магазинҳо ҳастай, хеле магазинҳои крупни да неста, мисол магазинҳои майдшайда. фақат як чӣ овардагиан ҳамои Тоҷикистон, я арсиколае ки ҳамо дар чӣ мекунам тамом. арсиколаи Тоҷикистон. А так остальные чизе ҳастай ҳамаш Ӯзбекистон. Раҳмонов ягон че муаррифӣ кардагӣ нестай ака. Раҳмонов дар 30 сол ягон кор кардагӣ нестай. Ягон чира чӣ кардагӣ нестай. Алло хор залил кунай Раҳмонови аблаҳа. бале, ташаккури зиёд бародари азиз. худо нигаҳбон. Марамонан ака дар ҳамин поён ягон чӣ пурсем бошам, ман мехоҳам хатшон баҳс кунам. Тамом, баҳс кунем. Хоб бошем ака. Хоб, Али, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, салом алейкум ака. бале, бифармоед. акаҷон созазди хуб ҳасти ака? алҳамдулиллаҳ хубем. бовар кун дар ҳаяҷону нав дар омадам. чӣ сухан кунам, мухлиси худем ака. чӣ гуфтание ки Раҳмонов беғарзи ҳамин тоқиву намедонам каду, себо, ин ҳамин чизо дар ярмаркаҳо намебароре, ягон чизе ки
мақсад мошин, самолет, поезд намедонам ягон чи ихтироъ намекунад. сабаб дар чия ки раҳмонов ҳамин чизора нишон наметиҳад. беган чоқулусо ки дар тоҷикистон автобус аст, намедонам велосипед мебировардиянд, чизе мебировардиянд. чӣ ба амино дар ярмаркаҳо намебироваранд нишон бития ки харидораш зиёд шавад. ӯ чоплусо ҳамон чихе гумда акаҷон, ӯ чоплусо пасмонди ҳамон ҷаноби олишаҳ ки ҳавай барои ҳавай. бале, ташаккури зиёд бародари азиз. дар студио одамҳо зиёданд. мехоҳам ки фикри назари мардума бигирам ки сабаб дар чия ки раҳмонов имрӯз дар ярмаркаҳош беғарзи севу тоқи дига ягон чия нишон наметиҳад. ҳичи надора барои чӣ уша нишон диҳад? ҳурмату иззатиш нестай барои ҳавай. бале. бале. хуб ака, алло нигаҳбонот. ташаккур. пешравӣ. ташаккур. ташаккур. хоб бародарони азиз, бозам як бори дига хоҳиш мекунам, моро 2000 нафар зиёд тамошо дора, мутаассифона 1000 лайк надорем. бародарони азиз, баҷиқи ҳамо лайкотона бимонен, дастгирии шумо пешравии мо ай бародарони азиз. агар барномаҳо бигем бинандаҳои зиёд гирифт, мо метавонем ки дар як ҳафта 3 бор барнома бикунем ки мардум хубтар ё ки беҳтар огоҳ шавад. хоб қабул мекунем пешво. салому алайкум. алейкум ассалом. алмасо сози хубӣ? ташаккур. ма имам клубиём, як клубиём барпадари пешвод налад. просто ҳамтари гуфтум қабулум кунӣ. мурдум 18 қабулум накард ака вазути. барпадари пешвод тоҷикистон ба пеш ҳамид қабултон мекунем. барпадари пешво налад. акам хеле мегем қабул мешава ягон вақт. ана чия барнома чия акаҷон? барнома дар бораи ярмаркаи ҳукумат ки дар олмон рӯзи 8 гузашт. сабаб дар чия ки ё ки велосипед ё ки намедонам самолет ё ки ягон чизе ки мебирора имрӯз чоқусо мегӯянд ки ҳамин чизо алмасчо ҳичи нест. ана ки гӯш кумара алмасчо. и паданалати эмомалӣ ғайра гӯспандпарварӣ як инам гӯспандое ки ҳозир мебироянд гап мезананд ку ғайра ямтариву нами иди ки амро охи худованд худашаму природара додаги бировардаги не ки эмомалӣ ай киси наву шармгоҳи марьям бировардаги боша. бародари азиз, раҳмонов ҳам боша дашном накунӣ. бовар кун безеба. не яке айданам биромад бахшиш омад дар узр бародарам тамошобинову. мақсад яке айданам биромад охи намешава ира душмон накунӣ ба худо алмазҷон намешава. ҳамин дил ба як азоб ба ҳамин душмон холӣ мешава. лекин иншолло ҳеҷ гапи немешава. хай аки худо хоҳад дар номи худо мебурам. мавзӯи барномата сар мекунем аки алмазшо барои чие чизои ихтиро карданаш. ина ки дар ҳамин 32 сари соли ки ман 12 сола будам ҳамин паданалат сари қудрат омад. ина ки ман дар ҳамин мақсад ҳамун синни соле ки будам дар ҳамин давраи ҷанг ҳамин гӯспандо мегӯяд ки тоҷикистон обод аст. дар соли 92 то таи 2000 равати қувват султон мақсад ҳамин хулиганое ки хулигану басаводое ки буданд дар ҳамин ҷумҳурии тоҷикистон баъзеша кушт, баъзеша зиндон кард. ана и ғайра ямтари коро ягон кори дига карда наметавонад. абача президенти япония барои 6000 солдаташ як чизи бироварда ки як юзби дар дирини вана мепартоиш одами зинда мешава. эмомалӣ имо вале зубачиска бировардаги нест, на худаш на авлодаш. и чӣ чизи мебурад, и чӣ чизи ихтироъ мекунанд, ира мардуми ҳамин бизнесменое ки ҳастанд амо мехаранд меоранд мекунанд жбон амора гаранг мекунанд.
دیگه نمیدونی چی بگوی آخی، چی درد دل تا بگوی، هیچی. به ناموسی قدر جمع شده. تشکر زیاد. در استودیو آدم ها دستاشون رو برداشته ایستادن که مهارم قبول کنیم، گپ فکر نیست. نظرها بگیم. برای از من اینکه یک نیم ساعت دیگه میمونم در برنامه و همین خداحافظی میکنم. و همین خاطر گپ نیست. فکر نظر دیگرها رو بگیریم. گپ نیست، ما همینجا تماشا میکنیم. خیر با امان خدا یک در یگان طریق گوسپند برآمد او قبول میکنی. تمام گپ نیست. خدا نگهبان. خب برادران عزیز، بازم یک بار دیگه خواهش میکنیم که ما را دستگیری بکنید. کسانی که تازه وارد شده بمونه، لایکاتون آبونه شوید در برنامه‌های ما. خوش میریم. خب براتوا سلام علیکم. الو براتوا نیست. بخا سلام علیکم. بخا بفرما. بخرم نیست. خب بخرم نیست. مسافری سلام علیکم. مسافری خوش. مسافری هم نیست. کریموف سلام علیکم. سلام علیکم الماز. و علیکم السلام. الو اکا الماز خوبی؟ سوزی سلامتیت خوبه؟ تشکر. ما بچه‌های شهریم اکا الماز. ما هم پدرنالات قریب همسایه شما. ما هم بچه‌های مدگردو کیم. بله. ما هم طرفدار اختیمو. بعد هم یک چی گفتنیم تا یک برنامه با همو اوچای اونم پیدرز اونم یک کلای کو ایوب فقط در بورت گپ میزنه. یک برنامه در بوره اوچای همو شلوخه کن و اوچایش فویشه بدگی اوخی. یک برنامه کن تا. برادر عزیز، من با او انسان‌هایی که نسبت من ویدیو میکنن من وقت ندارم که با او انسان‌ها یگان جواب بدیم. اونا احمقن. وای کن یا برنامه کن اوچایش برو سیاست اومدگیم. من برو نامدم که نشون بلوگر که به مردم این آدم با او آدم جنگ بداشتم. نه برادر عزیز، الماس من درست بفهمی. نه الماس بیتله اوچای هوای برو در مردم. برادر عزیز، من با اوچای و کار ندارم. الماس نه یا برنامه کن که اوچای و نشون ته کیه اوچای و کی زویدگه پدنالتا. بله برادر عزیز، یک دقیقه بیس همین گپ ما بگم بفهمی. من بلاگر نیستم. بلاگران رو میبرن باید برای پرسموتر، برای لایک، برای نمیدونم یکان چی میرن لبوی کارو میکنن. من در برنامه‌ام ایوبا گفتم که بیا من ترا دکازاتت بکنم که تو با خواهش خودت نرفتی. او آدم برای پرسموتر، برای همین چیز گفت من تاجیکستان میرم خانه شما، من پلش گذروندگیم که من برای قطعی اوچم یه بار گپ زنم. شما میفهمی همین چیزا؟ نه ما برنامه تا تماشا کردیم. گفتی بیا اینا بدره ما دکازات چی میکنم و ما فهم نه ما گفتی برادر از یه دقیقه بیس من همیشه یه برنامه کردم 6 ساعت ادیبه که قطعی اما ایوبی کلقاق اجداد کردم که بیایه من قطعی شما با فکت با دلیل که ایوبش درباره بوتلکه شنوندگیشن این دیگریش دو تا دلیل جنایی در تاجیکستان داره مجبورش کردگن که زیدی مخالفین میبروی گپ میزنی. گپ نزنی میارم زندان ریشش یه دقیقه برادر عزیز برو آمده امروز نه زن مردم موندگی نه خواهر مردم این خداشنو میو میکنه با من نمیدونم مردم ایران پیگیری همون انسان میکنن. برادر عزیز ما هدفمون بزرگتره. من هدفم بزرگتره. من میخوام که جمهور باشم در تاجیکستان. من میخوام یک کار بکنم در تاجیکستان. اینا شما میای من موضوع میگیره میبره با سر یک آدمی که بلاگر یک راهرین
من با رحمانов سر کار دارم، با او انسانا من کاری ندارم. اون دیگه میگه که ملای عامیای برادرای عزیز، من یه بار دیگه همجا خطاب میکنم با تک تک مردم شریف تاجیکستان، ملاها در خاک پاهاتون صدقه، من با شما کاری ندارم، خواهشتان میکنم کار نگیره به من. خواهش من همینه. این دنیا خیلی نمیروه. رحمانов ما میشکنیم، بعد میان در او گپایی که میزنه که جواب میتی. من آزادی میخوام برای شما که شما را ریشتان نگیرن، شما را زناتون سطرهای زناتون ای سرتون نگیرن، سطرهای دختراتون ای سرتون نگیرن. من میخوام که زنای شما مسجد بروند. من میخوام که فرزندت در پیش همسایت، در پیش یک طالب علم برای بخونه، حکومت جریمهش نکنه. رنگ امروزه من این چیزا را میخوام. به همین خاطر زدی ما یگان نوار نکنی، خاموش بیسته کو شما بد میکنی، نه که اگر میبروی یک چی میگه کو جواب میتی شما. به همین خاطر دانسته گیره ای چیزا. خب یک بار سخن کنم. سلام علیکم. و علیکم السلام. بله بفرما. اوز ملوه. بله. او نه که قد نکه. بیا با چهره خطی برو قدت نمینم. بیا چهره نه چهره قطی میای بعد که بزنه او آدمایی که منم میای اصلاوی هم میمونه کو او آدم ولی تولد چیدگی نیست. من ایده دارم، میفهمی؟ سن یک آدم ایده دار نمیای اصلاوی بمونی. میخوای قبول کن، نمیخوای مرحمت. هزار حزب حرکت دیگه در توی میتونی برای یک کس دیگه قبول کنی. به همین خاطر این پانتا تو نمیگذرنده اینجا. خب اسلام سلام علیکم. الو. بله بفرما. السلام علیکم. و علیکم السلام. برای موضوع امروزه در چی باشه؟ موضوع همینه که رحمانov به غرض تاقی و کدو و نمیدونم خربزه در یرمرکا دیگه یگان چیز دیگه نداره که ببراره نشون که به مردم اروپا روزی 18 در آلمان یرمرکه داشت تاجیکستان. ولی فکر من همینه که به غرض همون ظلم ظالمی که نسبت مردم کرده است دیگه و یگان هنر نداره زیاد. این گفتنی بسیار دارم، راستش نمیدونم ای کدامش سر کنم. ما میتونیم که سوال جواب کنیم. شاید که من در سوال که سبب یکو سوال ما جواب کنم. نه من با که برادر عزیز خود طرفداری خیلسی یا که طرفداری شکارچی؟ من راستش هر یک شکارچی که دوست میدارم که مثال نگاه کنیم که مثال در درون جنگل هر یک چیزی که خطا میکنه و اصلاح میکنه، شاید تیر میزنه دردمند میکنه جاشه به خاطر که پفتار همون کاراش نکنه. خیرس اگر باید از سطح بسیار بعد نگاه بین کنی و هم درخت میشکنه، هم خوله میخوره، هم سیو میخوره کداش که ضرر بسیار نسبت مردم داره ای جان داره در درون هستن. هم بفرما. اگر سی رحمان یگو خاک نمیدوری پدر نالت مادر به خطا رفته گفت محمد با او این جنس کار میتونه که نسبت مردم مثال که ظلم که این بیسیویتی در جای اولین درجه تاجیکستان سیر او باید نگاه کنه که برادر در تریتوری ما داریم که مردم او ندارن. ما میتونیم که مثال که برای او بی خود ما ای تمام جایی که هستن گرفته به هر یک نقطه او و ما او در خود ما کمبودی بسیار میکرد. برای فکرش فقط برای مثال فند و فریب و ظلم ظالمی نسبت مردم برای وی میخواه که پیلوس نسبت خانواده خود تمام فکر مردم هم نداره. بله خیر
وقت شما کمتره میخوایم که با دیگه آدم فهمیم که بله برادر عزیز من یک 20 دقیقه دیگه میمونم. ما را 10,000 امروز زیاد تماشا دارن، متاسفانه ما 1000 لایک نگرفتیم. اگر ما 1000 لایک زیاد بگیریم در مدت 2 ساعت طولانی برنامه میتونم کردن، نه همین 2 ساعت جنبست میکنیم، خداحافظی میکنیم. برادران عزیز به همین خاطر اگر بخواهی که واقعا برنامه ها باشن فکر نظر مردم شنیده شوه، بیای برادران عزیز بمونه لایکاتونه 1000 لایک شوه، این همی 20 دقیقه دیگه ده انشالله که با 1 ساعت دیگه 3-4 ساعت برنامه میکنیم، نه در همین 2 ساعت خداحافظی میکنیم. تشکر زیاد برادر عزیز. حضور رحمت برادرایی که ما مثال گپ در مهاجرت محل الاشتات هم بین ما ده هست، اینو کسافت هایی که نسبت رحمان و پشت رحمان فهمیگیرن و خوگ همه وقت خیدو مشمه دوایی گپ من آسان صاحب شما یا وکی که چه ما نباید که ایدو دویم برادر لایک همونه به خاطر که ما یک مردم مثال گپ نگاه کنه که فکر و خیال دارن و یکو پیشنهاد خوب میکنن در بین این پوبلیکا لایک مونه چه یکو جای ترس نیست به یکوش که ما یکومت برادر عزیز در استودیو آدم ها زیادن گفتن 20 دقیقه دیگه مونده، دیگه همش دوستاشون برداشته استودیو که ما را مونه صحبت کنیم، فکر نظرهای مردم رو بگیریم. برادر عزیز حضور رحمت لایک رمون برادران التماس شما مرغ نشوه، مرغیتون نشانه تیمو باید نریم و نشان تیم که رحموف میکشیم تا تمام لایک نه. تشکر. بله خب تشکر زیاد، خدا نگهبانت. خب برادران عزیز بازم همو خیر بمونه لایکاتونه، انشالله که برنامه دوام می‌کنم. اگر نه بعد یک 20 دقیقه خداحافظی میکنیم. خب براتوا سلام علیکم. سلام علیکم برادر، خوب هستی؟ الحمدلله. بفرمایید. صدا هست؟ بله صدا خوبه. نه که امروز باور که با دلی من کدیده برنامه رسلیش کم راست که باش گرفتی گپ نیست. ملاتیس زنده باشی. در باره میلایک میگم برادر بسیاری رو نمیفهمن. من خودم اینا تای 40 در اومدم نفهمیدم لایک میرم یا آدم نشون داد. یگان نه مردم ما همین چیز نیاز داره که تو نگویش. نه من خودم همین بسیار برنامه‌های محمد اقبال یا که سلمان و اشور فتماشا میکردم فراموش میکردم که همون لایک بمونم هشم در چون گجای به همین خاطر همین چیزا باید بگیم مردم بفهمه. فراموش مایل نسام دلی بسیاری نمیفهمن که الماس یگان اسکرین شات ای خیلی هر یا چیکاگی نشون ته بگوی نمی لایک اینا میره چه خیدان در کوی نمی سیاه میشه برنامه بوچی تمیره بوچ خیلی بو سفر میشه میگیرنش میبینین کو با چخل میشه نسام دلی. بله تشکر زیاد برادر عزیز. سلامت باش. سلامت باش. خدا نگهبان. خب برادران عزیزی من، خب سامی سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. برادر عبدالخلیل همین مردم عذاب دارن، مردم جور دیدگیان، مردم حال زور دارن، ایزن فرزنداشون دورن، همین را بیای اسلوب نمونه، رنگ امام علی اسلوبشون نمونه مونه همو لایک بعد خشون عقلشون میگیره بعد میفهمه رنگ نه برادر میکوان میوان. من میگم که من میخوام که بمون لایک تا بمون. من داخل فهمیدم همین بسیاری برادرها کو الله شاید اینجا برماز کو به همین مردان راضی ای فهمیدی رنگ نه برادر گفت که من ناو کرنه نشون داد که اینجا لایک فهمیدی این نمیدونن همین مونه مردم. اگر استودیا تشکیل که همین کروگل سود کمونش قوتون نمیرسد نه که کروگل سود کمون همین مردم در دل میگن مردم جونشون در قطقشون رسیدگی های انا مالش اکی گب مالش اسلوبی نمونه رنگ امام علی رحمان مردمه مونه. اگر شرایط نرسد بگو که برادرای عزیز
زورم نمیرسه دیگه سلامت باشه همه میفهمه نه که به اسلوبی برادر اهل اسلام مون مردم درد دیل داره بدن ما در همین یوتیوب بیننده ها اگر زیاد باشن من میتونم که من تا 6 ساعت اجازه آخه نگاه کن یا من میفهمم برادر عبدالخلیل اینا من میفهمم حالی تو سکاری نچینه ایستده ما لایک میمونیم حالی سر نشیده فهمیدی؟ او یک آدم رنگ اینه انسان گفت که یک آدم من فهمم که اینه یه لایک میگن اینه ایجا آخی آدم ها خیلی میشوه بعد استورتا میفهمن باید چیز دیگه میگم من دیگه گپ گفتنی بدم من در این گپی برادر همین صحبت کنم وقتی آدمای اگر در استودیو زیاد باشن وقت شانه میگیرم او یا برادر دیگه بر من گفت که قاری کنم قاری گفت که انا یا دیسکاتیکا اجازت میتیم الله شاید مردم تاجیک به عمد امروز قاری های دین فروش به عمد مله های دین فروش میگن علیم تو بیا آیا علیم پرس من روی هم علیم سیاه میکنم که او خدا را فروخت است ایمان به طاغوت آورده است روی او علیم هم سیاه میکنم او علیم روش سیاه هست همون سوال همین بود که شما اگر تاجیکستان بیای دیسکاتیکا را محکم منی من برای چی دیسکاتیکا را محکم کنم برادر عزیز نگاه کن برادر الماس این مردم ایمان داره خداوند نه دیسکاتیکا را معنا میکنی برای چی معنا میکنی دیسکاتیکا را این خداوند برای چی دین مجبوری در کلای آدمو بر نکرد به خاطر چی اختیاریش کرد نمیخوای اختیار مرحمت جونت خلاص ای عذاب الله نمیخوایی من یکون کسر مجبور شمشیرت نمیزنه امروز مرحمت گجای میره بره نه که نگاه که انمی روسیا برای چی که دیسکاتیکا آزاده امر معروف معنی بکنم خاطر در توی اول میرفتن امر معروف میکن در دور ایسیسید اول داملا میامد امر معروف میکرده بعد اما حافظ کانسر شمی بود انا کلمه که ای کانسر بهره می بود او ای کانسر بهره می بود کلمه که ای امر معروفی او داملا و معبد به خاطر خدا او هم بهره می بود می رفت این اختیاری دین آزاده دین مجبوری نیست ای مسلمان ها یگان کس تر در گردنت نگفته است که اگر پستالت نمونده است که اسلام قبول منی نمینی می پرونم این خیلی نیست ای برادرو مسلمان آزاده خداوند آزاد آفرید فقط ده چیزه انسان ها و جن ها را که اختیار دختون دیگه خلایق شدیده آزاد نافریده است دیگه ملائکه و فرشته و آزاد نیستن و یه حیات در ذکرن خیلی آنجا جای امر معروف نیست گفت در سر یکی انمو یک قاریه و مله هایی که امروز بر من روش و سیاه میکنن انمی مردم انمو علم هایی که امروز میگن یا علم گفت گوش کنه و بچه ها تو نمونه که برام بخونن امروز دنیا بیزه بای دین اسلام نمونه در یکان جا برام بخونن که تروریست میشن انمی دنیا ایروی اینمی خیلی علم ها جدید شدگی های برادر عبدالخلیل دنیا ایروی اینمی خیلی انسان ها جدید شده بعد یک چیز دیگه او یا برادر برمات گفت که بودرینگ در گیجا و خیلی گفت برف یک چیز میگم همه انسان ها را یا انسان های هستن که مادر های ایو را مشروف قبول دادن برای معنی رحمان برای پیشوازگیری مادر های را مشروف کردن و امروز دارن زنها و خواهر های را مشروف کردن برن و ایوس میارن یا محاکی میرون برای معنی ممالی رحمان می جنبونن رقص میرن در گرمی و داخل کی و میارن میگن که در گوش میگن که بودرینگ زدیم شون اگر دهن تا اوی منی تو گروی 24 تو نهزتی فهمیدی میبرین 30 سال ترمند منیم اگر دهن تک شدی میبرین ترمند میکنیم این بیچاره دیگه اکد علاج ندارن بعد مجبورن که ببروین یک چیز بگن که ها همین بودرینگو میزنه چیزمو میزنه همین تغریه اکد بزرش به خودت میرسن به خاطر که خودت اجازه شمیتی اینجا میبرن بعد این اکد با اهل بیت خودت میرسن نه خش به حوله ای مردم ما گپ در ایه که الله شاید امروز دارن ملوهای ما رفیق دارن امروز دارن قاریای ما رفیق دارن روسیا شیدگیان دین فروختن خدا را فروختن با طاغوت ایمان آوردگیان
تو یافتی یک انسان عبدالخلیل یافتی که گفت که دیسکوتک اجازه، تو امروز امام علی را نیافتی که دیسکوتک در تمام تاجیکستان اجازه و تعلیم قرآن در تمام تاجیکستان معنی. تو این نیافتی که قاری باید دهن گفت زنی که امام علی کافی رای که تعلیم قرآن معنی. ای برادرو، ای مسلمان ها، من برادر عبدالخلیل پگه هممون تایم خواب میریم، یگان کس در دنیا موندگی نیست نمیمونیم، نه که تو بخاطری تو نامرد نشه، تو مادر تا نفروش، زن تا خواهر تا نفروش. ای مسلمان، و امروز نه یک برادری که مادرش حمایه خواهر زنش در تحت حمایه اسلام، این برادرای مجاهد است، یا را تو تنقید نزن. او چیزی که در مادر خواهرت میزنن تو یا را تحمل نکن که در مادر خواهرت. سبحان الله. برادر عزیز، من میخوام که همون ملا آزاد باشه، زنش مسجد رفته بتونه، فرزندش در پیش همسایش درس گرفته بتونه. آرزوی من همین چیزه. من میخوام روی هم ملاها سیاه هست، روی هم ملاهایی که امروز میگن که امروز مردم تاجیکستان یک گپ دارن، ای او مجبورن، روی اوچت سیاه ملایی که تم مجبور بروای اولی پگا نگاه که امی اولاد نبود شوکو او با همش میگران زماناش درست که ما اوجا برای چی پیغمبر هجرت کرد؟ مین بری هجرت کنی دنیا که شده ای ببرا برا نبود شده یا جا ببرا دین اسلام برسون به مردم. در استودیو آدم ها زیادن، منم گفتگی بودم که بعد 20 دقیقه میبرم، نه 10 دقیقه گشت مونده. ده دقیقه نه من برادر عبدالخلیل، من مردم، من اگر تو مانده شده باشی یکان کار داشته باشی یک کسم بمانم اینجا، من مردم درد دل دارن، من میخواهن که بگن به مردم عالم شو بگن، من بگن آن نشو برای کلوب لسود شکنه، اگر گم نزدن بگو روسیا در کلوب لسود که گم میزنه مردم برای که این عذاب دارن. 2000 2,500 آدم تماشا میکنه، مثال نیمش همین لایک نمونده است، نه چی تو طرفدار نداریم. ای آخی آدی گفتم کن آدی عبدالخلیل برادر آدی گفتم کن اون برادر بزمت برنامه زیادتر کنیم. آخی اولی میفهمن اون برادر برمت گفت که من لایک یا آدم دیگه اومد فهمون خیلی میفهمن سروسیمه نشه. تمام برادر عزیز تمام. عمر کامیرا تا بکش. سلام علیکم. خب ابوب سلام علیکم. و علیکم السلام. شما میمونه گپ زنیم یا نه یا که باید خارج میکنی؟ چهره قطعی میبروی؟ شما فقط چوپلوسی خطونه وارد میکنی نه تنقید میکنی؟ تو میتونی که نه آدم رنگ آدم واری رنگ چیکار کنم چوپلوسی خطونه آدم واره نه. من قطعی شما آدم واره گپ نمیزنم. رحمان و فبیوره با چهره گپ میزنن، غیر این یگان حقی گپ زدن نداری. اینجا با شما تلی سفینه نیست برای چیز بخواید بگی. اینجا برنامه منه، من میخوام که چیزی که من میخوام همون چیزا من میگم. یگان سوال میدی سوال تا جواب میتیم، یا که من سوالت بدیم در سوال من جواب میتی. خب قند سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید. گفتی گپای بعضی ها که منبر باید که آزاد باشد، هر کسی که باشد نظری خودشو باید که گپ بزنه. برادری عزیز وقتی که تو میخواهی نظر تا بیان بکنی با چهره ببرو نظر تا بیان که طرفداری رحمان و فیگو اینم تو طرفداری مخالفین باشی، اگر ضد رحمان باشی حالی مردم طرفداری چند طرف هستند. سبب چهرهش نشانه دادن در چند خوفیت هستند. به این خاطر مردم نمیتونه چهره نشان داده. شاید که طرفدار رحمان هم نباشه، مجبور کردن دستور نیست. بگذار آزاد وقتی که میکروفونی آزاد داریم بگذار وقتی که وقتی که خونش خرد نروه طرف دشنام نروه تا وقتی طرف دشنام نروه مانش
назарш гап зана моно таъриф куна ки чанд қадар таъриф дорад. ай сипас ҳамун хелиш менем. ман қабул надорам ки инсоне ки биёяд тарафдории ҳакимат бикунаву бечеҳра боша. ман мехоҳам ки гӯшакоша бибинам да пага биём я биркаш бизанам мардум бифаҳма ки о ҳамин одам чоплус буд имрӯз биркаш задагиам. берка ё маълума ё худчон ама кадоме ки тарафдори ё чоплусо берка доранд. берка ё маълума ё ташвиш нашав мо мешиносем ё ҳаматон метонем. фикр назара чие дар бораи мавзӯи имрӯзаи мо ки фикр назари мо ҳамине ки бачат ба худои бародарои азиз ман хоҳиштон менам чӣ ба шумо вақте ки ман гап мезанам намемонем мана гап задан. ман хоҳиш мекунам бесе гап ман тамом кунам саволат мекунам дар саволам ҷавоб де 1 соат гап зан. ҳамҷа яхе одам гап мезанам ба худо менам ки малоика оре ҳамҷа чих местам. ягон чӣ намекунам. ман хоҳиш мекунам вақте саволтон мекунам савола бифаҳме дар савол ҷавоб де пасон 3 дақиқа 5 дақиқа вақт дори биё суҳбат кӯ. мана 5 дақиқа дига барнома монда ин марда хесе тӯй нақл дора. як бори дига сухан кунем. кубиё салом алейкум. нест. рикол салом алейкум. ассалому алейкум брат. ва алейкум ассалом. мо ака дар бораи хеле дака ягон гап гуфтанӣ нестум дар бораи ҳаме ки ҳозир як ним соат реклама нақл кард. ҳамин чиз ромда гапи дурӯғ ҳам мезанам. просто чӣ гапи дурӯғ ҳам мезанам ма ҳайрон. ман дар бораи шумо ягон гап надорам. ман чӣ кор мекунӣ намекунӣ парво надораму инем одаме ки ҳозир гап задестай ҳозир бораи ватандӯстӣ нақл кардестай ҳамаша гӯш кардам ҳозир. ҳамин худша пурс ки ҳозир худш дар куҷоя мисояд ҳамин худш зани гӯдаки худша пафта рафтай ин ҳамин одам мешиносам ҳаминро ман мешиносам зани гӯдаки худша пафта рафтага чанд занг гуфта сар додага боз дар бораи ватандӯстӣ гап мезанад. бале не ҳамин инсонҳо баъд мегӯянд шери майдон мешаванд. ҳамун инсонҳое ки наметонам бераҳан баъд мисоле ки ҳакимат ягон зулмшон кардагия омадаги муҳоҷир я зиндагии паста доранд бо ҳамун инсонҳо мебуранд гап мезананд. одамое ки дар русия зиндагӣ нафаҳмиди мара. ман одаме ки ҳозир гап зад одаме ки ҳозир гап зад эра намегум. одаме ки ҳозир гап зад ку ин пештар як бачаи дига буд. бале ман дар бораи аввал гап задестам. гуфта ку эфир та 24 соат мо гап занем мардум гапи озод дорад гап занем. ман ҳамун одама гуфтестам. вай на тарафдори хитай на тарафдори сулҳ ва просто ҳамин митинг мекуна одаморо ҷанг меандоза халос. шумо чӣ гуфтане ки дар ҳамин мавзӯи мо ки раҳмонов беғаззи севу тоқӣ сабаб дар чия ки дигар чизоа наметавона бирора самолёт оружия намедонам поезд ягон чӣ намебирора ки ягон заводи ина ҳозир гӯш ко ина ҳамин ҳозир гӯш ко шудеста ҳамин ҳама шудеста ина автобуса бировардаеста ина мотосикл чӣ сохтеста ина ҳама чия ба ососа сохтеста нашоди фикр накунед. метавонӣ бигӯ ки ҳамун мотосикла инженераш кияй ё ки архитектори ҳамун инженер кияй? охе ҷура касе ҳаст не худат медонӣ ки навски заводша ҳуй кардеста ина заводи бародари азиз ҳамин ман заводи мотосикл ҳуй менам архитектор дорад. архитектори ва ҳама бояд бидона ки архитектори ҳамун мотосикл кияй. завода давлат соз кард барои архитектор дод. архитектор қати инженеро меоянд месозанд. номи ҳамун инсон бояд боша ки мерседес бенз. ин номи мошин нест. ин номи мерседес бенз номи духтари ҳамун мерседес аст. брат бахшиш чизи ҳаст нест аква чиз ка месозанд барои ободии давлат аҷурава номемона намемона ҳеҷ проблеми хушона чӣ кор мекунам намекунам барои пешравии нигоҳбонед бародари азиз барое ки шумо надоре ягон гапе ки бироед дар инҷа биге ки раҳмонов воқеан ина заводи мошин дорад биё архитекторша бигӯ. мотосикл мебурора марҳамат халаделник мебурора биё бигӯ ки инженерш ки буд ё месозанаш. бародари азиз ман дар беларус соли 2018-19 дар беларус будам. ай беларус ба тоҷикистон равон мекардан ҳамин автобусакҳои дар тоҷикистон мегардан ку каутак сфедак
ҳамунора пара-пара запчастоша ба онҷо рӯй мекарданд. Дар Тоҷикистон сабира чӣ менаванд? Тамом автобуса Беларус бироварда судай. Моторшам, сиденикшам ягон чиша Тоҷикистон намебурад. Тоҷикистон болт намебурад. Тоҷикистон фақат ҳамун устҳои даки ҳамун бигем ки европейски рафтаган оя сабират мекунанд. Даки мо тоҷико худмон сабират намекунем ҳавоёра. Дар ҳамун Тоҷикистон ҳам ғайри тоҷик меояд сабират чӣ менаванд. Мебурӣ гап мезанӣ. Хоб вақтам кӯтоҳ мондагия бародарои азиз, ҳаминҷа як-ду нафари дига қабул мекунем, худоҳофизӣ мекунем. Мага нест. Истефо Раҳмонов. Алло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози ака хубе, корот хубам? Ташаккур. Хоб, зинда бошад. Чӣ гуфтанӣ? Бифармоед. Оиди мавзӯъ ҳаме ки як бор дига такрор карда бахшиш. Сабаб дар чие ки Раҳмонов дар ярмаркаҳо бе ғарзи тоқиву кадуву намедонам себ ягон чиз ба ҷаҳониён нишон намедиҳад. Чӣ баъд аз 32 сол Раҳмонов ягон завод, ягон фабрика, ягон истеҳсол надорад ки бирояд дар ҷаҳониён нишон бидиҳад ки мо ҳам чиза дорем. Ҳаме одам ай ақлиш зиёд ягон кор карда метавонад? Не, конечно. Раҳмонов ҳаме ақлиш зиёд ягон кор карда наметавонад. баъд намехоҳад ки як касам мисол як одами намуна шавад дар байни мардум. Як кас камтар мисол як кас камтар доно шавад ёки илм ба қувват боша, ба савод боша, Раҳмонов чӣ кор мекунад? Уро даррав мебаранд, тирма ёки нест мекунанд. Барои ҳамон одамои басаводои мо ҳастанд. Мо на самом деле дорем одамои нормальни ҳамки ҳастанд ка уно да ход нестанд. И Раҳмонов мехоҳад ки ҳамин як дона худаш бошад тамом. Ҳадом боғи паданалат ба як дарахт зеб додай. Вақте ки боғи калонда дарахтҳо гуногун шиданд, меваҳо ки бисёр шид, фоидаш бисёр мешавад. Ҳама вақт фақат як намуд ниҳола хӯрдан наметавонӣ ку як ҳаёт. Ниҳола гуногун мешаванд. Ай Раҳмонов ҳамихе мехоҳад ки ҳамин дар ҳамин Тоҷикистон як гӯё худаш бошад. Барои ҳамун дар Тоҷикистон на як одами басавод мебуранд, на як лочик мебуранд, на як инженер, на як дигар. Кадоме намехонад. Рост чӣ кор мекунад? Меояд Россия. Як ҳамсинфи ма красный диплом дорад, красный диплом. Буҷет дохил шидагӣ буд кард, ҷои кор ёфт 1100 чанд сум, 1200 сум, 900 сум, ам корхонаи давлатӣ чиста официальни. Ба ӯ пул ӯ бечора ё раҳпилӣ кина, ёки ҳамун пула дар ҷои кораш абед кина, ёки сари либос бупӯша. ҳамун пула чӣ кор кина? Ёки дар продуктаи хона расход кина. Дид ки намешавад. Омад дипломака мон дар Тоҷикистону одам ба савод 3 фан англисӣ, русӣ, немисӣ спокойно медонад. Ҳамун Рустами Эмомалӣ чени ҳамин ҳамсинфи ма савод ҳамиқа ақл надорад. Ҳамиқа лавзор ҳам бародар омадагия дар Россия курьер кор карда гашта. Чӣ кор мекунад дига? Бале. Ба ҳамин хотир мо мехоҳем инам хеле нафарҳоро ҷамъ бикунем, биёем дар ватан як ватани одил боша ки ҳамин нафарҳое ки воқеан басаводанд биёянд дар ватан хизмат бикунанд. Баъд раиси як шаҳр ёки намедонам раиси як ноҳияро ая ноҳияи дига наёранд намонанд, ая ҳамун ноҳияҳо бимонанд. Мисол гаира наёранд, хирург намонанд, ёки сарояндара намедонам наёранд, дар ҷои муаллим намонанд. Сароянда бояд сарояндагиша кунад, муаллимӣ бояд муаллимиша кунад. Ба ҳамин хотир ҳар каса мо иншааллоҳ дар ҷоҳои муносиби худшон мегузорем. Хоб, ташаккури зиёд бародари азиз. Зинда боши ака. Истеъфо Раҳмонов гури очад дар бигира барои писари зоидагид ки ҳама сарсону саргардон дар ҳамин Россия
айстройка бигрезе, патент дорем, регистратсия дорем, бигрез ки ана бача ред омад, бигрез ки амонс омад. Шарипов, ҳамон камерата бикаш ёки хушрӯ бишинда ягон жуда суҳбат кинем. Хоб, ташаккури зиёд бародари азиз. Гап нест ака бурборӣ. Худо нигаҳбонад. Хоб, Шарипов. Салом алейкум. Салом алейкум. Сози саломатиёт хубай? Шукр. Марам рагити кал шидам. Мегум дар бораи мавзӯи мо имрӯз ягон фикра назар дорӣ? Сабаб дар чие ки Раҳмонов беғарзи севу тоқиву каду дига бигем ки дар ярмаркаҳо дига чизора намебироранд ва мисли дига давлатҳо самолёт мебироранд, мошин мебироранд, намедонам холодильник, телефон, телевизор. Чӣ ба ҳукумате ки 32 солаи беғарзи севу тоқиву каду ягон чизи дига намебироранд ки чизора худо доданд. Даму ки пиштан меша агарам дунора бишапӣ мебирояд. Хай ақл надорад, дига ҳамон ақл дорад. Ба фикри ма мо бисёр чизи бой чӣ дорем, не ки ақлш кама ёхи. Тоба кардам. Ақл надорад охи. И худаш я деҳқонад. Савод надорад, баъд намефаҳма охи. Ман хе фикр мекунам. Ана роҳи ҳалла дар чӣ мебинӣ ки бояд мо чӣ кор бикунем ки ҳамин Раҳмонова ба истеъфо барем, бирем мардум биёя одилона боша, ҳукумате ки мисол мардум озод суханша карда битона, мисол масҷид рафта битона, ӯ касонеш ки дискотека раванд, марҳамат ислом аки то ҷое ки набо худат медонӣ мулоранги, то ҷое мо медонем ислом маҷбурӣ нест. Худованд ҳам биҳишт офаридай, ҳам дӯзах. Марҳамат интихоб ки бира. Мо мехоҳем ки мо мардуми тоҷик мусалмон озод бошем, агар барои масҷид, барои фарзанд, барои ҳамин чизо ки мехоҳӣ бире кардан бигирӣ мақсад. Короче, чӣ бародарҷон, ӯ намерава ҳиҷо, вале ту фикр мекунӣ ӯ мемона, ӯ мерава. Ӯ гуфтагие ки ман ба ҷанг гирифтагӣ ба ҷанг метиём. Ҳамин хи ҳастай? Ё не? Не, аки мо мегем бе ҷанг, бе ҳамин ба давлати ба ҳамин демократӣ мо мехоҳем уна яктарафа кунем. Ба ҷанг агар мешид, дар ҳамин Тоҷикистон меистодем, қатиш мезадем. Ана ки ман як саволи муҳим дорам. Ана шумо мегем бе ҷанг. Мара куя бур ман мумкин ақлам намерасада, амира фаҳмидаем ки чӣ хел бе ҷанг мешава гирифта давлата. Дар давлати демократӣ, дар ҳамин давлати демократӣ инсонҳо мехезанд, айҳақ ҳуқуқичон талаб мекунанд ки ту ҳамин чизоро ваъда додиву накардӣ, бира ба истеъфо бира. ҳамин чиз дар конститутсия омадагиай. ана мо мехоҳем ки ҳамин мардум бихезаву мақсад айҳақ ҳуқуқи худаш талаб кунад. Раҳмонов ваъда дод ки светон меорам, свет афсонавӣ мешавад, свет нест. Раҳмонов ҳазор ваъдаҳои дигар додагие ки мақсад корхона гуфт месозам, накард. Мардума ба ӯҳда гуфт мегирам, иқа муҳоҷир рӯз ба рӯз зиёд шида шуда, ба ҷое ки кам шава. ҳамина мардум агар бихеза, ҳамин хел талаб ман як гапат бигӯм. бале бе як гапат бигӯм. оли мардуми мо ай ҷанг метарсанд ку. гӯш ки мара дар ҷанги мо дар 90 сол иқа одам намарда буд ки дар муҳоҷират мирдан. Дар муҳоҷират мирдану мисол дар стройкода мирдану мисол ҳамихе чиёда дар Россия ай ҷанг дар бисёртар одам мирд. бовар мекунӣ? Агар мисол мо ай ҷанг ки мо бигем ки мо мемирем, ихе ухе мешава, ҷанг мешава, ранги Сурия мешава, мега ранги мисол Фаластин, не ки айваёда мо бисёртар мирдем. бовар мекунӣ? бешухӣ матра гуфтисам олам спискара. ҳамина мегӯ ки ҳамин мардум ҳамин чиза таҳлил намекунанд. ҳамин расонаҳоро нигаҳ бикунед ки дар рӯз чанд тоҷик мемира. агар мо 10 тамо дар Тоҷикистон ҷон битием, 10 нафар ҳамин мардуми тоҷик озод мешавад. не ки Раҳмонов имрӯз ҳама ҳукма дар тори сари мо зад, экстремистмо бировард, террористмо бировард, дар ҷаҳон
بدبخت همه اینا ما کردمون نه که ما را مردم شما دیده شده که ما یگان کسا گفتیم که بیا بریم پرون بکنیم. ما میگیم که بیا باید راهی صلح‌آمیز. رحمان وعده داد میخوزیم میگیم رحمان تو وعده دادی نکردی برا تمام. این همین قگا انا این بدبخت میخوزم پرابلم الماس گوش کدام پرابلم ده همه کی وای نمیروا. انا تی مثال میگی انا تمارا پردلاجنی کردی کی چی کردی مثال مثلا گفتی کی با روحی سرش میکنیم مایلش این پلان آیا برابری یا دقیقه انا نمیروا بچی برو بچی پلان سلام علیکم. گوش کن منو گوش کن بسیار جنگ نکه جنگ پنگ ای خیلی گپا در اینجا گم نزن. جنگ پنگ نمیشه. قرقیزستان چند بار در پیش چشمت پریزیدنت شگیری جنگ شه هنر در کورای جنگ ریش دیامتر برومادای جنگ ای خیلی گپا در اینجا گم نزن. نومی جنگ بخشه نگی فهمیدی؟ برومادای ایدور جنگ ریشتا شونه کده. این رئیسا کیا؟ برای گوش کن منه بسیار جنگ پنگی خیلی گفت آدمان نشون نده. این همی میخزن میتینگ میکنن هنگی قرقیزستان ولی دفش میکنن تمام. نامی جنگ پنگ نگه بخشه ایجا خیلی گفت گم نزن شون هم بگودم برم این الماس یا چی نشون دوتیم و الان فقط جنگ میکنی تمام. اینا من گوش کن او را دفت که ای کدام پدانالت در سوریه در جای وفشه خطی همین امومالی بر اولاد همین را محکم کنم در جای هسته من خواهیشتان میکنم ای خیلی نکنه ای خیلی آدمان علمت ندرو. این همه جمهوری تاجیکستان خواهیش میکنم یکون برای من خطی همه کشروگاه میزنم این همین بچه را بر اولاد چه محکم که من میبرو میگون تن تازه بر اولاد چه محکم کنه میره افتمت بسیار بیو افتمت در کنود بزن. این هم تلی شما وقتش همه جای رسل کده هم پد در کجا باشه. خواهش میکنم که برادر نشون نتی برای که ممکنه که میشکنن کانال ما را ممکن نیست این چیزا را در پوبلیک نشون دادن. اما این خیلی تو همه آدم نشناختی. من همه فهمیدم ریشش همون خدر بلوم جنگ کسی یه نمه در سوریه یولی در کدام خواهد خونه دکتری خیلی آدم را بای نکن ندروری جا این خیلی آدم را مردم پتی اندرش نکنی. اما همون جنابی چوپلوس را من خواهش میکنم که برای این همه بچه را اولاد چه زندان کنه. اولاد چه تمام هفت پوشتش را زندان کنه بر پدر نالت وطنی خودش از چی گفته بروماده رفته که چون گجا دا قتلی کده سه قتلی نالتی چقدر خطی یو گاو زده توی دربارش افتمد موندگی ششته خدا میدونم وای بجو برومد آخری برنامه باید خداحافظی میکردم با مردم. باری دیگه خاطر بچه برنامه های ما داند رو فهمیدی؟ این برنامه مردمی عذاب کشیده عادیه و خیلی ایدور رفته کنی کدام مسلمان رسیده است من نمیدونم کنی کدام سوریه بوده یور رسیده است اینجا ندرخته الدرش نکه توجیکی هم گر نزن مرز برای مومالی بر اول جمعی را محکم کن. تمام تشکر فهمید انشاءالله یک دو نفر دیگه امنا قبول بینم خداحافظی میکنم. تمام دیگه نمیمونیمش. خب تشکر زیاد. خب انا که برادران عزیزی من یه بار دیگه خواهش میکنم برادران عزیز کسانی که تازه وارد شده بمونین لایکاتونه دستگیری بکنین. ما را 2300 نفر تماشا داره متاسفانه 1000 لایک نگرفتیم که برنامه را 8 ساعت زیاد شد. خب اینک میریم وحدتی بعدی وحدتی غرمی. سلام علیکم. و علیکم سلام سوزی اکا جان که سلامتی خوب. تشکر.
همین چی گفتنیم ده به فایده ما گپ میزنیم باید به عمل کردن یگان کار پیش نمیروه این گپ عملا زنی من مامش بکنم یا دروغه که کی یک بکنم از همین باشه بخیزه عملا قطعی شد برادر عزیز برای ای همین پشتش عمل مردم بخیزه روشنی همه باز مردم ترسیدگی یک کسی نیست بخیزه برادر عزیز تو ای قفای من میخیزی اگر من بخیزم او همین ایزد امانی بیچاره را گفته که قطیتیم 200,000 پادپیشی در یوتیوب تاجیکی یگان نفر نداشت 300,000 آبونچی داشت 18,000 20,000 پرسموتر بود زنده در می پریموی افیرش من 2,000 آدم تماشا می‌کنم و 20,000 تماشا میکرد یجاشید ایزد امان رفت یک آدم دیگه امروزا نامشون نمیگیرم باید یک کس باشه بخیزه مردم ایدنش بخیزه همه مردم میدونن برادر چی گپ عزیز چی همین حاله آدما چیکار کنه سودیان همین نفرها چیکار کنه سودیان هیچ که یگان با این کس گپ زده نخسته نمیشه با این گپ زده نمیشه بخیزیم یا لیدر بخیزه ایدمش مردم بخیزه این همه ترسیدگی ای حاضر همه من لیدر من اشارتم شما یو بای کیا مردم لیدر توجی قبول داره که من همه آدم قطعی خدم پیش کنم بیام به تاجیکستان شما کیا بیا کو این کیا خیلی لیدر نمیشه شما یک همه مخالفان یک گروپ یا مسئولیت میکنه یا روز همه میخیزه میریم دولت ای دستی هم ظالما و شیطانا برادر میگیریم عزیز با نه چای واسه دجو خودت کیا لیدر میبینی تو من بوکی تو در چهره من لیدر میبینی در چهره سهراب ظفر او میبینی در او چهره کبیری میبینی در چهره او لوبای داداجان کس اکرمیوف نمیبینم میبینی در چهره کیت میبینی که من همه آدم قطعی خدم بگیرم برم تاجیکستان که من بینم که شما میخیزی او ما را اکنی ما میبرن 17 زندان سالم ما میرن دیگه آدم میبینه با 17 ما سال شعری نریم که میبرن دیگه میدانو گپ میزنیم بولی های ماها را برن ترمکنن تمام دیگه شما همین گپ زدن هم میمونی به خدا شما وقت اینه ما قدری ما را 17 در سالم زنده بودن 17 ساله ای نمیدونی پشتت میخیزم برادر 17 عزیز سالم ای پشتت میگو که من میخیزم 4-5 هزار بیننده دارم آبونچی ایزد اما 300,000 در یوتیوب تاجیکی یگان کس نداشت نه عثمان داشت نه شبنم نه عبدالرازق داشت نه برام میفهمی یکم آدم بود که در یوتیوب تاجیکی همین بیننده داشت گرفتن بردن زندانش کردن همونجا مردم باید میخیست میگفت که ای بچه همین ایزد اما گناهگار نیست تو نبرات حکومت گناهگاری که هیچی تو به ما را نکردی این مردک در محل کرونا ویروس مردم با دارو با جای خوب با غذا بگیم که کمک کرد حکومت این کاری حکومت بود قبول لیکن انا که ایزد همو اما رفت سبب در چیه که یک آدم نخیست ویدیو نکرد بگه که ما حکومت جمهوری تاجیکستان پیشروی ملت خواهش میکنیم که همین ایزد امون ترمه نکنن با ایبوس ویدیوش کردن که ایزد امون کک بی ای کسی قرضدار بوده با مردم گفت که مخالفین که بگه که چند سوم قرضدار ما آماده ایم که همون پلا بتیم وقتی اگر تو قرضدار باشی در قانون اگر قرض بر بگردانی زندان نمیشه نه که ایزد امون هم قرض داد هم با بردن یه بار 7 سالش دادن با گفتن که با چی گناه دیگه کرده چند قفسی دیگه با همه 18 سالش کردن اکا او وقت باید 3 سال پیش بود نه برادر عزیز نگاه کده نه خط وفان کنه و نه این مردمی که میبرویه دعوا مینن که بیو میریم یگان کار میکنیم ما رفن نکنی واقعا بیوی اگر میخواه که وطن آزاد باشه آباد باشه بیوی دستگیری ممکنه نه که نه همون خاموش ایستادن شما پبه ما خوزی نخدت میگو که برادر عزیز ایزد امان آخی اگر شما برای ما باید 2 سال پیش بود روز با روز مردم ویدار شده است روز با روز باید 2 سال پیش بود حاضی های اکا همه میدونه در دنیا چی خبره اما پدناله طبقتا دورش میکشن در سختگی قبول داره شما من با کیت نامبر که من همه الان آدم را جمع که بیا من همه آدم را جمع نکردم نرفتم تو بوکی تو دروغ میگوی ای برادر عزیز من همه مخالفا را جمع میاردم قبول همه مخالفا جمع کنه یا دیگه غازی نمیخواد که گپ میزنه میبروه دیگه شما گرده ای نداره که همین خیلی کانال ها بکشویه و برای به مردم صحبت بکنه و مردم جمع بکنه داره همین قدرت همین قطعی کدمه هم صحبت چه میگه که این نمیخیلی یا پدنالت میگه این پرزیدنت باید
دیگر راه نیست مگر هم بخیزیم و گپ زدن نمیشود. یک کس بخیزه یا لیدر بین ما همه میخیزه ایدن باش پروس همون آدم لیدرش دارن. ما از جستجوی همون لیدر میشیم. باز من نصیب کاشه 3 برنامه دیگه دارم. بعدی 3 برنامه بعد برنامه‌هایی که دیگه من تنها فقط مخالفین همون لیدرها دعوت میکنم سر یه مسئله میایم. من در بالای این چیز کار کرده بودم نصیب کرده باشه تمام مخالفین من جمع میکنم میارم یک به یک فکر نظرهاشون میگیرم مردم هم بفهمه که چی گپه کی قطعی موهای کی قطعی رحمانوفای پس اون بگم که تیاقونه باید روشنی بزنه یا کار نکنیم. باید گپ زدن توقع نمیشه عمل کردن در کارای تمام عمل باشه مال خیر که اماز جون در پناه الله باشه خداوند نگهبان باشه که برای کار خب غرم سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خیلی الماس خوبی؟ سلامت خوبان؟ تشکر برادر عزیز. ما گفتیم آخری برنامه که بیا یه ساعت دیگه میشینیم همون 1000 لایک هم نشید. بفرما. میشه انشالله. میگن که دیر اومد شیر اومد. ما همین ایستادیم در پشت همینجا نگاه داشتیم که کو بچه‌ها گپ زدن کو چی میگن. ای اپشکر چه قصبونی کرده شما؟ خب مردک برنامه دیگه روشکش نشون داد کاری خوب نکرد. خیلیش من هم سرم ویرون شد که ممکن نیست بچه خیلی نه همه آدمی که میبره ایگروشکش نشون میتیه و همه دستیار کرده مومالی رحمانه. این همیه که حوضی با ایگروشکش برون من ایگروشکش کو ندیدم ریش همی تری میکنه اپگایی تو بگایی را مجاهدی ایگروشکا داری اون میدان و اون جنگ و اون جهاد بره رفته در چوم گیجان دته با مقابلی که جنگ میکنی با مقابل یک دو مسلمانی بیچاره همه ایگروشکا تا سرت بمونه گرفته رفته چون در جو بجایی نبرو هیچ که با ایگروشکا هیچ که حق جنگ کردن در وطن ما نداره. فقط یگانه آدمی که جنگ میخواه امام علی رحمانه یگان مخالفین نمیخواه که جنگ شده در وطن. ما او وقت غلبه میکنیم او وقت انقلاب میکنیم که مردم ما بیدار شود. مردم که بیدار شد و خود انقلاب میشه. اقلا 5% مردم همین ترس دور کنه همین ترس دور شود و بخواه نخواه انقلاب میشه. بله. خب اینه برادرک که حوضی برمت لیدر میگه همین کدمش که همین همون بچه حکوم برایان میگه لیدر در کور که ما تیاریم همو نامنویس کنه خدشه ده همین تو بعد تی نمرک شبتی یا که بعد برنامه وای کنه نامنویسش که تو چی هم دو ذره وای تیورای ما همه خیلی آدمان ده حوضی محتاجیم همه خیلی آدما کفته شدیم بروزی ما بودو این خیلی بچه ها حوضی هستن ما بسیار میدونم که هست در چیوی ما در گروه مخالفان تیار هستن نه که همینش که میبرایان میگن که ای کی وای میشوه انقلاب میشوه کی آبادی میشوه کی آزادی میشوه کی میریم ببرایان نمره که تلفن تا برمون در کار شدی همون روز تلفن میکنه مرحمت کدمش که همین گپا میزنه نمره تلفن شو بگیو که بعد برنامه وای که صحبت پس پردگی که قطعیش درباره آبادی آزادی کشور نه آبادی نه آزادی همطوری که همین برادرها گفتن اما هر کس چه اما عقل خودش میتونه آبادی و آزادی کردن نیست تا وقتی که این طاغوت هست یگان آبادی و آزادی در وطن ما هیچ که امیدم نکنه گیجو بروا همین مردک جوش گرمه جوش کیفه آدیق داره پولش هست درآمدش هست پیشوا هست در عذاب که مردم باید که بیدار شوه نه اینکه وای بگه که نه برادرای اینا من تمام من دیکتاتورم من میپردم نه اون خودش به همون زبان خودش گفتگی بود که با خون اومدگی با خون این منصب عدس میتیم نه که ما نمیخواهیم جنگ ایرا با میگم که ما نمیخواهیم جنگ ما میخواهیم که مردم به همین راه قانونی همین انسان ها غیر قانونی اومدگی ضبط کردگی منصب و ملت گرفتگی قرار داره ما میخواهیم که برطرفش کنیم
برطرف یعنی چه خیلی وقتی که ما انقلاب میکنیم یا که مردم میبرد دست به تظاهرات میزنه استحفاش هم میخواه وقتی که این دست به یراق میبره و آدم کشی میزنه این پرابلم ان همی حکومت دیکتاتوری های ما هیچگاه جنگ نمیکنیم. یک نفر همینجا جانبداری امام علی رحمانوف نوشته که همین طرفدار رحمانوف باید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. علیکم السلام. بفرمایید. روزه برادر میگم. تشکر. در این مسئله لیدر میگن همین همون مکلفه اگر بران همین خلاص ما یکون کس نمیخوزه. روز شما رو مرد میتونن تمام. گپ یکم تشبوار نکنید. مردی ما همین پول میاندازن ایدو تماشا میکنن همین چیزا که حافظ میخونه و همین نه چیزا در اون دیر نبود. کرامت شریف خودی دیر نبود. بله. اینو کجا رفتن؟ بله درسته. بازم اینا من بگم که شما سبب در چی بود که یک بار ویدیو نکرده بگیم که در میتینگ نکرده یک بار در بارش که همین آدم آزاد بکنه همین آدم ای رحمانوف زیادتر بر همین مهاجرا را کمک کرد. مهاجرا چوا در روسیه میتینگ نکردن در پیش پسال یا که در تاجیکستان میتینگ نکردن پدر و مادر مهاجرا که ما فرزندای ما را کمک کردگی مثال زلال همین انسان رسیدگی نیست خوبیش نه برای رسیدگی او برای همین خوبیش رسیدن به مردم رحمانوف گریه محکمش کرد. بیتیزد 100% رحمانوف میدونیست که اگر همین رفتن گیره جای من میگیره. مهاجرا یکی همه قوه وزبین تاجیک بگیم که در روسیه همین مهاجران در مهاجرت مثال مردمی که مخالف در اروپا بودن یا که در ترکیه یا که در اروپا بودن یا تنها ایزد امان در روسیه بود هم کمک میکرد هم مثال طرفدار داشت میتونست که یگان کار بکنه دیدن که خار شدگی در پیش پای اونها دیگه بگیم که روفتنش به همین خاطر بله همین اکای ایزاد همون تو درجه یعنی فکر خلق کار که حتی فکر مسازنش نمیکرد والله قسمانه بله خیلی شما خود خلق ده فرزان شناختون خلق ده بله این روز از زندانه یک کس یادش نمیکنم اقلا همون آدمی که کمک شده دیگه همون گاو زده نمیکنه. بله برادر عزیز تشکر زیاد. ما هم آخری برنامه فکر نظر یک 3-4 نفر دیگه در استودیو اونا رو میگیریم پس هم خداحافظی میکنیم. البته دیگه که این همین برنامه‌ها و همین نوارایی که پخش شده سعودیان در شبکه‌های اجتماعی همین ویدیوهایی که ایرسیا اومده سعودیان میبخشه وای دوران شیشتگی که مردم رحم وای میکنن میگن که ملیسا در طور سرشان که در دنیا جمع برند دستو همش پشت پا قریب 100 نفره امام علی رحمان کوری گو ات نگاه که ملت تو با قدم حالات آوردی رسوندی لعنت بر تو بود اخی این خیلی انسان تو نمیبینی که همین ملت همین مهاجرا با قدم احوال ملت تو چیکار کردی گجا بردی ملت تو آیا نمیبینی که همین فقط آبادی و آزادی همین چوپلوسا میبره چوا یک بار درباره ان همینا نمیبره تمام دولت ها قرقیزستان نوت پرتو قزاقستان نوت پرتو ازبکستان با غیر تاجیکستان ها ما سفارت یگون گپ گفت سفارت تی یگون قطعی یگون همین عمل جدی میبینه یا که نه برای همین مهاجرا اوکی مهاجرای ما را ببین مهاجر با میخزه یگون همون مهاجرش همون جامعه ابراهیم میگه که ما سازه ما پلکار کنیم اوکی حال تو نگاه کنه حال احوال خودتون نگاه کنه برادرو بچه حال احوال شرمنده همین دنیا شده به خدا قسم. بله بله سلام علیکم وطن بفرمو. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همه خوبی امیدوارم خوب سلامت باشه. اون شخصانی که ما رو تماشا دارن اینجا اویدی موضوع میخواستم یک دو سخن کنم برای که این میوه پیوه را جمع میکنه تاجیکستان میگیرم میاره به دولت‌های خارجی. همینجا ما اوسپید نکردیم
алмаз ба фикри мара шинохти ман намедонистам ки 18 ҳамин кор буд дабошон ман мерафтам дар роҷа ку дар пеш ҳамин сафоратхона ку тамоми наворора мебурвардам нишон ки мардум гишнагира ку дар як сол оли ҳамин хучон ку мардуми тоҷикистон мумкин дига харидан натонанд ки ку шира харида наметонанд шира 1 литр шира 8 сомон дига харида наметонанд во гирифтан мевау певора во гирифтан ҳамин иёра ку дар ҳамин олмон зулм мешуда шармандашон кунӣ наворо кати мардумро нишон доданд ку ман намедонистам ки 18 ҳамин омадагия ман худам мерафтам ҳамунҷа плакатам мегирифтам ку девонашон мекардам ба худо این پدران نمی خیلی اخچه خیال میکنه که میای اخچه نشون میده مو زوره مو تری داره مو سیر داره اول یک کس نرفته همونجا که اول من همین نشون و همه اگر ویدیو شون بوده من از کچه میکنم من میای رفته جاو بکردن در که مردم خودش خوردنی ندارن در توجیستان والله بالله الماس من لطه گفتم برادر که نورو را برو نشون ته اولی هم نش نتونسته سید از تو نورو را نشون داده اولی هم همون فونکسیون را ندارم باور که کمی خیلی سمیه کار میکنم من دکسته حال میکنم دکسته حال میکنم این کارا دکسته همین هفته ما کت حال میکنم در برنامه دیگه ما نورو را این مردم در نشون تیم ای مردم والله قسم میدونی یا چیکو کدستیان بازی رفته در طرف آزادی زمان مردم ها گفتیان که گوو مسپانداتون رو بگیری بی جایی که باز میبینه مردم بیستوش دسته مردکش که همونجا میروان همون محله را میجیکن که مردم بگریزه برو اونجا همون وای برا روسیه برا کورتنا زوج مردک نمونه گفتیان گاو مسپانداتون رو بگیری فهمیدی گاو مسپانداتون رو بگیری گفتیان پول بگیری کراچی اینجا کراچی در شهر مدرویا اینجا در شهر مدرویا کراچی مسپاند گاوتون رو بگیری مردم خودش هم جواب کیسه که شیر خریدن نمیتونیم برای کودکان مسئول نداریم شیر یک لیتر 8 سومون نگاه همین گاوی بیچاره من که یک روز گرما میبرم نگاه یک میفروشم یا دو روز و این مشکلی زمین ما حل میکنیم شما نه راه ساختگی نه اونجا اتاپلینی دوره نه سوی دوره میگه که اینجا در شهر گذاشته نه این همین تغییرات کدسته کو این همین گشنوها نمی گشنو همین کارا کدستیان این همین تغییراتش انمیه باز یا تغییراتی نه همونجا در همین نوحیه همه بود که یک آدم پدرنوات موندگیان همون رو ما شخصیت گفتم نمیشه همون شخصیت تشکیل کدسته گوارا باز گواشون میگیرن بعد زمیناشون همین علامت چکی زمینای شما را گرفتم روزگارتون گرفتن کو مشکلی انا خیلی میکنن و تمام هم دیگه اینا بازی همین یک شکل برده استیان همه بینن گوجه مردک بسیار شد که زمیناشون در کار کرده استیان اون همون کشلاقه باید یا دارید کنن باید یا مردک همون کشلاقه یا نمود که بکور بنا بروان مسکو دا کار کنن یا خو همین را تاجیکستان برویان انا همین مشکلی همین پرابلم کتی برده است انا این پرابلم را دیده بلوگرامون انا این مشکلی را نشون نمیتونم دیگه من این نوارا ما خودم داتر روی میکنم دکاس همین کار دارم این مردم باید هر این مشکلی ما شکلی که همین اون مردک مشکلی داود شلوغ شید ما تو چشم نگاه چشمونه بشنیم بگذاریم بریم و این مشکلی با گفتهتون در طور سر خیلی میبیه در طور سر هر یک تاجیک این میبیه دیگه زور در اینمی راه ما باید گیریم ما نمانیم که باید رفته اون مردک نداره همون 4 تا گوسفند داره یک گاو داره کلام میکنه فرزانش میخونه همون زنه خودش بدنش زواد بسوزن اخی زواد بسوزن که مردکم رو کار کنه من نوار روی میکنم نه دور شده در شبکه‌های اجتماعی در یک روز 7-8 ظلم میشود همون اگر هر یک ما چشمون پوشیم بگیرید چشمون پوشیم او سکنیم کو این کو بود تا سر هر یک مردم میبیره باید پیش راه این همین پرابلم را باید مردم بگیره این در هر یک مشکلی هر یک خونه میشود همین بگذار مردم خودش گپ زنه اینجا عادت که میگن کو هر یک کس وقتی طرفداراش میبرن کو بگذار همین نوار را ما مونیم همین سال گذشته هم نه 3 روز نشده همین نوار را پاکتیسیان میلیسا اومدگی گفتگی کراچی جا پول بگی گوسپند گاوتونا بگیره که چیکو میکشه چیکار میکنه اینجا دیگه گوسپند گاو نباشه اون مرد خودش گفت مثلا من یه لیتر شیر در کودکم خریدن نمیتونم میگه شما مود اتوبوس بیاره راه بسازه مود همین دور نوار ما مردم بینه گوشوش بجیم بعد همون طرفداراشون هم خیلی کلاشون هم خیلی اونم نه ترشکی هم میبره اونم نوار بینه بعد همه جمله فکر اندشوش گپ زنه بروماده گپ زنه شما وقت طرفداری در همون بروماده گپ زنه یا دیم اون شخص که بروماده هم پوزیشن نشون داد کو التماس اکایی برادری خیلی همین بیو گمش کنی چیزا رو مود اینجا نشون نده برو فکر اندشون تا بیان کرد روزی تا روزی نیستی بیان کرد روزی تا بزن برو اینجا کانال جزیر نکه
این همین حوزه همین چیزی ترکوز میبرم نگیرم که همین مشکلی میدونی در طور سر علامات باشه در طور سر باید مهاجر دیگه و در طور سر همین اگه برادرای دیگه مون میشه باز تو میدونی که ای همین پاشا فیل سوخته است همین رحمانو همین طرفدار برادر اینو میدونی که اینو آدمای رحمانوف هم برادر اینو آدمای رحمانوف همون گلمراد حلیم کی بود آدم رحمانوف بود رفت در دایش پیدا کرد اینو شاگرد همون گلمراد هم برادر اینا با ما هیچ رابطه و وابستگی ندارن این آلمانیا و این اروپا خوب میفهمن که اینو کی هستن ما کی هستیم اینا امام علی اینا آدمای امام علی رحمانه کسی با بازیچش میبره و طرفدار تروریسم میکنه значит تروریست که نمره عدین امام علی رحمان نه اکا ما در گفتگو کو 100% راضی هستم اما کو فکر مردم کو ششتن دا کو یو یکم جمله میگیرن چه که نمی 30 فکر مردم کو این رحمان رحمان و رحمان فیچ نه کدا کام بغل اومدگی ای بجای دولت هم دو طرف حسابته دوما یا نمود زیده است کی یا نمود خورده است کی هم اولادش کدی ابوظبی رفته دم گرفته است نه که او شما اون پرزیدنت کی وقتی برای مردمش میکنه نه که برای مردمش نمیکنه میفهمی اکا این شخصیت ها ما میدونیم که یعنی خیلی کنکوواکو نه ریش همون دیا بچه همین ریش رو کو شرمنده کداگی نمی خیلی ریش داره باور که ای دسته میکو دیگه میمونی ریش نمونی میگی ما دسته گپات روزیم این همین گلمراد میگی خیلی شما خاطر روستا 24 ساعت همین دست روستا اخرانیت نکرد روستا کتی بود همین در شنبه کدوم میره همین گلمراد میگه خاطر روستا بود نه چون روستا تروریست ما روستا 24 ساعت خاطر روستا میدونی وای میره غزه با میره مکتب رحمان کو چه کارگی در مکتب رحمان کو لگی چه کارگی البته اونم اپا برو ما گپای خوب گفته راست میگه اپا نمیفره که ملت دیگه در مشکلی فرزند شاید از تروریست گویا که اون میگه که ایرسی یا ژورنالیست دیگه یا ژورنالیستش خسته با نویسته ولی اونم رو ما بگم با برون روسی کتی بخونم با ترجمه کنم مردم در بتیم باید تدگاش نمی توجیه پس بکنم تمام دولت دیگه از مورا استفاده کردن آسونه پول مملکت ایرا بزن اورا بزن گفته مورا تنقید کرده از دیگه همون رسیدن نه ایدیبک میبرسینی همون ژورنالیست کاب میزنه چی در نه ایوبوش یوریس خچا میگرن او ایوب اکو و بسو نه فرهنگ دارن نه عیننگ نموسی توجیکی میفهمن نه فرهنگ دارن و هیچ کنستن بله همون ایوب نمیبینه که همون مهاجرا حاضره در چه حالتن چون ایوب یا بر پشتیبانی نمیکنه چون به همون حکومت روسیه مراجعه نمیکنه که او همین مردم ما اینو برنن یا که اینو چیه که شما ساختی گوسپند واری معامله داره یا چون یک بارم نمیبره همین گپا بزنه گپای الماز میگیره اسکاژن میکنه الماز وقتی میگه که ما میخواهیم که آدمای بر اروپا اومدگی آدمایی که پناهنده سیاسی فقط پناهندگان سیاسی دارن و یا اومدگیان و یا باید که یا ببراین از چی خودشون اعتراف کنن مثال ای مخالفان پشتیبانی کنن یا که نباشه برون اینجا و یا میخیزن گپ های امیر اسکاجاد میکنن چی میگن؟ میگن که نه اینا گفتن که کسی که وای نوابسته استاتوسش عادی هم که باشن مخالفا مخالفی آدمایی که با اروپا می اومدگی برای کار برای مردم این نمود و یا فهمونده شدیان ما باید در اینجا ببرویم روشنگری کنیم که نه الماس این گپ نگفته است همین کلمه را الماس استفاده نبرده است الماس فقط کلمه استفاده بردگیش گفتگیه که پناهندگان سیاسی این فرق میکنه ای او مردمی که میآیند دایر با کار و با زندگی شخصی خودشون بله خیلی اینا نمیفهمن اینا فقط فکر میکنن که هم کدام انسان اروپا میره و همین مقصد مخالفه نه اینجا در طرفدارای رحمانوف هستن در اروپا من طرفدارای رحمانوف زنده دیدگیم یا تاش در سینه‌اش صورت رحمانوف تاتو کردگیه یا توجیک همین صورت رحمانوف در همین سینه‌اش تاتو کردگیه همین طرفدار داره رحمانوف انشالله که خوب میشوم که برادر جمشید قبول میکنه من یک 5 دقیقه دیگه میبرم شما یک خداحافظی کنی اخی سلام علیکم هنگیره صحبت کنیم من برمیگردم خب سلام علیکم شما علیکم السلام و رحمت الله و برکاته امیدوارم خوب باشی برادر عزیز تشکر جدا که الماس برادر زنده باشین خب
سلام علیکم مردمی در داخل و در خارج. امیدوارم هر کسی که شما ببینین بدون ملتان، شهروندان و انسانایی که زیست و مکان و گذشتتون امروز به نام زمین تاجیکستان، امیدوارم که هر یک شما ما را خوب درک میکنین و این پرچوگان این ظالمی که امروز بالای سر شما مردم حتما روز ساعتش میای بالای سر ما میره و ببخشید کو ماشین بیا چانشی اولی برادر عزیز کیای جای یا آواز زیوتی برادر المسکوب بسم الله که استریم ده قبولش که گردن قطیش کی خب بیا برادر سلام علیکم بیا کیای جاش کنیس کو هست کسی هست نیش کنیس کوین بود رفت اومد اکه الماس بیا یعنی ما بشو قبول کنم استریم اگه کنیستای باش اگه خیلی چوپلوسی آدم بشره حداقل حیوان او آدم تربیتش کردی باشه خب نه طرفدار رحمانوف نه شوخای رحمانوف انسان شیر مادر خورد در خانه به وی رسید امروز رنگ انسان میتونه برای صحبت کنه و دفاع مای رحمانوف کردن حق داره بیاین مثل بچه انسان برزنه ها این میدانا شوخی بازی خنده نداره وقتی که آمدی جدی بیا که بینیمت کی تو چی میخوایی در کدام باره گپ میزنی گوشت کنیم شما ایسا خلاصه بروریم چیکار بکنیم در این 32 سال رحمان در وظیفه بودن علیک السلام و رحمت الله بیا السلام و رحمت الله خوب است ان شاء الله زنده باشی برادر عزیز گازش بده بگو بلندتر گپ بزن برادر که اوضاع خب ما چگونه باید دفاع کنیم یعنی از رحمانوف برای ضد شما چگونه ما سخن کنیم یعنی تو برادر بخشش ما طرفدار رحمانوف که طرفداری ما من طرفدار صلح و ثبات هستم من میخواهم که در وطن ما صلح و ثبات باشد در وطن ما آرامی باشد تنجی باشد صلح‌های تقایی بس خب اون روزا چق کردیم با مجبور کردن آوردن اکجان چی در داری بخدا کمی هستی طالبین نیست حالا عقب باش تقایی ما گپ زنیم که گپا دردی سرت نشود صبر باش شما را نیا کنین کمی هستی که جا را خوب خواندگی آدم به عقل نیستی ما چگونه دفاع کنیم ای رحمانوف دفاع نکه ای رحمانوف همچه برادر خوردی بزرگ میگومد با زبان برو هرچی گفتم بگی چون که مجبوریم بسیار شما ما بسیار شما که در تماسیم زنده تو نمیدونیم کین چین حتی یک خیلی در افراد گریه کدگی نه که در پس برای گفتن جمشید جان علاج نیست دیگه ما میم گپ نیستم پاپاتسان شبیده هم میگی خودت برادر عزیز دفاع بکن من از اونا نیستم یعنی من هیچ کس مجبور به هیچ چیز برادر همه یا که مبارز کمترین به سواد کم فهمیش کم شور همه بگم در زندگی مبارزین برادر است که همه میگم من میگم که توبت نه وراچ دکترت اینه اکه محمد امینه یا یک گابزا میگم تو نه براچکای طبیبت بفهمین برادرها تو کسی هستی که مجبوری انسانی که مجبور نیست در زندگیش به این قدر گپزنی و فهمیش خودت هیچ وقت با جون نمیشوه برای که من یک شهروند یادی هم وطنم کم شهروندی هم جایی من زیدی رحمانوفم تو طرفدار رحمانوف ببین مخالف نه عراق داره نه سلاح داره نه کمیته داره نه امنیت داره نه وزارت داره حکومت هیچی نداره از شما تمام قدرت و صلاحیت دارین در برابر همه قدر قدرت داشتن باز هم سیما و همون چهرهتون بجا میکنین گپ میزنین برای چی برای که دو شوخای یا دروغ گفته همینجا میخوای که محفل مو گرم شوه مردم زیاد شما را گوش کنه یا مجبوری دیگه علاج نداری چهرهت به مردمی که آینده میگردن وطنش میاد بین اتوار بلبلک خونه را میگه جبیا مرا مادر مکشتن و شاو روز مرا برادر مغمدن مرا زن من ناموس ما بردن چند بارو کمیته امنیت که عدالای نمو منطقه شو بچهای شهرهای نوحه‌های دههای ولایت‌های
республика. Ба анаму сабаб ман медонам, дига бародарам медонам. خودت اکا نمیتونی به برایش آزاد گپ زنی، حتی پاسی پرده آزاد نیست که جا برسه در مقابل این شورای نر بیای تو شور گپ زنی. میفهمی برادری عزیز؟ بترس اون روزی که قیامت میشه هر راست میخزیم کو در پیش چشم دو دخترکای تنلیش خاطر رحمان خدا می راست میمونه و من تر راست میمونه. ما از الله یگانه ما میترسیم، یعنی ما چی گناه کردیم؟ ما یگان کاری خطا نکردیم. ما دفاع از وطن از تمام. چهره اکا استند بالا برو و چهره اشکار برو. بیا بسم الله بیا. ما هم خیلی صحبت میکنیم، هم خیلی آزاد صحبت. ما همین خیلی میکنم اکا تیجا راسپریژن نمادایی. خب من مخالفم. لجام شما نمی چی کار میکنه در دست این مخالف های در اینجا. اینجا تی اختیار نداری من تاش میکنم. چه خیلی میکنیم نمیکنیمش هم میکنیمش جرا. این میدانه سیاسی میدانه بچه‌هایی که در سیاست تازه جدی به یگان قتل دزدی وطن فروشی مگن. تو دزدی روزه ریخته بجا میکنه امرو در بین مردم گپ نمیزنی. چی با خود باور نداره امرو گپ نمیزنی. کجا تا قبیدگی رحمانو چیکارت کردگی؟ چی مشکلی داری؟ چی نواری داری تنلیچ؟ چی گپی که آشکار نه امروز؟ ها همو تنلیچه که همو برادر گو همی باشه چهرهش نشون نمیتیه قبیدگیشن مرده کم باشه که در ناموس بسیارش کو نه یه مرده که خوب چند آوازه نه کم که جاشید ببروی نس الماس باشه دیگه شب بیار بگومش که همین خگه بزنی برادر عزیز بگذار همون رحمانوف بفهمه که هم تو دفاع کردی هوی بخیات دیگه ای یا مایا که جو رفتی سلام علیکم. خب عمر میکروفون تا بکشو. سلام علیکم. یگم چهره دار شب بیار که بینیم شان یا چون کده ایم چی گه پای؟ بله عمر بفرمو. و علیکم و سلام. نیستای نه هارون نشم. اشور سلام علیکم. علیکم سلام. بفرمایید. سلام با همتون. بیا نیست دست ریمیچکا رحمانوف با این سگ بچه‌ات با دمت بچه یک مدت میفهمه که نکه جمشید اکا مختا نشناسم ندانمت نبینمت گپ ولی اکا باش شرینر هرچند طرفدار مخالف ما در استریم زندگی ما ترا ندیسم گپم نمیتی به کریتیکای نخلی بگم تاخیر و تاخیر نوقتی میدان اکا اینجا سپراید میساید هر وقت سلام علیکم انتظار باش ما گابسم ما مردم دیسه نمیتونم ما استریم بقام بستم توجه برو با پشتی پرده اجازه داد نچال استودیو اجازه داد کو اکا بفرمو در باره موضوع گپ زن که سبب در چیه که رحمانوف بغرض توقیف و کادو و میخلکی در یارمارکو نمیتونه برورا با مثل سمالیات نمیدونم تانکا و بتر یگون چیز انا که دای سوال شما وقتی خواهی مرد نمیرسه روز دیگه جواب بتونم یا پیرم باشه خیلی پیرم میتونه جواب دو در سوالتونم. کیه پیرود؟ حاجی دیبه کی بختاری برادر عزیز یا دقیقه باشه یا دقیقه باشه میدان سیاست تقایی میدان سیاست اکا جای پیرمو استاد ما ایبین بردگیم استادگویی را اعلی حضرت پیرم ما همون بر همون برادریم ای دیگه که ولی دقیقه باش برادر از داخل وقتی که ایده شرینر وقتی که در اون سوال قدرت نداری دهش صبر کن گوش کن فقط دم نه پیرم میشین مقصد جواب بده نه که هم یک سوال دهن هم پیرم شما دمیت ما همین میگه که نون قاق میخوره نمیره کویا همین راست باشه هم پیرم راست میگه و درو میگه که نون قاق میخوره اما زندگیشون سگ وریه اکا در زندگی هم میگه مرا گدا هم گفتن بدمست و حرام و به خدا هم گفتن روزی که به خاک سرد دفن کردن گل ماندن و 100 ناله ها هم گفتن اوخی مرا بابا گذاشتم در دوری که پشته شب و شب که اگه قطعه نمی نسل نمی لیلین ستالین
خروشوف گورباچوف برژنف یلسین پوتین اومدگی میفهمی آیا دوره سال 20 تورا ما برادر از 3 سوتکای چینا میخرم نه که میبرم در مقابل امیخلی شکمسرو کافه با کافه میگردن سمبوسا و پراشکی و مانتورا میزنن کو در مقابل همیو میبرم با اوورم بریزم میرم شپالاق شپ شون میگیرم میگردم میام این چی منطقه چی منظوره چی معنا داره که در اصل گپ ساعت بود در اصل چخل باشه در اصل زندگی شما مخالفو یک چیز یه دقیقه جمشید یه دقیقه بس همین خونه همین جمشید هم ندیدن چون یکی چخل زندگی داره نه آزی من خونه جمشید چون هم میدونم در نمی شما چخل زندگی دارین مقصد هم پیری من میگه که سگ بور زندگی دارن میتونه که شهر بتین چخل زندگی دارین گوش کو برادر گوش کو ما چه خیلی زندگی میکنیم نمیکنیم ما مبارزیم بیرون ای وطنیم ما برای خوردن و نوشیدن جان اومدگی اگر در کار شاید در یک هفته یک پرای نون ما حاضر هستیم که بخوریم ای زیاد نه که دل ما به ها او مهاجران میسوزه که در پیش چشم ادیبه ریش درازی تای کو کنکی میکشن میبرن شو دستاشو پشت پس در اینجا ما را هیچ کنی خیرکدگی نیست تو حاضره هر چی که بخوریم نخوریم کو این مهم نیست مهم وطن مونه مهم دولت مونه مهم ملت مونه مهم مهاجرای ما هستن برای ما تقایی اکا الماس خدا نگهبان باشه شیرنا دیگه شبیور امیقا گپ زدی یاد بگیرین منطقه یه دقیقه باش صبر کن طرفداری بی‌طرفی نیترال یاد بگیرن گپ زدن منطق یا چرا معنا میگه یا چرا نقطه بندی یا چرا جمله یا چرا کلمه یا چرا فضای زندگی امروزه مردم یا چرا مهاجرت یا چرا مخالف یا چرا مبارز یا چرا نو حکومت ما اینو استادم گام میزنم ای برادر عزیز وقتی ما را نگی خاک پاد میشم دیگه شبیار بله سامی سلام علیکم سلام یک بار دیگه داخل شدم برادر جمشید بیا اینجا مردگاری با منطق صحبت کنیم من طرفدار امام علی رحمان من امام علی رحمان دفاع میکنم شما بر ضد امام علی رحمان دلیل بیاری مرحمت این برادر نفهمیده این برادر این دشمنی امام علی رحمان بود این همین با همون کنایه گپ زده این با کنایه گپ زده نفهمیدش معلش آخی ای همین مردک همین امام علی رحمان افغانستان رفت ایران رفت روسیه رفت قورا رفت همه جا رفت صلح کرد همین تنجی آرامی را همین تاجیکستان آورد شما چی ناراضی همین انسان یه دقیقه برسه یک چیز ما گفتنم اون بچه چی گفت همین من از دشگان این پوزنی هیچ خیلی که دیر فهمیدم آقای برامد گفت که شما همین چخیل میخره زندگیتون چخیل خوبه من یک چی میگم رحمانوف خوردن ایمو را دیدگی هست میدونی رحمانوف چی گفتگی هست رحمانوف گفتگی هست که خواهش میکنم که چیزا که شما میخره خواهش میکنم هم چاپوسای من نبینن که طرفدار شما نشوان برای رحمانوف بپرس که ما مخالفین در اروپا چی میخریم واقعا رحمانوف خوردن ایمو را دیدو برای رحمانوف میگه که ما چی میخریم این برادر با کنایه گفت این برادر با کنایه گفت استاد من گفت با کنایه گفت او باختری را استادی گفت که استاد من گفت این با کنایه گفت اکا محمد امین من میدونم او برادر طرفدار ما بود نه که همینجا در یک جو گپ آوردن یک کسی که بیچاره نه معلومات داره نه عقلی بگیم رسا داره ریش همونده اکا نماز نمیخونه بخیزی هم میدان سیاست جایی که اکا دندان نشانی تو طرف اونو قاتل رحمانوف ما بخیزی درباره ایدیبک برادر منه تبلیغات هم شروع نرم رسن دیگه ش قبول که برادر کی بیا ای من لیول گوش که جمشه تو اول در سوال من جواب نداری امام علی رحمان که خدمت کرده این سوال آورد تاجیکستان و افغانستان رفته گجا رفته خیلی خدمت های نادیده میگیره هیچ خیلی شدی کار بود خدمت های که را نادیده ای رحمانوف بله این افغانستان رفت او ملا عبدالرحیم بر من گریه کرد گفت که یا در افغانستان میپروندن باید میکشتن گفت گریه کرد و دیده رزوند این همه جا رفت عزیز فهمیدم سامی یا دقیقه جواب ده من ابو که همین امام علی رحمانوف چند آدم افغانستان آورد خیلی
افغانستان با گفته خودش که با گفته خودش اگر الله شایده 150,000 آورده 4 میلیون آدم مهاجر کرد. انا رحمت به پدر یه دقیقه بیست انا که همین تروزو را میگیره تروزوی خیلی بود پره 150,000 نه 500,000 حاجی که رحمانوف کل دنیا جمع کرد آورد در پره تروزو میمونه این پرش دوونیم 3 میلیون مهاجر میمونه در روسیه ادا دارن بعد همین خوبیش بفهم خده نه آخه شما نفهمیدی 150,000 را داوید آورد عذاب کشیده نه که zato 4 میلیون مهاجر کرد در بده کرد امام رحمان همین خاطر 500 2 3 میلیون خیال کنم که کمتر 2 میلیون خدمت کردیه این در ملت تاجیک امام رحمان خدمت کرد خدمت کردیه این تنجیره آوردن دیگه تنجیره برادر عزیز یه دقیقه بیست وقت نکش خواهش منم همین کور در معلومه که کور کرده که رحمانوف چیکار کرده رحمانوف در 32 سال مورد سویتی خدای جونیه که خودمون استحصالش منه نداده ایمون گیجا برسه که ما ایوه طلب بکنیم که به مورد رحمانوف سمالیات بروره یا که نمیدونم یکون بهتر مبروره یا سویتی که الماس نگاه کن الماس در همین نوحیه غرم همین امام علی شریپوویچ رحمانوف خوتیک چیکار کرده است از سال سیوز تا حاضر چیکار کرده است فقط یک کار کرده است ساختمان کمیته امنیت ملی ساخته است ساختمان ملیسا ساخته است جایگاهی نظامی ساخته است یگان کار نکرده فقط چیای قدرتی خودش آورده زیاد کرده است به هوایار در خدمت مکتب به ما را نساخته راه نساخته راه خطایا ساختیان با جای با ایواز راه کانی طلا خواستگیان کانای طلا در دست خطایا هست نگه هیچ چوبلوز نگه که امام علی رحمان راه ساخته ما کانای طلا را ایدست دادگیم ای پشت ای راه فهمیدی مسجد نساخته مکتب نساخته بلنیسه نساخته در همین غرم چیکار کرده همه امام علی رحمان که ما بخیزم اوه پشتیبانی کنم همین روز چیکار کرده است هیچ چیکار نکرده فقط قوهای نظامیش زیاد کرده است تمام بله منم درباره آیین‌نامه موضوع کمی درباره همین نظامی ها میروه من در همین آیین‌نامه 50% همین ملیسا را کم میکنم بازی درباره همین آیین‌نامه در همین جاش اومدگیم انشاءالله که نوشته بودم 50% ملیسای تاجیکستان اتوماتیک کم میشوند وقتی قدرت دست ما میخوره امروز ملیسا ایجاش خسته نمیتونه تگمه کرتش کاستومش نمیرسه دیگه شکمش ملیسا باید نکچنی باشه ملیسا باید دویده بتونه یا تو در سرکره نتونه وچ خیلی ملیسا همینجا برادر همینجا قدرت نگو در دستی ما منم مخالفم در دستی ما بغلطه قدرت در دست ملت میغلطه ملت رشد میکنه که کی باید که در آینده چیکارگر باشه بله یک کس همینجا اومده به نام پیشوای ملت با قفا نوشته سلام علیکم و علیکم سلام خب بذارین دیگه صحبت کنیم السلام علیکم حاضر من صحبت دارم نگذاشتیم تقایی مردگوری چی در داری؟ خب من هیچ در ندارم من میخوام که از وطن دفاع کنم ما گوش که همین طور وطندار اکو زدگیم فهمیدی؟ وطندار وطن تا در خیای فروغ سرزمین تاکه پورا کرد نسل تاکه تنالیش که دهنی تا خوی بخشم مرخ گیاگم نرمال شبیار پاتی بیناموز دایست این خاملای حرام دایی دنیا وجود داشته دیمشه بیاقل شبیار وقتی بعد گفتید خودش برمد برفت دیمشه خطبت نکی چوپلوس یا بردو خط نرمال نگردم برا دفش آخی چوپلوس بفرما این ملاها را میدونی ما چیشو میگم حاجی میرزا تو فروختی ملت و ناموس رو تاقی و ریشت بسوزد حاجی میرزا غب اینو همه شاگرده همه حاجی میرزا بدبختن و علیکم السلام بفرما آواز میروا بله ای آمار بوار که ای چند بار مال
چخه؟ سه بار چهار بار قطعی حسین اشرف میگم شوهر بلاگ موندی قطعی جلسان بلاگ موندی شاپلوسا برمدم بلاگ موندی من سخن تو نشیدتون خیلی بفرما که این حوض درمده که چخه بلاکت کردم اوه اینو درباره حاجی میرزا به خدا قسم 2007 یک سخن بتگه حاجی میرزا فراموش نکردم 2007 همه دوری حکومتی سر بود همه میگفتن که کمونیست میگفتن که کمونیست به خدا قسم ای دور برج و ما زندگی دارم تو حاضر به خدا اون وقت زندگی نقص بود بای کمبغل یک بود حاضر همه ظالم برآمدگی کو یعنی حاجی میرزا خیلی کجای مرا شکمبر شیر میکنن انا بعد تنقید میکنن در حکومتی را ما برای همه گفتنیم که اون وقت دیگه بود که وقتی سر پند فلپ نبود ماشینیکی نبود جولیکی نبود حاضر همه پند فلپ شدگی های ما با اون سخن میگم شب پوچو اکا سروسی مناش تولد چنده 72 در دوره شوروی 70 سالی که ما روس کنترل در دولت ما دزدی و غارتگری نبود میشینوندم دزدم میشینوندم بردکی خوب یه دقیقه صبر که ابره کجوره خوندگی ما کجا خوندم مکتب میخوندم دزدی نبود تو مرا نگفتی دزدی نبود مکتب خوندم بعد چی متخصص اکا چی علم داری کدوم بخش کدوم فکر چی خوندگی اکا هیچی ندارم دیپلم در وقت 91 سو 72 من 90 ایما چند سال کلونی طرفدار مخالفین من اکا ترا نمیدونم چند تولد نمیدونم باور کن گوش که شما 72 من 90 چند سال کلونی من 94 سال برآمدگیم باور کن وطن تولد شما 72 ایما 90 ایما چند سال کلونی شما نه ممکن 18 ساله یا که 20 ساله تو اکا точно цифра بگرانگ همون کموش سویت سیوز دزدی بود نبود گفتی بود چند سال ایما کلون یوزم جمعه را بگو تو میتونی اخی پروز دزدی نبود وقتی چیز حکومت در وقت یه دقیقه باش بگم جواب نتایتانی و الماس 72 تولد شما تولد من 90 شما ایما چند سال کلونین ما اکا ممکن 18 سال یا 20 سال باشم اکا точно цифрش هم میتونی مونده اکا با ایتاری سواد ندارم رنگ خیلی من ایتاری سولا چی کنم ایتاری ترجمه کنم اینجا بشی همچون اکای کلون دم بگی چی میگم یا که توجیک حرف داشت توجیک اونیورسیت اینستیتوت از انگلیا و امریکا و یک کشورو میروان میخونن کلچه و قلمه بستن و میلیارد گو مولا میفروختن بچه جان 3 روز یا معرکه میدودن خب ایدیا کشورها میومدن سمرقند بخارا جای ما و شما خب دلجی نباید اما تینج بود کدام مخالف هم باشین پروپاگاند همو سویت سیوز میبرین که خود درمی شرمنده همشون میبروی میره اون معنی را تای رحمانوف زیدی رحمانوف یو چیزی دروغ بگی مترجم بگم اکا پلاشت که باریخته تو مخالفی چود که مردم هم سرشتون که برنه علمی ما را عروس برد همه را دروی پخته دروی گندم دروی شالی میفهمین برادری عزیز خیسم دانشمند و عاقل و فعال ما را عروس اومد از سال 1920 ایباین برد زمین ما را که گرفت جدا کرد دایره 5 پراش داد برادرای کجا در تاجیک زبان در افغانستان این پراش پراکنده دلیل حجت همه برا فرخار افغانستان سه فرخار تاجیکستان جوشید یک کندشم بدخشان امروزه تاجیکستان است بدخشان اوپره افغانستان ای برادری عزیز دزدی نبود گلوبال نمونن دزدید کردن که پچاسته هم گفتن رسپدت کردن پرت افتانات تو تقایم ابرای امروز ای فقط یک چیز اجازه دارید اینجا خب دانشمند عاقل فعال اینستیتوت عقل ما را که عروس گرفت ایباین برد مرا آورد که 70 سال که تمام ولایت نهاد که کلوناش عروس بود نمیگذاشت که تاجیک ولی وظیفه بیا میفهمین برادر عزیز برا خیلی کم بزنی جمشید که تلخش کفید بخدا کدمه میاد
بشی کاکا یا چی بنویسی یا چی بخوان در زندگی دو روز بعد هر جا برو یک احمق نشی نگریز نرای در همون چیزی که علمت نمیرسه حقت نمیرسه گپ نزن دیگه شبیار دزدی تونکا 70 سال شوروی 32 سال پرچوگان رحمانوف میفهمی نسلی که در 70 سال شوروی که یکا باشه کلمه اینا بفهمین 70 سال شوروی وقتی اومد بالا تون برو تو تپشه تون موندک این خیل ملت تاجیک به دور نشه اول رحمانوف گفت نه تو نیستی پروپاگاندا سابق قبول داد تاجیک به دور شد کو میم مترکو دیگه خیلی میکنیم داو شاروزش که خیلی گپ زنه میتونید طرف رو بره 15 کشور کی بیو کی سلام علیکم سلام علیکم و علیکم السلام کیای بیو سلام علیکم روما گپ میزنی یا که نه این چند بخدا جین دارن این مردم بخدا دولیچ کرا قبول نکرد قبول جمشه قبول نکرد استریم یک کس نمون یاد قبول بدم ببینن ترا ناگیمتی یوکو یا گپای مردم در دوره شوروی 70 سال که پرچوگان اومد در دوره لنین اون شا گفتم تو کیرا تو نه پوتین پیتوخا تو نمی شوروی برهم خوردن اکو یگان کس او درو بدرو که ها پارتیزانو جنگ می بردن تبلیغات علمی شونه می بردن فردان شونه قرآن می مختن حدیث می مختن بجاشیده سو عینا سخترین رژیم یا رحمان ده بدتر بوده که رژیم پیشینا ایو بچه ها دو درو اکو دروغتون میگن باور نکنه میگه دزدی نبود اکا دزدی علمی بود بفهمی و ما ترا میرم 100 کیلو سبزی کارتشکا 10 خوب چورد این قروغان اکا گوشت میتم میگم بخش کمی حرامت از سرت من از زار تناز قمی جون چوا گپ نزد میگه از زندگی ما خوبه میرم ای خارجه 4 5 پاتینکات میگم اشتیا کرد علم تو ندیدم برادر از یا اون کسا میتونید نه خارج نه در داخل زیدی امی شوروی زیدی امی کمونیستای به خدا سپرتیولات کنه اووش بالان کنه که جوی بود میرفت پنهانی بود آشکار بود ایبان میبرد که یه بهش تا ماشین کار میکرد که در خارج در داخل شما نسل امروز اومد رحمان تموندین برای چی برای که نتونید نمیگم زبان ما و شما رو باستا نتونید که پروپاگاندا علم نبریم تبلیغات مرد بچگی رو نبریم بفهم بین نوحیات دهو بیم اجاشیم بنام خدا آخرون مکانیزم شون این بود که آوردن کو توغری کردن کرمی و کلوبی بدخشان و کلوبی یا منطقه کلوبی زرافشان و کلوبی مکانیزم آخرونشون همین بود که ما در همون درون کشور خمون یک تا راهبر به مثل همون ما را راهبری کنه بازم در درون کشور خمون ما با مثل همین منطقه علایده فقط هم پروپاگاندا خمون بریم تعجب بشینیم بترسیم نه که یا راهبر بیا همه ما را کنترل کنه این شما بوده نسل که قلابی ظالم شکست کو یا خورا کردن امروز میبینید که بین بدخشان تا خرطلون تا غرمی تا کلوب تا لواخ استیوی اسکات بیوجوخه کوربورتان پاپاتسان سیرافته در کمونیسم نبود رامونوف میخواست میره باید برای که نه آخی کمونیسم ریشه ما را خواست تا کنه که ما چه کردیم ما با قدرت پروردگار امروز اومدیم سخن حق در مقابل پوتین هم گپ میزنیم نام لنین منزلت هم گپ میزنیم رامونوف هم گپ میزنیم تمامی ساختارهای نظامی قدرتی که در داخل در بیروز ساخته شده میلیون‌ها شما را میگیره برزید ما استفاده میگیم نه یا سابقه تاریخ شما ما را چه کردین احمق کردین پرت افتین ما این امروز هم کسایی هستیم که داج بابا میانوزی کلونو میان گم زدم تعریف میگم نه یا یعنی ما بشی تو چی ده قاب چهار داشت یا که گوش داشت یا کنه گاو داشت هوی خوردی قطع گاو ده قاب چهار دوست اگه مرا علم فرهنگ تمدن ما تاریخ ما دیدنی ظالمو میفهمه دوره لین تو رحمان فا برای طرفداری کی اومده بیاروش طرفداری جناب خالی بیا خالی جان از برنامه بیرون نکنین دیگه ما این صحبت برای داشت محمد برای که میشه اجا دفشه پاتی به عقل فهمیدی؟ بسازی جمشه دقیقه با منطق صحبت بینید تو میتونی بگوی که رحمانوف چی کارهای خوب کرده به همین میلت ما بچه میگیم چطور خوب شد ملو اما کرات کمیته هم نگه وزارت داخله که کرات را چرغواگ موندگیم فهمیدی؟ با این کرات تو در نونش کو تعریف کنه همین حکمت چی داره؟ آخر بمون دیگه در ترما محکمه همون یک پاسبان عدلیه آورده تلفن همه چقدر میگه فلانی زن هم گپ میزنه اونجا شتای فهمیدی بیچاره آزاد نیست میفهمید تاجیکستان هم خیلی یک بگیم قفس زندانیش دیگه این همونش گپ زنه تو پگلو زما میگرزه میره در آخر 12 نفرمون که نمیدونم کار بوری میاره خوی خوردی عجب راشک کوی بازیوتا ما 10 سال پیش میدونستیم خیلی استیلوتونه فهمیدی
دیگه شبیه من نه که لازم خدم گام بزنم من بازی نمیکنم صحبت میکنیم همچون انسان صحبت میکنیم چه گفتی همچون انسان صحبت میکنیم آکا همون عمودی گابزنی آوازات معلومه که مظلوم بیچاره برو به خدا اسیر قبلیواره گابزن بس یه دقیقه اگر مظلوم نباشی یه بار من کامرات مظلوم نیستم نگاه کنین من مظلوم نیستم خیلی نگاه کنه مطرح برادر عزیز یه بار کامرات گیرون که کوت داگی در این حالت گوش کن در این حالت الماس در این حالت مرا نگاه کنه میگوی مرا گوش کنه میگوی ولی اگر من گوشت کنم اینجا واریانت پناه پروسای هی کورات کامera استفاده برای کو میام رو ساعتش کو خدا شویده این زندگی مردم های مبادا پیش های وقت میبری زن تا نکام میکنم در دست این مردم علومی میتونش فهمیدی ناموس تو ناموسی میشه بعد میبری چه محافظت شده نومن چه خب که همینود در بدر قاتل میبرو یک برادر من از دیدی من چی با استفاده میکنی نمیخوادش مرده سای برو با گابزا ای منطق نه اکمو برنامه رو نمیخوام که در همین بسپریم میفهمی برنامه مردمیه هدف ما اون قاتل رحمان فای اینجا مردم باید من نظر رو شبینیم بسنجیم گوش کنیم خاطی خود مویا است این شنبه هدف بفرمو هدف میکروفون تا بکشو السلام علیکم و رحمت الله انشالله همه خوب و تنسیحتت السلام علیکم و علیکم السلام ای برادرها هبی آپا جو سروسی من بخدا خاکی پاد میشم نه نه بیاخی همه ما برابر حقوقیم تولد شما چنده تولد شما 84 6 سال که همچه اپا همچه یک خلاکو برای من نمی جیان تا از زندگی نخلی انسانی قرضاری بدون میره که در بدری ما به صاحبی من جای دور گابزنی ما کنم خدمت کردستین بیا خاکو گابزا چی وظیفه داری بیا بسم الله نه فهمیدم اپا وظیفت چی مسئولیت اپا جون بیا بسم الله من طرفدار پیشوا نیستم لیکن من در گپای شما هم راضی نیستم بخصوص همین شما برادر این مسئله روسیه یک گپ میزنن تاریخ گپ میزنن خط کورکنک نباشه که گیری همونجا شک کورکنی همین جزء تاریخ ما هست خوبیش هم رسیده این خیلی مطلق گپ زدن درست نیست برادر در کدام بس اپا در مسئله همین شوروی کمونیستو بله ببین اپا جون مطلق همین که ما پیش خدا میخوام که نه مطلق میگیریم با سری بلند برم همون شب و روز من بده اپا جون خاکی پاد میشم برای با خدا چطور بخت انالیز کنی یا اپا جون همون شب و روز اپا جون نمیموندن خواهرکای ما برادرکای ما آیت قرآن حدیث پیغمبر علی قلب موزن دو روز بعد پیش خدا برن قانون فرمان پیریبیت میکنم نه من معلق نمیگیرم اپا اینو خیلی که مسلمان را نموندن پرکتیکا کردن خریستیانی خودشان هم نموندن اسپاویدمت کردن جهود هم نموندن برابری بود برادر انا همون دین من بود ده همه من بود اپا همین رحمان و ظالم هست یا نیست؟ هست 100% هست لنین ظالم بود؟ بینه برادر همین وقتی که مارکسیسم میخونین لنینیسم میخونین این لنین اپا اکاشا کش دمو همون شاهی دور خودش این بخی چه ریولوسیا کرد بینه مرا گوش که برای منفیت شخصی سال کارم میکنه تو مرا بو که همین لنین ظلم کنه را حقی منطقه ما در ملتی مو یا نه میدونی اپا بود و نمیدونی که اپا جون ما خاکی پاد میشم نه برادر من ظلمی کردگیشون تصدیق میکنم من نمیگم انی انگلی این گپتون 100% نه همون عقیده ای که داشتن صادقانه به همه بردن خودشان هم کردن ملتی دیگر هم کردن انا که بیو امریکا السلام علیکم که این دیتوی چیکار کردن لاتینسکای امریکا چیکار کردن برادر روحی آهن تا ساختن خلخواست تا ساختن اونیورسیتت میدیسینسکی در خودستان بهترین بود کردن زو لیکی بود دودن مفهوم که نهی بلبلا ما با سیاست و زندگی کشور کار ندارم برادر وابشه اتیکای صحبت نمیتونی برده برادر خوب نیستی که گپ زدن معقول نیست برا منبر بکشو برو گپ زد اتیکا استیتیکا همین را بدون که ما با سیاست ایندیت امریکا تا اونجا کار ندارم
او پر بمون دلیل نیاریم برای ما یک کشور دیگه را با مثل همایی که یک نمود بازیچه دیگه میای ای افغانستان دلیل میاری او روزا افغانستان این نمر که پیش جهان هم ماشین ساخت او دوای از کسی نکو برادر وقتی که جهان بینی در همین حدود معمیق باشه اتخذ وی پرابلم برادر او جهان بینی تا وسع کن او روسو حقی کزال پیشین روسو نه که استفاده بردیم تصدیق کرده است ما گفت نگفتم که شما دروغ گفته است لیکن گفته استم این طرفش هم نگاه کن چی ساختن چی مادن خریکویش همین نکد کو همه را ایدست داد جوزی خیتای بشه با میگردم اروسو وینواتی گفته ما گوش که کدام کسی که برزید ما تو پسرین پاتر ملت مرا میبرزم ما تو پسرین پاتر میزنم میرم ما پیش خدا رفتنیم گرد پاتر نیست نسبت همین مهاجر جمشید نسبت همین مهاجرای حوزیره که میگیرن ازدواجش میکنن همین اپشکا تو چه عقیده داری نسبت روسیه حوزیره نسبت روسیه حوزیره من نیمی اولادم در روسیه بله بله ها شاتش هم خوردن نوشون هم در میافتستن من پروتیفم برای همین ما باید ملت همونه خود ما بلند نه دقیقه باش تو تاجیک بمبر نان متاش تا میخرم برادر من همین خیل نان متا فالو میکنه همین خیل بمبر تورین باناموسا ایتت که استتیکا گام میزنی بمبر نمیخواد تاجیکایی که برای نون تنونا متن برای نون قفاتونا متن خودت برادر در کجایی همون دولتی که تو حق ایدئال نیای بمبرین امروزتون هم خیلی تاجیکو فهمیدی که نانم بتاو فلان بمبرین بمبرین که ناموسون در نمکدان توفکدگی خطی برادر این نمکدان نیست این نمکدان است 2 میلیون ده هموجه نمکدان نیست نه آخی تو کجا رفتی اونجا چرا برای امام علی رحمان نمکدان نیست چرا بچه امام علی رحمان نمیرود اونجا اپا چرا بچه امام علی رحمان نمیرود اونجا مهاجرت کنه چرا بچه امام علی رحمان در اونجا مهاجر نیست چرا خش تواره بهترین زندگی بچه امام علی رحمان دارد بهترین زندگی حاضر در عائله های چرا وایا کورنمک یعنی ما کورنمک بودن اینا رو میدونی چه خیلی اینا مفکوره است میدونی مفکوره آدمای سویتی رو میدونی چه خیلی مفکوره آدمای سویتی میدونی چه خیلی اولی بیس جمشید بیس مفکوره آدمای سویتی مفکوره آدمای دوره سویتی میدونی چه خیلی نه اینا را در دوره سیوز پسابه کودکیشو میدادن فهمیدی برای کودک‌ها کودک پلیشو میدادن خیال میکنه تمام همه گلای فهمیدی اینا برای عمق طرفداری میکنن فهمیدی این برای اینا فرق نداره دین چی بود مذهب چی بود حقوق چی بود شاعر چی بود ملت چی بود برای اینا فقط پول فهمیدی اینا عمق خیلی مفکوره دارن مفکوره منقوطی دوره سیوزی میگن اینا هر کسی برای که من خاموش کرده است در حالی که من پروتیف شما نیستم فقط در یک گپ تو من روزی نیستم لیکن همینم صبر نکرد توکل کن به خدا میدان سیاست پروتیف ما هستی نیستی جا اپای خواری اپای عقل که جنگ نکنه او یه طرف نشون درست تا گوش میکنه گفته سی که روسیه بیام لبوی کارم بکنن و شکم اثر کنن نمکدان تفنک تو کجا تبلیغاتی مردم کدوم طرف بردسی همین گپی تو بودازی حوزی گپی تو بود تو خانگی ما را لبوی خی کدن که نانشون میته ترا ما بشنیم گوشت کنم ها ما لاشت زیدی من هستی طرفداری ما خیلی طرفدارم میگیم نجاش ما نخیل پاپارت که پاپول که میشون که نگوی گپورا میفهمی اپا مرا نان دادو تنه لیچم کرد تو میدونی چی گفته سیاسی ها مرا شکم اثر کرد نانم داد مرا تنه لیچم کرد اوقاتم داد مردک اپا خوار کجا رفته سی ها گشنه زینه که نامو سایده است نته خب در بریز نگه در این قدی کشا زینه که نامو سایده است نته ما رو آوردن شکم را سر کردن ما ایروز نمکدان تفنه میکنیم باید بردگرد میگم 18 ساله نو یک کوکلت هم میاره کو او آینده زن یک برادر بهترین بود خیلی گوش کمش سر کرد تغریه همین قشری جمعیت ما خفا نشین برین برین بریز اوسون هنده دفاع نکنیم برین اوسون برای که ما برای ناموس مونده ای رو برامدیم برای شکمی سریت نه اپا جون برای لباس خشوریت نه بفهمی تو کسی هستی که
چیزی را گفته 31 هزار که من نبیو مرا تنالیج میکنم ببینم چیکار میکنم مرا شکایت مرا کم روزی یک کس میگه هم روزی رفتین دیدم تبلیغات در بین مردم برده حضوران اما خلیفه هم رنگ روی هم خیلی تبلیغ رو همین خیلی کم شورایی که برای ناموسشون فکر نمیکنن ناموس هایده از همین رنگ رو تون بذاریم اتیکا استتیکا تمام یگان تایو گام نمیدن قودم قبول داری بیا کلمه دیگه شب بیار دیگهش من گابزا بیا گابزا جمشید خب سامی آخه گوش کن نخو با یک مادر شما هم که نپدت کنی نعوذ بالله وقتی که امام علی ما را چیکار کرد اومد غارت کرده و من خونه مکان خونه در ما سوزوندن مردم تاجیک ایگیجور ره یافته ایگیجور رزق روزی یافته ایگیجور کار کرده رفت خونه که امام علی سوزونده نپدت کرد سوزون ایگیجور با چو کرد ای رسیه چو شما باید مادری که نپدت میکنی ای برادرو چون حال مهاجر بینه برادر هر روز دیده شده حال مهاجر دیگه هر مهاجر دیده همین دنیا همش همین ویرون شویش دست همین مادرها این همین گونه مادرها های همین گونه مادرها اکای سامی او ای دوره 41 سال میدونم کی چی برادرها آدمی میدونم او روزان در من چی میگم که با معنی نداره که یک از برا تنالی چت کنه بگه خیر خونه دار تنشتیا که فقط در حالت استفاده همون کسایی که قصر دارن دامن اشتیاق فرزنداشون در اوکراین بنو میبینیشون شید تمام مردای کلان اکای بنا میدونن برای مردم برو اومدی با هم پروخت کچو که رفت افغانستان جنگ کردی اومدی خطا گرین دیدی مقصد دور شوروی امروز میخزی خونه و زندگی مردم باز هم امنو امروز استفاده میکنی او رفت مهنت کرد وطن ما رو اومد روز گرفت فقط طلا و سنگ مرا دزید بخچه مستحکم امروز نوبت من میرم میگیرم که یگام تاجیک در ناموس روز با این کاری که روز کرد کو وقت صحبت که اشالله وقت استالین بارشون کرد بعد جنگ دوم جهان 43 سال رویشون کرد تاجیکستان سرید نیاز ما رفتیم پادانالا داخل چیزا شما نمیدونین سمی قاق داشت مومایما توتی قاق داشت کورپاچوی نه تاکسر نه برای فرزند خودش میدون میبره در تای پای روز پارتوفکی جنگ زده گرفته اومده 90 سال وقتی که ما جنگ به جنگ شهروندی ما اومدیم مکه ما را چورک و روشن و جمشید تکا بردن همون گل تلمون کردن چی مصیبت به دست آوردن وقتی که منفیت میگیم ما که 70 سال بگیم 70 سال ما منفیت زاید دودگی بودیم در همین 10-20 سالی که ما میخواستیم که نیاز داریم بیم خونه بسازیم کدوم شوخه همین سیاستمدار راستیه کدوم از همین حقوقدان کدوم از پارلمان دیپوتات اومدن ما رفتن خیلی حداقل پیشواز شما میگیریم برای یک مدت جای خوب گرم و نرم شد یک مدت حداقل 10 روز اومده خودش به خش تبار به برادر به واگن به جو اومده جوش یافته بیا نبریم بخاطر تبلیغات دروغ تو برای این کو برادر عزیز بخاطر همین ناخونی همین للین توموی سر رحمان فاجات میکنه متمت کی چوکا دگنیو پنات بخاطر اکا دیگه شبیو بیا ما برای عقیده پاشکور پینون هستم برادر نه اینکه دیجا ما داور راست میتونم دولت فاشیستی 12 سال موجود گذاشته اکا میدونم چه زندگی های در دروش بم ظلم ستم بد نمیشید نمیشید دیوژن میکنی میبرداشتن نمیشید اکو مکشتان آبود میکردن تیمول دایره مورزه بودم چهره اشکار میدونستم چی گپ چه پیدا درو چی کار گپ میروا اکا امی گیردی مسکو 100 کیلومتر بریم برا اکا کو راه نداره اوروس نانی خوردن عقلش نداره میفهمی در پچکه ما رنگ ما تعلق میکنه زندگی نداره من دیدم راست زندگی راستیتون اخی دیدم روس کیای میفهمی برادر عزیز سیاست اکا گیوپالیت شما مختم برو من دروش که چوک ایسای پد تو خو چی در کره برادر عزیز یک کسایی به چیز کات کو برادر عزیز ایو معنی را داره بذار تاریخم برو یک چی دو دگیت میلیون چتا کاش گرفته یگونه چیزی که علمی تو بوده که آیت حدیث مکتبه بهترین تو ای باین برد تر امروز یا سوی خونه کا دیگه هم بده و کد دستمی خمون خو گرم بیاد بیا اکا جان بیا اکا خیلی که جوای نموسی تو که جوای نموسی تو خارجش جون خیلی همین سخت بعد میگم شو خیلی کی میبرم مهاجر بفرمایید سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته میدان سیاست همین برادر همین کدومش که قوت نمیده خودش میبره گپ توریه که ما در همون زنک چی گفتنیم که همه دولت شوروی ایمی نرسیه ای اول تا حجره ای ما قردوره ما ای قردور نیستیم ای اول قردورش ایه که همه را کچیدن بردن گفتی گپو ما رنگ سگا که چکلی کنن سگا نون میتی انا همین هاونا میگفتن
ما را همین نان دادن یا چه دادن نه همه بایگری ما را کشیدن بردن امروزه در حال حاضرم ما قرارداد ما او قرارداد نیستیم اگر 2 میلیون زیاد شهروندان تاجیکستان در روسیه اگر در مهاجرت باشند ما قرارداد نیستیم شما با نالوگ ما را حساب کنیم 7,500 ما چند سوم کار میکنیم این یگان کارخانه‌های همین روسیه خودش این هم کارخانه‌های شخصی همو نالوگ نمیسپارن پتنتی که ما میسپاریم نمی همو پول پتنت ما را کارخانه نالوگش نیست یگان کارخانه همین روسیه ما چند وینای میسپاریم نالوگ ما روسیه قرارداد نیستیم یگان وقت قرارداد نبودیم نیستیم نمیمونیم روسیه اول تا حاضر ما قرارداد انا خوش درباره همین برادر جمشید گفتن بسیار سخت بد میگه چون من چه گم نمیگم اگه گپ خطا گپ میزنین یکی سراسمه بد گپ میزنین من کم طرف مقصد فکر نظر اینجا هم فکر نظری مردم فهمه که مردم چی دل نیا داره بعد مقصد سخت بد بریم ولی برای که اکمو هم حاجی من سودید کردن نمیتونم که همو طرفدار همون بودن یا طرفدار مخالفو در نظر ما هم خیلی که چند تامی دمایی که بر اومدن مقصد فرصت گپ زنی نکردن همش فکر میکنم طرفدار رحمانوف نبود سلامت بود خب یا دقیقه باش اکای جون را بس چه تولد چنده شیرنر یا سوله خود میدم 91 با چی مشکلی که شوروی ایدئال لنین تا پوتین بالای کشور ما ایجاد کرد با چی معلومات داری شیرنر بیا چیزی که عیان است حجت به بیان نیست چیزی که نگاه کن چیزی که من میدونم اما چیزی که همین تو میدونی اما من میدونم مقصد چیزی که من گفتنی بودم تو گفتی اگر کوی مقصد در روسیه دیگه پیدا می توجیکو اگر دارم کوی کونه رو میگن بود نته اگه گذشتگی چرا تقوی گوش که تقوی خاکی پاد میشم در میدان سیاست ای گپو نیست کی بخینه را بود نته فهمیدی شیرنر این سیاست اکا دقیقه باش بیا اکای جمشید همینو نگاه کن من طرفدار رحمان طرفدار روسیه نیستم طرفدار رحمانوف هم نبودم نیستم و نمیمونم یگان وقت برای که ما مشکلی ما آجی مقصد روسیه نیست مشکلی ما در داخل مقصد تاجیکستان هم مشکلی ما من نمیگم که روسیه هر مشکلی که در سر ما امروز هست این سرشوی مشکلی ها از مقصد از اساسا نمی روسیه اینه که ما نمیتونیم اول روسیه چپ مثال ضد روسیه مبارزه بریم بعد ضد مقصد دیکتاتوری کنیم ما اول ضد اول برنامه دوری بچی در استودیو ما شدن میپردازیم بیا دیگه شکل ماست گپ نیست شیرنر خدا نگهدار دیگه شب بیا تمام بیا برادران عزیز کسانی که ما را تماشا داره خواهش میکنم که بمونه همون لایکاتون سبب زیاد شدن برنامه بیننده ها میشه خواهش میکنم به طرف نباشه ابونه شوه در پرتل ما با 5000 میرسیم خواهش میکنم که دستگیری کنیم اکال ما اوز مثلا تبلیغات لایک رو چخچخ میکنیم بیا دیگه شا سفر سلام علیکم بفرما سلام علیکم علیکم السلام امی تاغا راستی گپ تاغا مقصد تاریخ هم میگه که گپ نزنه میگه خود گپ زنه نه اخی باید همی شما اساسا هم تاریخ گپ زنه نه چینون دورا ناموس ها اکا تاریخ و ناموس ها شما باید گپ زنه نه کی نه اونا دیگریش هم گفت که گوسپندامون گاومون هم میمونن چراندنیمون هم چی انمو آدمو مثال خیلی آدمو میتونن که در کی مراجعت کنن حق به حقدار میرسوندگی آدم شیارش هم خیلی هست
حق به حقدار میرسونن. فهمیدی؟ همون در مراجعت کنن او کارشون حل میکنن. در اینجا دیگه شرط نیست که مرا بگن. همون آدما مثلا شکایت دارن، چی درد دارن، خونه‌شون نگرفتن، گاوشون نگرفتن یا که کاری کردن نکردن، میتونن که همون حق به حقدار میرسونن، همون در مراجعت کنن. کارشون بود شما مقصد ناموس، تاریخ، دین، آیین بقبین او مردک حق به حقدار رسوندن. همون در مراجعت کنن، شکایت شونه همون در برنامه هم در ببرن بکنن. هم پیریمد آخی حاجی ایدیبک بخاری نمیشه همین فکر را چی گفتن شما که همین شاگرد یکی جمع که خیلی یا نه همون در مراجعت کنه کام چی دردی داره مراجعت کنه اینا بگو ویدیو روی کنه اینا ویدیو اینا خونه مگر اینا زمین مگرفت اینا گو منن اینا چرانه ویدیو که ایدیبک حق به حقدار میرسونه چی دفوره دیگه تمام هم خکنه همه کسان هم خیلی کنه خلاص دیگه. تشکر زیاد برادر عزیز، خدا نگهبانت. باور که پول نه این موضوع امروز برمدیم رفتیم. خب بابا جان سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. فرمایید. چی گفتن ایمی دولت رسیره راستی که خیال بخشیش زیاد هم توجکو را کنته کس کنته بونی دوره اینمی قاکور ایدس شما دی پدانا تبای رحمانوف از چماری تاگه میگو یکم زنی پوتین همی رحمانوف باشه اینمی قاکا یکم زنش رحمانوف دیمش لوکاشنکو. بله ما یکمش که لیش نما ای مهنتی دستی خدم ندارم نه ای پدانا را تو بهمونو правильно شیرنال بخدو بله برادر من اگر کار نکنم مرایت قانون نمیتونم از دستی خدمت از مهنت خدم ندارم و از دادگی پروردگار از این بدبختو من ندار نیستم. چرا اینا رو با پیش تشکر زیاد برادر عزیز. با پیش خب مجاهد خوت ابوچ نخسیاست. سلام علیکم. و علیکم السلام. با یک بار دیگه برادر جمشید سلام علیکم. ما در اومده بودم از ما در راه سفر کردیم کانتر فاستر اینترنت میبره همون گپای همون کانتر مونده بود همون اینترنت شد. برادر الماز همون درباره همون گفتیم وزیر بسیار کانتر که دیگه برادر همون جمشید سخناش علاوه میکنم. بعد همین بسیار بعد در همین برنامه برآمده همین ایدیبک بسیار تعریف کردن همون چاپلوساش خودش پیر گرفته و همون آدم من دینا تا ساعت 2:30 شب گوش کردم و الله بالله تعالی قسم تا آخر یک بچه غرمی را برنامه سراج دین بود برنامه چی بود و 3 روز در پروگرام در برنامهش برآوردگی همین جنگ بالای جنگ فقط سال 92 جنگ در غرب چیکار کردگن کی چیکار کردگن در درجه نوای چی تبریک کردگن رحمان گیتلر فقط جنگ میگن. من برآمدم در برنامه مرا نمیمونن چی میکنن از برنامه داخلی برنامه بیرون میکنن نامم کی واجبی نه برای همون نامم فهمیدن نمیمونن درام. من با کامنتاریا التماس میکنم اگر همین برادرای مخالف من میدونم که شما همه برادران ما هستید همون ایدیبک حاضر بسیار مردم از راه برآورده است جوانای همین آینده نسل ما را التماس از شما همون را یک کار کرده همون برنامه هواد کامنتار قطعی چکل باشه یک التماس از شما یک خواهش حاضر رحمانوف یعنی ما مونیم همین برنامه همون ایدیبک در اومده تقوی گفته یاد باش شیرینار خدا نگهبانت زنده باش. اکل ما دیگه شبیار بیا فهمیدیم یکما بیا دیگه شبیار ما گوش که اگه یه بارگه برادر عزیز دوستو هموطنه چطور میگم کی هم کسی درخت داخل کردی اکل
هست هم کس نیست برادر. تبلیغات ما یگام ایدیبک تا کارش ندارم. او جگر ما سلام علیکم. همه عمر بفرمو. او جگر من همه جا آوردمش که شما زیر نشه. علیکم سلام تقوی بیا. بر دوران نازستین سلامتتون خوبه؟ خدا را شکر که. میگذاریم سر موضوع که. بیا بسم الله. جمشید دودن 100% درست میگه. حقی. در باره روسو اکا من 9 سال که من مردم دروغ میگفتم مردم را میدونم چند قدر شنو چند قدر و من کنش که من راست میگم ما چی دیگه کسی امروز نیز شو تهمت میکنم ای بای برادر از میلیون آدم میگن را بعد میگه دیونه چرا نمیدونم براش گام میزنم ما مسئله دین گام میزنم برای که اکا من اونجا نخوندم من برم باید حدیث پیش ما چی گفتم میگن دیونه ملو میگه بچه چو کسی اکا سر موضوع میگذارم بسم الله بیا. میبخشید موضوع در باره سبزوات میوه بود؟ خود که موضوع انتخاب که بیا بسم الله بیا. من دودر جمشید من برآمد کردی قطعی هم زنه گپ زدی کسی که ای روسا طرفداری میکنه من طرفداری اون نیستم برای که ملتچیان سخت ملتچیان کسی که نمیفهمه تو خودت نقص فهموندش منگی молодец فهمیشد با درجه اولیه نمیفهمه خلق بسیارش نمیفهمه که او ما روس ما را جا داد شما در این اروپا شما را 100 برابر روسیه در جا دادگی یا چی نیستن و ملتچگی نمیکنن یا ملتچگی میکنن در وقت جنگ چند صد هزار تاجیک مردگی 2 میلیون روس ازبکستان جا کردگی دخچون در روی زمین قاق کردگی نه یورا جا کردگی نوزی چی میگن یورا توجیک ازبکی یورا چورکا میگن شما عقلتون کار فرمونید یا به درجه ملتچیان کورنمک در باله مانو لینای کورنمک ستالینای خواب و برژنف گرباچو خروشو یلسیناکا میفهمی پوتینای کورنمک در باله کشوری ما مورا نبروین که خطانا بانوم طرفدار مخالف خیلی خطانا رکلام نکنین زنین مردین همون تیفله که اولی شیرش میتیو که در پیش نکنم چطور نشنوه او که بشنوه با رنگ همه خودت میروه که قم میگیره میگه خیلی پجالستا میگه یا ایوان یا نیکلای و نگریوال پیسوک давай раздевайся и بمبرین امروز تونا ناموس دارو فرهنگ داره ملت خدا نگهبان شهر نر اکل مزگه شبیار ساعت وایزه تقا زنده باش تقا. تشکر زیاد برادران عزیز. باز هم یه بار دیگه نگفتنمونه برادران عزیز کسانی که تازه وارد شده بمونین لایکاتون آبونه شوید در صفحه ما میرین. سالوادور سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. جمشید جان سلام علیکم. علیکم سلام و رحمت الله. تقا بفرما. آرام باش آرام. ما همه پوزیسیا اختفام گپ ندارم در سخنات. اگر لینین آدمی بود و بر وقت دور کرده بودم یک نه که همی توقعتم رنگ همو لینین در مغزله نه در افتاد قاق می‌دهد. این خدمتایی که شما در حق اکا مختصر گازش بده براتان اینجا وقت مردم میگه بیو گازش ما وقت نگیم شما اکا الماس او را که براتانم 2 دقیقه که مت گرمیت چی میگفتی بیو بفرمو بیو تست که شما در حق ملت کردیستی کم آدم در عقلش میرسد برای همین تشکر زیاد گفتنی بردوری ها برای شما تمام تقایی خوش آمدی زنده باشی دیگه شبرا کلمه تشکر زیاد. خب تشکر زیاد. مهاجر سلام علیکم. مهاجر بفرما. مهاجر نیست. عزیز سلام علیکم. و علیکم السلام. همین یک گپ همین شما داشتم همین شما کی میره تاجیکستان؟ کی تو؟ اولی دقیقه کلمه کی شما؟ سلام علیکم.
که همین مردم همه گپای ما را فهمید درک کرد بعد ما میویم انشاءالله. خواهی میرین؟ که مردم همه گپای ما را فهمید او مردم همش جمع کنید یک خوبچه عبدو زین اخی یعنی تحقیر نسبت یک وای من نمیفورده. برادر عزیز بیای همین خوب صحبت کنه خوش یا طرفدار رحمانوف اومده یا طرفدار رحمانوف امیر ما شناختم گپ دارم. السلام علیکم. علیکم السلام. علیکم السلام. سازی جمشید تنج خوبی؟ اوضاع دوباره هم یک ایمان سختونه. من نمیدونم اکن تو کوبو فرمو میکروفون نکشته اینم با مرا میکروفون مکشتن گیرون کدوم سوز شده. برادر عزیز تست الو اوضاع میره باش مودا. السلام علیکم الماس. و علیکت برسلامه برادر دوباره میایم اوضاع من دوباره نرفته سر جمشید هوی که زبوک شد چی میگه اخی من هم خطی جمشید یک گپ زنم زبوک جمشید هوی که زبوک نداره. نه زبوک ما هم شده تقوی. السلام علیکم. 5 بار سلام تقوی. برنامه شما چیه بپشه من نفهمیدم اکا. خودت کیه کنو نمو فامیل ایمت تجکه نوسه یا دقیقا نومی بعد تجکه نوسه اینو ما همون وقت تجکه نوسه بله این قانون تاجیکستان گوش کمارا دمشه خیریت فوتبال که دارشی در سغیره جمشید میگم دکسی زند بگو این همین خدر گفت ای ما یک گفت تو میگم برنامه خیلی صد بچه هایی که در زیلو بودن کو همون جا شما میترسیدین این اکه منبر اومدم در میدان سیاست آشکار تاخیر دشنم من ای برادر او زنی تو برای من یک خواهر یا پای زنی من برادر عزیز خب برای همه یک نمیدونم انسان یا پای یا خواهر ای اخی نمره فلان که همی تکم همی را بدون دقیقه یک کارتی نبگی روز سواتش میاد یک کس بر میگن برادر انا موای بگم گپ نیست میام تایفو کد هیچ کار نمیدونه که مثلا پیش تو میسم تا قرو برو میشه ببین این گپی زاگید ما ترا بازند ما با تاخیر با مادر چکنه کردم انا هموجا وای بر حالت کی حالت چی میشوه با زن با مادر او کسی در پیش دست هی میگو میخندی کو همون را با پرس که در مقابل همین شعری نه در مقابل همین برادرها خیلی یکم اعتراض که اگه اشکار برو مگی نه ترا پروسا بو فرمان برای تاخیر داشته میکنگید روز ساعتی که قدید وام میخوام همون روز انتظار باش خدا نگهبانت اکل ما چیه پای استریم ده عزیز بفرما بیو باید تاخیر داشته ما تا نیام کن کدام اتمه مخی تاخیر داشته ما نه نیست بعد اون وقت مهاجر سلام علیکم اینا این انسان ها نفهمیدم سبب در چیه عمر سلام علیکم عمر بفرما و علیکم و سلام اوزه ماسته بله همه آدمایی که میرون اقرات میکنن اون روز در کانال بختری هم اقرات رو بزیب کنن بعد شما پیش میبینه بگو آدم یازنه میگی
بعد ایدو دزن گودا کودمو میرسه در نفسشون اخورات میکنه یا تشخیص تا میگه ما تیورو پرابرم جهود میکنیم بعد یا زینوکورت بعد یا ویلکر قبیدن میگم تو کی جو جهود میکنی هم طرف دروی رامونو نو مردو سلامات باشی برادر عزیز عمر بای تشکر زیاد خوب میریم عزیز بفرمو خب عزیز تو دو برشید مدروی ترا بلوکت مینم جورای من که باشی برای که تو ازدیوات سکر رسودی مهاجر بفرمو سلام علیکم و علیکم السلام خواهش داشتم جمشید با بفرمو کو جمشید همین تو مسلمانی الحمدلله همین کوری که تو در همون وقتی وایر کردن در درونی شاورما همون کور آدم بود یا نه شما مسلمانی برادر شما مسلمانی الحمدلله مسلمانم نه مسلمانی ها اگه مکتب دینی اگه تحصیل خوندگی نه من خوندگی نیستم خوندگی نیستی در مسئله که میخوای که جویده که من زنده شروع کردم و چی گپ و چاپ گذاشت همین میخوای مختصر برای خودت هر سوال داری ایجادات میتم اگر ای سوالات ریختم بین من و تو الماس پرورگر شاهد که من اون سوال را لحظه‌وار جواب ندم بالا برو برای اکا الماس به شیجه چخچک کنیم بیا هم تو گاف زدن گیرم بولو کجا میبرم بالا کجا میبره رحمانوف میبیند میبره ترمش مینه نه ای میگو میدونم کجا در میکنه بخدا بیا خی تو در سوال من جواب ده مرا گوش کن ده جمشید تو گپ نکن تو در سوال من جواب ده تو همون کوره که همون چیز کاری خودت مسلمان میگیره همون کور حیوان نمیکنه همون کوری که شما کردین و یک کور بی عقل شما نابرد در روی شرمنده کردن شما مرا گوش کن خود نابرد شرمنده کردن شما مهاجی همین مردم در تاجیکستان شب میکنن همونو مسلمان انکو یکون گاب نیست ما یا آدم قپیدیم قپیش کب زدیم نزدیم ویا چه نزدیم بیچاره را زدیم وای کنن بیچاره گوه که دیسان مزدور یک بار بقش میکنن ای تقایی او را خدا شویده بگماد او را ما تربیهش کردیم چه خیلی که خود در تربیه مایی که ما میگیم جبیه دور ریختستی کو بالا نمیبرو همین در تربیت تو که سگ در پاجه تو سگ رواد این گفت نگو در پاجه تو همین سگ رواد با خدا روز تو این باوری داری باوری دارم کامرا تگران جبی همین جگاب زنه مول زنده من ده شعر نه بیا نه من گاو زدن گیر مرا گوش بخواد من گیر اوکی ای با گوش که هلا قلماس رنگ توری آدمو قطعی ما ده 15 سال پیش که من پاپاتسانسی با کوچگی میگیرم من میبرم اومدم در ادنا کلاسنیک دخترو کاش نوز میشیدم یوش بودم خب مرد بچه اوری بعد ما نمروش هم میداد یا که دروزه قبولو میکرد من با ویدیو گپ میزنم سروش بجا میکرد تو مرد بچه جبرو قطعی ما گپ زد همون با مثل تو طرفداری خودت با چهره نمیگی طرفداری خودت برای چی با چهره دعوت نمیکنی کیرا طرفداری خودت برای چی با چهره دعوت نمیکنی خوزی مسئله سری تای چوپلوس طرفداری من یا آدم با چهره برارم تو با چهره میای طرفدار خودت با چهره بیارم تو میبروی مردا بود تو همون کسی که میبرود با چهره تو برارم با همون طرفداری خودت من میبرم با چهره مردا کی اینا طرفداری ما همین تو در یک کازیول دیگه نه هر با چهره میبرم نه پسیان ویدیوس نه یک کازیول دیگه ای مردا کی بیارن مردا گپ زنیم چوکادی او شتا بگو چی نگم بسمیال بهتر موضوع یکن طرف گرم کنیم خواهش می‌کنم خب علی نظرов سلام علیکم سلام علیکم و علیکم السلام ҳамин соплусабу ки дар ҳамиҷа дар вагон духтантона калазарду аловтон сардан бензинтон рехтан паданалати бадбахт бояд чӣ пушти буни кайсӣ биёр уча табте учата суворшава нохӣ
دختر توجیک در همجا نوبولیغا تجاوز کردن کشتنش کو؟ بله. جمشید گپاد حق برن با پیش. تشکر زیاد. تشکر زیاد همی کی را همو جوره جمشید یا بار دیگه قبول می‌نیم و بعد خداحافظی می‌نیم. فقط سلام علیکم. سلام علیکم. الماس ما خیلی در گپ دارم گوش که مرا چی بین تعقید میکنه تو ایرا زوک شانه میکشی که نمیبروریشا میگه که اوچا تبرور اینم مادری هم مادریت نیسته اینم موزی گپ زدگی نمیوزی نه پیش ایمه گپ زیستگی چی گفت؟ میگه اوچا تبیار نمیکیم کی دبته میگه ایسوسو میگه چی گفته سه هوزی نه گپ زدگی پیش ایمه گپ زدگی چی بیرت باله میگوی چی بیرت باله میگوی ما گپ میزنیم تو مرا زوک مون میکشی یا کی میگیری میبروری مون برای چی تاریخ خیلی نمیشه وقی مردک باید جوان مردی گپ زنه فهمیدی انا مرا نم خیلی میکنه من برای نمو ما خورد میکنم وابشه همی به تغییر گپ زد جمشید گپ زد این خیلی نکلمه میکنی برنامه تا شروع کن جمشید خب که یا دقیقه باشو با جمشید بخشش باشه برادر عزیز طرفداری به طرفی ما یزنایت نیست مجد تو مرا فرمان میتی ما چکن نکنم میلوش ما دختری تره در دهنش بگم گوش که مرا که گاب نمیزن اینجا ما تره اولوی خفش گفتم دادمت که کلام نمود فهمیدی لباس نمیشه چخیله تند باسای جمشید اینو مسلمون نشیدن بخدا سه باشید آگاهی شمیتیم و گب نکنید دق پیش رحمان فروش برم خب اکا الماس موضوع باقی میرسونیم میگم وای کنیم استریم ادام است به معنی آخر سخن رو بگم بگو اکا محمد آخر سخن دقیقا زکا بیا بسم الله و همین تلفن من همین بلیتوزش گیرون بود اینترنت ازت از کشتمشو با اثر نوینا دور مدام خب میخواهم به همین چوپلوسا بگم که همه مشکل‌های چروکی ما همه مشکل‌های جامعه تاجیکستان رو از زبان رادیوی آزادی میشنویم نه از رادیوها و شبکه‌های داخلی جمهوری همه چیزی که کمبودی هایی که در تاجیکستان هست فقط و یا رادیوی آزادی بررسی میکنن مشکل مردم بررسی میکردگیش رادیوی شبکه خارجی است برای چی شبکه های درونی تاجیکستان یگان همین خیلی مشکل های مردم یگان بار در اخبارشون نمیگن سبب چیست این سوال به چوپلوسا عموما به حکومتدارا است تمام کنید سوال تو با سوال شما دو یکم بله من میبرم برای که همین بلوتوث من بگو گیرون میشوه اینترنت هم میزنه اکا محمد او چی شخص خوبه مالش نیوکرین دستری مکه الماس بودم هسته بله چند نفرای هر استودیو گوید استودیو قریب به کفه من میگم که وای کنیم تمام خب نیوکرین مردم منم خارج میشم تشکر زیاد او دوستا برادرایی که هرچند که ما از یک مدتی بگیم اولی برنامه نبودیم بعدا داخل شدیم خیلی انشالله خوبه برادر الماس یا برادرها دستگیری کردن در منبر برادر الماس حتما برادر عزیز پادلی سکنین لایک همونین کامنتر بنویسید کامنتر با منطق با معنا سرنگونی ظلمی رحمان فی امروزه و آزادی ملت و وطن من خب برادر عزیز خب نشوین یک برادر عزیز وقتی که ای وطن داری ای ملت فرهنگ دین آیین حقیقت گپ میزنین نیوکنین میگه که شاعر میگه که فراموش کرده دیوار و در خود فراموش کرده نامی کشور خود نمیدونم چی سان یک ایده بدبخت نشیند روبرو با مادر خود زبان تا امروز ایباین برد خب فرهنگ تا ایباین برد بسیار دوستا دارم شناسا دارم در روسیه زن تاجیک برادر تاجیک نیکه فرزندو با زبان روسی گپ میزنن انا همیه فراموش کرده دیوار رو در خود
فراموش کرده نام کشور خود. حتی نمیدونه که بابا این خانه و در اونجا زندگی داشت. کشورش حتی تاجیکستان نام داره. میفهمی روز ساعتش میره بالای قبر او مادر کنات میگه نمیدونم چیسان یک ایده بدبختان کدن مردم نشیند رو برو با مادر خود پگه میره اینشانت نسل تاریخت گبزنی زبانت نداری یکم چی نمیجه خالیه که چو کدی رفتن خیک مدت چوت کزدن تایدن بده بخش باشو اردم دادن و شکم از سیر کدن و خدا بزنین سرکنین ای میدانتون نمانین طرفداریتون میکنن میان حقیقت در گوشتون میزنن که همه خوبه معامله میکنن بزنین سرشون کنین کسی که فهمیده حکم که با دشمنی من چو دوست بسیار نشسته بی ترس از اون موره که با ملخ نشست این کسایی هست شما که همه 70 سال بله پیش جمشید جون بیا چی اکا کبزه خدا نگهبانت میگم خداحافظی کنم تشکر زیاد برادر عزیز زنده باشین خدا نگهبان احمد خفانشی نکنین تشکر زیاد خدا نگهبان برادران عزیز تشکر زیاد کسانی که ما را دستگیری کرده تو حاضره یک دو نفر دیگه در پایینه که بیا خواهی شما خفه نکنیم خب رحمان السلام علیکم سلام علیکم و علیکم السلام برادر الماس دامی قشلاق شما سرکلانای خونه همش یخیرن یا یک خانواده خوبتر زندگی میکنه یک خانواده دیگه بدتر زندگی میکنه یا که همش یخیرن همه یخیل زندگی داره یخیل زندگی نداره یخیل صاحب خانه به عقلتر زندگیش خوبتر میبرنه فرزندوش در گپشن نیست که به عقل باشه زندگیش خوب باشه همه کریشا مو یخیلای رنگای دیوالا مو یخیلای نفهمیدی خوشرو گوش کن میگم که یخیل آدم فرزندوش خوب نصیحت میکنه تربیت میکنه فرزندوش در گپشن اویلوی خوشرو کار میکنه نمیخیر است انا که نگاه کنین همین یک سرکلان خانه طولانی نبر من نبو که نه همین آخه خوشروتر بفهمیم نه من شما من میخوام اوزی من همین را میگم همین را فهم هم تا توقت کنین یه سکون توقت کنین من همین را من آخری برنامه من تیز میگم خداحافظی میگم اوه همین شما من نبرات من نبگو که رحمانوف چیکار کرده در 32 سال همین را گفته استم تا دندون کوک برآورده من همین را گفته استم آزی من گپ ما شیده بودم این نگاه کنی اوخی این برنامه در مونه ما هم گپ زنیم نگم بور اجازه تا تو میگویی که رحمانوف چیکار کرده یا که نه من همین را گفته استم میمونه گپ زنی بیا بفرمو نگاه که گفته استم که یک هست اویله سرداری اویله که فرزنداش خوب نگاه نمیکنه فرزنداش کار تا توقت کرد دو در یاد شما چو سوالتون میتونه سوال ها یا نه تمام شما اویله داری را یک و با دولت شما مقایسه میکنه من نمیفهمم دولت دیگه چیه بودجه شما میدونید دولت بودجه داره وزارت داره امنیت داره هزار کارخانه داره شهروند عادی آیا اویله قیاس نکیه دولت یا یک گپای میگه که بخدا کو خر خنده میکنه بزه بازی خب بیا کی بودی مهاجر یا بار دیگه خب سلام علیکم سلام علیکم من اونجا دیمبوردم نیستم مرا گوش کن حاضرم بچه من بودم تو مردکی ها تو در لفظت میستی ها مردکی بله من یک
یا 2 هفته پیش با 1 هفته پیش برامتا هر ما صحبت کرده بودیم اگر در یادت باشد. چی گفت دادی؟ یک همقشلوقه درآمده بود گاو زده بود تو گفتی که در تلگرام چیز که ما همه همقشلوقه گروپ هم میکشیم و سه کسا گاو میزنیم نچوتی مچی همه خیلی بود. من تو در تلگرام من نوشتم چند بار زنگ زدم تو من گفتی چور میکردی تو مردک باشی در گپ خودت بیس. من تو در تاتم نوشتم من چه خطره باکی سه آدم قبولت کنم که تو قطیبای گپ زنی. نه تو گفتی که من به واتساپ زنگ میزنم کوش میکنم تو گفتی که مچته مو محکمه یا من گفتم نه هم در همون برنامه بود که برآمد همون همسایت اگه تو گاب زد من گفتم بیا کوش کن گفتم من که همین همسایت گاب زدم که هم دیستل مچته شما محکمه یا نه تو گفتی که بیا خیلی برنامه بیرون گام میزنه من همه خیلی بود وای آخری برنامه بود ها تو دت محکمه که من ترا دکازات بکنم که مسجد ما محکمه تو همین چیزا انتظاری ای من نه تو گفتی محکمه که مچته شده تو گپ دروغ میزنی تو بسازی تو حاضی با من در تلگرام یا در واتساپ نمی تلگرام های موندگی بنویس من یعنی حاضی یعنی افیر نکشته زنگ میزنم تاجیکستان نشان میدن که چخه مچی درش پیچت زدگی های بیا اون کارتان که گپ زدگی بودی من زنگ زدم من گفتم تلفنم اینا تلفن حاضی زنگ میزنم تو بنویس شما میگه من دروغ میگم من شما از دکازات میگم که مچید میرا در نه تلگرام میرم اودا همینجا دکازات کنم همینجا دکازات کنم بیا بنویس تو در تلگرام بنویس من اگر دکازات نکنم تو بگو که تو نامردی تو دروغ میگی تو تلگرام من چور نکردی من نوشته نمیتونم تو با نوم چیه در تلگرام بیا من هم تراوز هوی کنم بیا نوم چی بود همونجا خوب جایی که چور نکردی میابی آقای نوم چیه من همه بسیار آدم ها چور نکردیم نوم چیه شما تای نوم من برای من همینجا گفتی زنگ زدم همینجا برو نشون تای دکازات کن که هم افیر بکی من همه خیلی من نه دیگه اون فونکسیونه دارم که دبری خودم برورم دبری اکران نشون تیم که مسجد محکمه من طرف هستم که مسجد یا تنه حاضر زنگ دایدم شاهدی نمی 2,500 آدم من تماشا داره تو من زنگ زن نمبر تته من زنگ زنم آدم در تاجیکستان 10 مسجد میروه من همین افیر نمیشینم 10 جا میروه من طرف نشون میدم که اینا در فلان جا فلان مسجد محکمه قدم سال میشه بنویس مرا گوش بعد برنامه من گوش کن بعد برنامه این مسئله من بعد دیگه تلگرام زنگ میزنم صحبت میکنیم من نویسم دیگه جواب نمیدم شد تمام حاضر بنویس جواب بدیم بیا مرا گوش کن بعد اوز بچه که درومن مرا دشنام کردن مرا دشنام کرد نه شما لایقی دشنامه بخدا شما واقعا لایق میدونم من همه آدمایی که شما دشنام میدن من احسن میگم با همه آدما برای که شما مردک نیستی شما مرد باشه با چهره روی گپ زنه شما میگه دولت ما دموکراسی حقوق بنیاد آزاد باشه کو برو رنگ من وره آزاد گپ زن مردک کو بیای آزاد گپ زنه نه آزادی نیست آزادی این یک زنک بود کشتنش بعد جنگ دیگه آزادی نیست عدالت هم یک کسی دیگه بود کشتنش این چیزا نیستن در تاجیکستان ما میخوایم همین چیزا رو بر بگردونیم شما نمیفهمید شما تنها غلام بوده غلام زاده بوده غلامی تاج را غلامی داره گشته ما میخوایم که واقعا بیایم برای شما نشون بدیم طرز دولتداری رو چه انسان قدر داره در دولت من مخالف همین رژیم رحمانوفم من پگه اگر سر قدرت بیام من مخالف نمیدونم همون مخالف ما که میروا اروپا که منطقه تاجیکستان بیرون میبروه زیدی من سخنرانی میکنم من مخالف ما در درون تاجیکستان رسانه میتیم پروپاگاندا شبره اگر من پیش بگم که همون مهلتی که 4 ساله یا که 5 ساله دولتداری رئیس جمهوریم الماس مرا گوش کن الماس چه من استعفا میتیم تو چون وقتی که من گپ میزنم میدروی شما من نمیفهمم بگم من تمام کنم میتیمت گپ زن وقت من گفته هستم که من مخالف نمیدونم که همون انسانایی که
وقتی من در سر قدرت باشم مخالفای من اروپا گپ زنن. نه او قبول نیست. من مخالف من رسانه میتونم در درون تاجیکستان پروپاگاندا شبو بره. میفهمی؟ آزادی من میارم برای شما. ای مسلمانو آزادی تو میتونی که آزادی میتونی که زدی من گپ زنی، میتونی که زدی یک از دیگه گپ زنی. شما آزادی دیدگی نیسته. شما نمیدونه که زندگی چیه. شما فقط تاجیکستان روسیه کار تمام خانه در روسیه هم یگان جانب اومده فقط کار خانه تمام. شما نمیدونه که آدما خیلی باید زندگی کنن، کار باید 8 ساعت باشه در یک روز، یا خیلی 15 ساعت کار میکنی، 18 ساعت. من خودم 16 ساعت کار کردم روزش، 12 ساعت تا 16 ساعت هر روز کار میکردم. آدم باید 8 ساعت زیاد کار نکنه. اگر 8 ساعت زیاد کار کرد باید در پلی تلی دوینای پلاتی چی باید بکنه. شما چیزا رو نمیدونی. شما آزادی بوش نمیدونی. من میخوام بیام برای شما آزادی بیارم. ای مردمی تاجیک، هدف من چیه؟ من میخوام که بیام شما زندگیتون خوب باشه، سوی داشته باشه، شما گودک پلی بگیری، شما در تاجیکستان جای کار پیدا کنی. شما اگان هیچ به حرکتی داخلی و خارجی میاوه همین خلکی برنامه به مثل برنامه های من. نه این پیشنهادی من برای چی خاطر میگم که رحمانوف و مثل یک نوکیا بیلای نه. برای همین خاطر که رحمانوف فونکسیاش تمام شد، وقتش تمام شد. رحمانوف باید بره به استعفا، جوانا بیاین، ایده های نو بیاید، سیستم دیگر شود. ما نه این چیزا میخواهیم برادر عزیز. شما خودت میبره فلانی ترای گفت بسمدانیش برادر عزیز. من با این آدمایی که میبرن بلاگرن یا که ملاگرن، من با اونها اتویت هم نمیتیم. من یه برنامه کردم 6 ساعت هم تا بگیم یا تا بلاگر یا تا ملاگر دعوت کردم بیایی که قدیما صحبت کنی. اگر شما واقعا میخواهید صحبت کردن بیای من دکازات کنم که یا تا دیگه تا بردن در بالا بوتلکا شوندگیان این دیگری تا دیلا کردگیان. بیای من دکازات میدم که شما مجبوره اگر شما آزاد باشه یکم آدمی که میبره سیدی رحمان گپ بزنم یا ایوب ادیبه کن. من جواب بدیم در این گپم. به همین خاطر او آدمایی که بزدی من گپ میبرن میزنن من پفشارم نمیبره. میفهمی؟ ما مردم قبادیون هم خلکی گپ میزنیم. به همین خاطر خیلی تموت نمیگذره. فهمیده؟ مردک همون مردک یکی میبره با چهره قطعی من گپ میزنه. در پشتی پرده با جوش لگه برو اومده توی نقل کرده به منم. خب رحمانوف نه رحمان خواهم رحمانوف بفرمو. رحمانوف بعد میگه که شما برادر عزیز وقتی نامتون میگیرن خواهش مینم جنگو بعد جنگو پیشوای ملت. بفرمو جنگو. Алло. Валей, салам алейкум. Да, привет, дружище. О, братан, я не буду говорить с тобой, потому что в прошлый раз мы пошли на тему Украины, Россию. Мне, если хочешь говорить на русском, пожалуйста, будем общаться. Не, ну, соответственно, да, так как русский, других языков не знаю. Подожди, Ну, нежели я имел в виду на русском. Тороплюсь просто. Если хочешь со мной общаться, види, вот так, на лицо пообщаемся. Вопросов вообще никакой. Вот честно, я сейчас, дома просто валяюсь, как-то некорректно. Честно, я не могу с тобой общаться. Дело так не катит, по-вашему. Хо, Алмаз Чоплус, салам алейкум. Ва алейкум салам. بفرما. میگم در وقت سخن آدم میبری. تو میتونی که با چهره گپ زنی نبرارم. حکومت چهره تو میدونی که همین حکومت ظالم میگیرد در محکمه میکنه. خیلی آخی نگاه کنه برادری عزیز. چخه اینم توست طرفداری من اینه؟
کمیشنر وقتی طرفداری منی تو چی گفته که من ترا کشتم میکروفون تو که برو وردن بلوگ سخن کنیم برادر عزیز درباره این موضوع چی گفتنی بیس برادر جمشیدم بوار که به خدا قسم جمشیدم 2 میلیون مهاجر تحقیق کرد من گفتم خیلی مالش میگم خیلی عقل نداره عقل شما داره تمام آدمایی که در پشت پرده عقل واقعا شما داره به عقل همین آدمایی که میبرویم در همینجا مردم هم میگیم که برادرای عزیز شما لایق زندگی خوب داره شما بیاید قطعی ما باشه ما یک کاری میکنیم که رحمان سرنگون میکنیم شما صاحب میشه شما صاحب همین چیزا میشه شما با ما میبرویم ما را میگه که شما دیوانه گپت ندارم بخدا و چه گپت ندارم به نام الله خب رستم سلام علیکم آخرون انسانی که صحبت داری بیا بفرما مرا گوش کن تو مرا نکش تو گپ زدی در گپت بیست تو مرا چی به گپ خودت میزنی مرا خاموش میکنی من تو را گوش کردم برای چی مرا خاموش میکنی بس تو میتونی که در همین سوال من جواب ده من 5 ساعت قطع گپ میزنم میشه تاجیکستان دموکرات حقوق بنیاد همه همین چیزا هست کامیرا تا گیرون کن نه تو بیا کتی من خیلی صحبت کن تو کامیرا تا گیرون کن من لبای کارت میگم من میکنم تو به طرفدار خودت کامر به نمیگی تو موی کامر به میگی برای چی tam صحبت کردن اگر تا من گپ زنی بر چهره ترایش که چیزا میگه اما طرفدار من پرابلم میکنم من نمیخوام با چهره برو من میخوام نمیخوام کتی تو صحبت کنم من گوش کن انا میخوام تو نمیتونی صحبت کنه انا میخوام که کی رو تا میشوی میپشونی اگه پشوک میشینی کامرا تا گیرون نی انا اوچه قطعی من گپ میزنی غیر این چیز دیگه تو نمیتونی قطعی من صحبت کرده و همین خاطر صحبت طولانی شید من خب بیا یک نفر دیگه سلام علیکم من قطعی بگفتم بفرمو سلام علیکم و علیکم سلام بولو کنینم برو برا روشش پشتانی رفت و که میوه و چهره میوه رنگش منم راستش خداحافظی کردنی بودم نکیجه 2300 نفر دارن ما را تماشا میکنن تشکر زیاد برادرای عزیز کسانی که ما را دستگیری کرده لایک مونده دستاتون درد نکنن واقعا میندارم که میبینم دستگیری شما را برادرای عزیز الهامی برنامه میوه میخواهم که ساعتهاش بشینم همینجا قضیه شما صحبت بکنم برادر عزیز شما یگان فکر نظر داشته باشه کوتاه بفرمایید برای که میگم اگه خداحافظی بکنیم برای که شبتانو که گپ نمیزنن چهره خطی مورا میبرن زندان میکنن ای پیتوخ گوش کن مرا تا از رحمانو حمایت میکنی برادر عزیز خواهش میکنم همونا را دشتان تحقیر نمیکنن ترا هیچ کار نمیکنن ما اونا را دشتان تحقیر شو نمیکنیم راست مردک برو این صحبت کنین ما چهره خطی صحبت میکنیم ما مردک هستیم اونا ما را فشار میبرن پدر و مادرای ما را اونا روز نمیتن ما با الله که با چهره صحبت میکنیم شما مرد شوین شما از رحمان حمایت میکنین اگر از رحمان حمایت کنین و شما را یگان کار نمیکنن یگان کار تو نمیکنن شما باید نترسین دموکرات هست که دولت حقوق بنیاد است که آزادی است که چی با میترسین زندانیتون میکنن کمتر ناموس کنین مردک شین حیات همین الماس برادر برای شما اینقدر گفتی گپا از پدر مادر دور شدگی وطن دور شدگی محنت میکنه شما برین وطن نزد پدر مادرتون برین یک استراحت کنین یک زندگی خوب و آسوده را ببینین در غریبی اومده این همینجا توالت پول شکیده گشته این همتون
غریبو را این جمشید تاخیر شونا میکنه غریبو را او سخنو را میکنه شون که ناموس کنه بر بگردن وطن اوزی از خیتوی افریقا اومده در وطن ما کار کرده فعالیت کرده دیستن و خواهر و اپاها و مادرای ما اوتره زیاد کرده دیستن او درست میگه چیزی هست حجت به بیان نیست چیزی که هست او همون اعتراض میکنه شما هم اعتراض کنین فکر او چه بیان میکنه خب علماس چیکار کرد علماس برای شما حرکت میکنه که او نمیخواد که یک برادر خودش در فشار و ظلم و تحقیر و زنا و یعنی همین کارا گرفتار شد ببراین صحبت کنین لیچاقتی با چهرهتون صحبت کنین که وقتی که ما با وطن برگشتیم ما وطن که در دست گرفتیم آزادی در وطن جاری کردیم ما شما را بشناسیم ما بدونیم که شما کی هستین از همون سبب ما میخواهیم که شما با چهرهتون صحبت کنین کنی چقدر دموکراسی و آزادی است یک دلیل امام علی بود بردین محکمش کردین بردین زندانش کردین 10 سال 15 سال زندانش کردین یک نفر بود که فقط او از درد مشکلی همین آدم‌ها را صحبت میکرد بله برادر عزیز تشکر زیاد یک نفر دیگه قبولش میکنیم بعد خداحافظی می‌کنیم خب خداحافظی بکنیم یا که دوام بدیم در کامنت بنویسید فکر نظراتتون خب سلام علیکم الماس تو یک فسیزان بدید یک فسیزان بس بیرونش نکنم رامون شد داشتم نکنم از صحبت میکنم بیرونش نکنم شو رامون شدم خیلی بیشتر صحبت میگم پیش رحمانوف میرم خوش رحمان بایا بازیگه سلام علیکم الماس مرا شناختی آخه طرفدارتم چوا مرا میکشی اینا بگو بفرما کن طرفدار من طرفدار حقیقتم طرفدار تو نیستم میخوای بگو من دانش تو کمای طرفدارت نیستم من میخوام حقیقت بگم من بمونید میکشی در من هم گام گفته استم حقیقت بگو تمام حقیقت گفته استم نمیمونی گپ زنم با گفتم که یک اینا فرزندای تو میروند در خونه همسایه کار میکنن خونه شون اغلاشون میروند وقتی که تو ناموس نداری فرزندای تو میرن اغل همسایه رو میروند تو با تو پدرشون با میری خونه با خونه همسایت میره با عوض پول میگیری یگان چی طلب میکنی و نه که نگاه نمیکنی که که بوده فرزندای تو نیستند همجا کار نمیکنن وقتی که تو ناموس نداری همین کار میشوه تو ناطقی میگم اگه گفتنه که همین رحمانوف ننگ ناموس نداره ننگ ناموس نداره مردمش میبرای با خودش اهمیت کی نمیته بعد شما باشین رحمانوف هیچ کار کرده نمیتونه بعد این روسیه وی نوبت پوتین وی نوبت آخه آدم به عقل باشه مملکت داری خانه داری فرزند داری چی در کاره اینجا رویش اونجا رویش میگیری وقتی که رویش میکنیم وایش میگنی چه وقتی که همسایه ضربشون میکنه وایشون میکنه میری قضیه همسایه به جایی که پشتی بچه‌ها تگیری که اغلات میروان با هم میزنیشون با تو میری با عوض بخشش میپرسی و زورا میکنی تو چخیل همون وقتی نمی تو بجای همون چخیل ناموس داری که بجایی که رفتی که فهمیدی که هم کار میفرمان هم میزننشون با تو میره با قطعی و همسایه با قطعی ما چخچق میکنیم که بوده فرزندای تو نیست خیلی معنی خوب داره به خدای رحمانوف میگم این مردم گفت من نمیفهمن یکی ممکنه که هم گپ وقت فهمیده باشن که واقعا رحمانوف آخه شما گوش نمیکنی قطعی جمشید نمیتونم بگم چی بالا کرده شما را اوزه همون یک ایجیبه گرفته است شما یک آدم گوش نمیکنید فقط قطعی هر یک گپ تونه این همی گپای اوزی جمشید گپ زد با پگه همش میمونه فکتی چیز که اوجا میگیرن با تحلیل میکنن او با ساختی خودشون تحلیل میکنن فکرای آدم هر خیلی دانش آدم هر خیلی کمتر اوخی همین برنامه همین بیگه با مردم چی دادی تو این همی بیگه اینش خودت وای کن که همین بیگه این همین روز مردم اینطور چی گری من میخواهم که مردم در تلگرام من بنویسن من گروه تشکیل کردگیم من کارم با من این برنامه زنده من همینه با در پشت من کار کرده است من خونستم در اروپا من کار کرده استم که باید من برم تاجیکستان باید من برم پیروز شوم من در این باره کار کردم من خواه نیستم در اروپا شما فکر نکنید که ما اینجا اومدیم میخریم خوابیم یا که
یگان جا کار رفته است من اینجا کار کنی هم ناومدم یک پرستای که هدف من آزادی ملت تاجیک است. افسوس های پازیک میدونی پازیک افسوس بود. بله افسوس دنگرش میگفتیم انا دستر رو رحمان و فشتگی پشتی همو پازیک محکم با یک آدما راه نمیبینن. انا آدمایی که قفاش میرن پشتی همو فشتگی رحمان و کجایی که های کنه فهمیدی؟ بله. سه آدم دیگه که ای پاره شتگی ای پاره میبینه پیشه میگه که نوتوقی رفتستی و را میگیره دفع میکنه نه که این آدما میرن قفا دا میشینن فقط همین گپ رحمان فقط میزنن گپ رحمان همون مردم هم فقط اکو سکمیکای قفا روش سانی قفا های قفاشون میبینن بروشون همین روزش هم میبینن برای همین شما میری همون دا گاو میزنی انی خیکت او خیکت ای خیکت گفته گاو میزنی شما باید روی همون سکمیکای مردمی همون قفا هم پیش تو چنکی ولی پیش ببینن ای پیش دستشون چنکی پگه اینی خمیشه چی خمیشه یگان کارتون تو اقلا من برنامه دارم برنامه تا بکشا گابزن برنامه تر اون کس نمیدازه هر یک ملیسا قد چیکار میکنی پروکراتور چیکار میکنه سرخوزا چیکار میکنن چی میگن زوادا چیکار میکنن اوخه اگر پلان داشته باشی برو مردم دا گابزن نه همین گفته استم همون سکمیکای پرستای کسانی کفاش تگن افسوس پیش رفته است رحمان و فای میکنه گو قفای ماشین گو قفای ماشین خودش نمیدونه ای مردم سکمیکاشون سری قفا فقط قفاشون هم میبینن گاب میزنن انا این خیل حرکت او خیل حرکت انا این خیل حرکت انا این خیل حرکت اوخی حرکت با پیش تونم میگه که نه اگه چی قرید نه غلطونه تو فهمیدی گپی مرا مقصدی مرا فهمیدم برادر عزیز تشکر اوه مردم ای پیش گپ زنی ای پگه چی گپ میشه ای دست شما چی کار میگه گپ میزنن من تا سینی 18 ساله 500 سومانی تان میتیم من جای کار تحسیس میتیم در تاجیکستان که نیمی مهاجرا هم میگردونم اگر نیم شب نتونستم گردونده در روسیه کنترکت میبندم که همو پتنت شونه یا که ارزان کنم یا که ایبایم ببرم این همی برنامه ها را گفته سودم برادر عزیز اگر مردم قبول داره مرحمت نه که قبول نداشته باشن این مردم من نتونم درباره اکونومیک تاجیکستان گپ زن درباره وی پی گپ زن ای کجا میگیری ای چیکار میکنی من این خم میکنم او خم میکنم این چی معنی داره با محکم کردی اوضاع من نه اوضاع تا محکم نکردم من گفتم تشکر زیاد انشالله که صحبت می‌کنیم یک نفر دیگه همین نمیگیریم خداحافظی میکنیم من یک بار دیگه هم صحبت کردم دماز به همین نکش نکشتی بفرما یک بار دیگه گفتم تاجیکستان در فقط پارلمان ریسپوبلیکا فقط کرده میشه یگان خیل نمیشه دیگه یگان خیل کرده نمیشه بخواین که اگر تنجی باشه امانی باشه فقط پارلمان یگان پرزیدنتی نمیخوایم ما پارلمنت که باشه که پرزیدنت یگان صلاحیت نداشته باشه مثال همون پارلمنت که میگن هوای پارلمنت که میگن دیگه 40% صلاحیت داره یا 30% هوای پارلمنت که میگن برای همون همونجا فقط وکیلا اوینامه میبره به قریبی هم ویدیویش میبره هم قریبی یک سال شد برآمد داری قریبی کی میشه و قریبی تو بخونیم ببینیم چی میخوایی من 4 یا که 5000 بیننده دارم در همین یوتیوب میگوی آدم دارم یک آدم تا وظیفه بتی که یک جمع کنه معلومات درباره پارلمنتی در جمهوری پارلمنتی باید چی کار کنه من میدونم دیگه کس نمیدونه دیگه کس من فهمانده نمیتونه تمام برادر عزیز در برنامه آینده با صحبت بینید رقم تلفنم هست بنویس انشالله صحبت بینید میشه بله خدا نگهبانت خب برادر کلابی کلاب بفرمو سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام امیدوارم خوب هستی برادر الحمدلله خوبیم خداوند همه مخالفا را هر کسی که نیت نیک داره پروردگار به نیتاش برسونه هر کس دشمن ملت پروردگار خور زریدش کنه آمین همه مهاجرا
خوب ببینین عذاب و مشقه را دیدین خوب به عقل نشین دیون بار دیگه خطا نکنین در حیات این هم گفتنیم سیم پکلی نیمو مهاجر شدگی حیاتو نبروریم برادرو برای همون در حق یکدیگر دعاگو باشین هر روز авария шидеса ин чизора просто так нест бародаро барои ҳамун якҷояшен якдигарфаҳмӣ кунен ин дунё қа дунёи неста мурди пигай нами хаҷо оё насибат куне ё намекуна ӯ мошини ӯ вазифа ҳама чи аз сари сабил мемонад барои ҳамун ҳаққи ҳеҷ вақт ҳаққи як каса хӯрдан дар кор неста мо адолат мехоҳем мо ҷанг намехоҳем мо сулҳ мехоҳем мо озодӣ мехоҳем мо ягон чӣ намехоҳем асри 21 даи мо ака свет надорем дар ком даргиҷо туғрӣ мегирем тирмаи хеле закон надорад барои ҳамун бестен набор фикр кунен чӣ кор кесен ба миллат чӣ кор мекунен ман аз пишти ҳама гап заданӣ нестам ба тани худам гап мезанам ҳамчун шаҳрванд ман ин ҳуқуқа дорам ки муроҷиат кунам ба ҳукумати тоҷикистон нигоҳ кунанд мора иҷа биёяд дар ғарибӣ мо дар ғарибиро ягон чӣ шад патент ай байн мера мо стратегӣ бошем барои чӣ агане мо патент битем иҷа барои чӣ мо агане регистратсия кунем гули чизи моро мехӯранд мо чизе хӯрдан наметавонем ба худо ака чӣ ҷои дурӯғ шад бале дуруст барои ҳамун бародаро ҳеҷ вақт иҷа набуроин ҳаво гап назанен акаи самии худованд ҳамавақт нигаҳбонат бошад бародар ҳар як барномаҳода мебурӯи сухан мекунӣ худованд ҳамавақт дар болои сар парвардигор нигаҳбонат бошад ҳамаи мухолифора худованд ба ниятон бирасонад ака дар ҳақ мо дуо кунем иншоаллоҳ худованд дар тоҷикистон бибинем якдигарро дар оғӯш бигирем иншоаллоҳ мо як ватане бисозем ки ояндаи мо бибина роҳат кунад азоба набинем ташаккури зиёд бародари зинда бошӣ ака ташаккури зиёд худо нигаҳбон хоб бародарони азиз бозам ташаккури зиёд аз касоне ки дар инҷо фикр назарҳоша навист касоне ки иштирок карданд касоне ки натавонистем қабул карда бахшиш агар ягон гапи пасту баланд гуфтагӣ бошем узрхоҳӣ мекунем дар ҷои пасту баланд гуфта бошем ё ки ягон каса ягон гапи қабеҳ гуфта бошем шунавида бошад қабеҳ мо раҳо намебинем ягон каса гапи қабеҳ бигем не ки агар қабеҳ гапи моро шинида бошад мо узрхоҳӣ мекунем ба ҳамин хотир бародарони азиз то рӯзи якшанбе шуморо ба худо месупорам ташаккури зиёд ки шумо бо мо буде салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ